علیکم و رحمت الله و برکاته. همه شما را مهمانان خانه خدا و عاشقان مدرسه محمدی و دوستداران اسلام و قرآن به این روز مبارک و به این روز عبادت و بندگی خوش آمدید میگویم. از خداوند مهربان این روز با سعادت را برای همه شما و امت اسلام روز شادی، خرسندی، روز بازگشت به سوی خدا و روز فراخی رزق و خوشبختی بگرداند و هر مراد و مقصودی که داشته باشید خدای مهربان شما را به مقصودتان، به آرزویتان برساند. الحمدلله که جمعه گذشته محفل مبارک مولد رسول بزرگوار با خوبی با شرکت شما عاشقان محمد و خاندان محمد گذشت و الحمدلله که در آن محفل 10,000 نفره هم زائدتر گوییم بود، کمبودی نشد، کسی شکایتی هم نکرد. الحمدلله به خوبی گذشت و تا سال آینده باز ما و شما را خداوند سلامت دارد که جشن مبارک مولود رسول اکرم یک جای پیشواز گیریم. امروز هم ایشان مولا محمود جان کجا سفری ضروری داشتیان رفتن و التماس کردن که امروز هم شما جمعه را با مردم بخوانید. صحبتی که میخوام امروز با شما کنم درباره جواب دادن به سوالات شما که مکتوبها چندین وقت بالای میز من خواب بود و که اینها امانت بودن و من نخواستم که هم تو ضایع شوند. بنابر امروز این فرصت استفاده بردم و این امانت خواستم ادا کنم تا اینکه صاحبان این مکتوب که وقت صرف کرده قلم به دست گرفته مکتوب نوشته‌اند خرسند شوند. البته وقتی ما چندقدر گنجاند به مقدار گنجایش با شما انشاءالله صحبت میکنم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد و اهل بیته اجمعین. اللهم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منهم والاموات. اللهم یا ولی الاسلام والمسلمین ثبتنا على الاسلام حتى نلقاك. آمین یا رب العالمین. سلام بابا ایشان. سالی که مکتب را ختم می کردم یک جوان خوشرو عاشقم شد. چهرهش به ایمان و با توفیق می نمود. پس از گذشت زمان خود به او عاشق شدم و با وسوسه شیطان با تلفن با او حرف می زدم. پس از ختم مکتب مادرش به خواستگاری آمد. در این بین مادرم با یک جوان قاری قرآن گپ زنان کرد که خود هیچ راضی نبودم. ناموس و وجدانم قبول نکرد که با یک حرف زنم و با دیگر ازدواج کنم. بعد یک چند ماه با دوست داشته خود توی شدم. از روز اول زندگی من خوب نبود. خویشاوندانشان که برای قواقی بودنم دوست نداشتنم. مادرش هم
آنقدر دوستم نداشت. تربیه من از او خیلی فرق میکرد. بعد 1 سال زندگیمان فهمیدم که شوهرم نشأمند است و به تقدیر تن داد زندگی را ادامه دادم. فرزنددار شدم. زندگیم دیگر خوب نشد. برعکس شوهرم تهمت میکردگی شد که با مرد خیانت کردم. پس از چند ماه مادرش هم به این تهمت ها شریک شد. از شنیدن این گونه سخنها در غضب آمدم و به اجازت شوهر به خانه پدر رفتم و جدا شدم. خب اما شوهرم طلاقم را نداد. به امید به خارجه رفتیم که زندگی من خوب شود. 2 فرزندم تولد یافت، اما هیچ دیگرگونی نیست. روز تا روز شوهرم و خانگیاشان در نظرم بد شدیان. بعضا فکر میکنم که به کدام خاطر با او زندگی میکنم. حتی نماز نمیخواند. در شب قدر شب زنده‌داری کردم و از پروردگار مهربان دعای از شوهر جدا شدن کردم. بابایشان مصلحت دید که چیکار کنم. من به خاطر فرزندانم زندگی کنم یا نه؟ انتظار جواب شما هستم. با احترام خواهر شما. خواهر عزیز انشاءالله صبر کن. به خاطر فرزندان زندگی خود ادامه دادن گیر. وظیفه شما زنها مهربانی کردن است، نوازش کردن است، با خوبی و ملایمتی فهماندن است. شما میتونید اگر استادگیری کنید، اگر شوهرتان خوب احترام کنید، او هم خوب شود و زندگیتان انشاءالله آینده خوب می شود. من به شما میگویم که اگر در آزار شوهرتان خواه تهمت میکند خواه خوشامدتان تهمت میکند، شما صبر کنید، خیلی ثواب میگیرید. زیرا در روایت امام غزالی میگوید هر خانم در آزار شوهرش صبر کند، خداوند برای او ثواب حضرت آسیه همسر فرعون نصیب میگرداند. بنابراین مشورت من برای شما جدا شدن نیست. زیرا زنهایی که از شوهراشان جدا میشوند امروز خیلی زیادند. شوهر نمییابند، باز خاری و زاری و باز محتاجی. بنابراین شوهر دیگر هم کنی او فرزندای تو رو دوست نمیدارد. بنابراین خواهش ما، نصیحت ما برای شما این است که شوهرت زندگی کن و اخلاق خوب کن، خوب چهره کشاده داشته باشی، مهربانی و نوازشش کن. خوب وقتی که نماز نمیخواند با ملایمی فهمانش، انشاءالله روز مسلمان باشد نماز میخواند. اما من جدا شدن شما در خواهر راضی نیستم که بعد پشیمان میشی، فایدت نمیکند. خب انشاءالله آینده خوب میشد. صبر تلخ است ولیکن بر شیرین دارد. امروز شاید وزبینی ها داری، ناراحتی ها داری، لیکن صبر کن، آهسته آهسته خوب میشد، با خرسند میشین. بابا ایشان شکر به حضرت پروردگار میکنم که همچون شما پیشوای با تقوا داریم. خداوند شما را و اهل بیت شما را از بلاهای زمین و آسمانی و از چشم دشمنان نگه دارد. من 1 نفر استقامت کننده شهر دوشنبه هستم. نامم حبیب الله. مدت 9 سال است که با امر تقدیر در شهر اولیانوسک روسیه در زندان هستم. باید مرا در ماه مارس جواب میدادند، ولی افسوس که این برای من میسر نشد. من شکر خدا را میکنم که این 9 سال را بیهوده نگذرانیدم. در این مدت قرآن بزرگ را با پررگی از خود کردم و چند نفر از مسلمانان این زندان از من تعلیم قرآن میگیرند. ما مسلمانان این زندان که از هر ملت و قومیم یک جایه الحمدلله نماز میخوانیم و آنها به من اقتدا میکنند، ولی نمازها را وقتی میخوانیم. بابایشان بعضی ها میگویند که در غریبی نماز قصر باید خواند. آیا این نماز ما درست است یا نه؟ جوابش را به صبرانه انتظاریم. بابایشان ما شما را بسیار دوست می‌داریم و موعظه های شما را بسیار گوش میکنیم که برای ما
روحی تازه می بخشد. ولی افسوس که از دیدار شما و از دیدار و یار و برادر و زن و فرزندان خود دور هستیم. بابایشان مادری پیر هم دارم که غم دور بودن من او را بسیار ضعیف و ناتوان کرده است. شنیدم که او بیمار است. چشم برای من انتظاری میکشد. خواهش دارم در روز جمعه مبارک از منبر پیغمبر بزرگوار در حق من و برادران من دعا کنید که یک بار دیگر چهره گرم مادرم را ببینم و دستان نرمش را بمالم و سرم را در پیش پایش گذارم. با آرزوی احترام یک نفر مخلص شما از زندان. حبیب الله. دادر عزیز، اولا دعا میکنم خداوند شما را و همه زندانیا را، چی در غریبی ها هستید چی در داخل جمهوری ما هستید، از زندان خلاصتان گرداند و به نزد فرزندان عزیز و خاندانتان برساند. و دعا میکنم خداوند این مادری بیمار شما را شفای کامل تید و اگر مهلتش باقی باشد شما را به دیدار او رسانیدن نصیب بسازد. دادر عزیز، وقتی که شما در غریبی هستید، خوب 9 سال که جزای برآوردی حکومت برای شماست، شما در زندان آنجا می توانید وقتی که نیت اقامت کرده باشید، این معنی که ما همینجا 9 سال می استیم یا 8 سال می استیم تا وقتی خدا خواسته باشد گفته، نیت کرده باشید اگر شما می توانید نمازاتان همش وقتی خوانید، زیرا شما مسافر حساب نمیشید وقتی که مدت شما معلوم است، وقتی که شما نیت اقامت کنید. هر شخص غریب هم در کجایی که باشد از 15 روز اگر زائد می ایستادگی باشد نیت اقامت کند. نیت اقامت همین که من همینجا 1 ماه می ایستم، میتواند اون نمازاش وقتی خواند. بنابر نمازای شما درست است تا وقتی که آزاد شدن خواندن گیر. انشاءالله که آزاد شدی، خانه که قصد بازگشتن کردی، در راه بعد از آن قصر میخوانی. خداوند نجات یا دادر عزیز حبیب الله خان، خدا سلامت باشی. انشاءالله فایده کردی، قرآن حفظ کردی، باز انشاءالله خرسندی ها در پیش است. بابایشان پیشوای دین مبین اسلام، خداوند شما را همه وقت در پناه اسمتش نگه دارد. و از شما خواهش میکنم که به یک سوالی که ما را امروز به تشویش آورده است التماس همین جمعه جوابش را گویید. کسلی داریم که او بسیار غمگین است. اگر مرد کسلی طولانی شود به مثل کور یا که فلج و او زن ندارد یا که پسر هم ندارد، آیا دخترش میتواند موی زیر ناف او را تازه بکند؟ یا که پسر میتواند موی زیر ناف مادر را تازه بکند؟ با احترام زیاد مخلص شما از دوشنبه. دادر عزیز، خداوند همه بیمارا را شفا دهد و از جمله بیماری شما را هم که کسلی وزنینی ناراحت کننده است گفتید. خدا قادر است اگر مهلتش بود شده باشد خداوند آسانش گردد و شما هم راحت یابید. او هم اگر مهلتش باقی باشد خداوند تو قادر و توانایی، چگونه حضرت ایوب بعد از بیماری طولانی وزنین شفا دادی، اینها را هم شفای کامل نصیب گردان. درباره مادری که بیمار شود و دختر نداشته باشد، شوهر نداشته باشد، پسرانش می توانند او را آب بازی درارند. البته اگر رفت و امکانیت داشته باشد یگان زن همسایه را قرار کنند یا یگان خواهر شفقت قرار کنند، او را شستشو کند، حمام کند، می شود، خوب می شود. لیکن اگر رفت و هیچ کس نباشد، بعد از آن شما یک لباس پوشانید از ناف تا زانوش محکم کنید، بعد از آن لباس روش شویتان باکی ندارد. یا که مثلا پدرم همچین است، به شرطی که از ناف تا زانوشو یک ازار سفید پوشانید یا یکان ادیال پرتایید، بعد از آن آب رفته. امروز دستکای ریزینی هم هست، دستکار دستان به اندازید، بعد از آن بدناش شوید می شود. اما
زیر ناف او را گرفتن حاجت ندارد شد. او برای آدمی صحت است، او تکلیف سنت است گرفتن زیر موی زیر ناف یا موی زیر کش، این برای یک آدمی صحت است. اما برای کسی که خودش این امکانیت ندارد، ضرورت ندارد که این کار کسی دیگر انجام دهد. اگرچه حضرت دام الله محمدی خدا رحمتشان کنه، خدا نگهشان داره، اجازت داد یعنی که پسر میتونه پدر سنتی کند، لیکن این امر یک چیز ضرورت ندارد این که کردنش. او میستد برای و خدا مؤاخذه نمی کند. پروردگار تکلیفات بندگی را برای هر کدام ما به قدر طاقت منبار کرده است. او وقتی که ما طاقتی همون کار که نداریم، مثل که در وقتی کسلی طهارت ساقط میشه تیمم میکنیم، او هم ساقط میشه باقی نداره. اما شستشو کنیتان، حمام کنیتان که و هر آدم خبرگیری میبیاد. او اگر هر هفته یک بار دو بار او رو شستشو نکنید، بو میکند، آدم ها میدارن سبب نفرت شما میشود، سبب گپ شنوی شما میشود. بنابراین هر با هفته دو بار بیماراتان شستشو کنیتان بچه های خوش رو. بابایشان مؤذن مسجد با عائله‌اش میتواند در مسجد در خانه علاهده زندگی کند؟ التماس جوابش را بگردانید، خدا شما را نگه. آره میتواند. امام مسجد، مؤذن مسجد اگر رفت و حولی نداشته باشند، در مسافرت باشند، براشان متولی مسجد یا مردم یک حجره جدا کنندی‌اند از حجره های وقفی مسجد، میتونه در اونجا زندگی کند، میتونه از چراغش استفاده برد، حق دارد. اینه در کتاب وقفم انا محمود الفتاوی هم هست، میتونن مراجعت کنند. بابایشان من از مخلصان شما هستم، نامم پرویز از ناحیه رودکی. ما در حدیث خواندیم که یک حبشی ساق کوتاه پیش از قیامت خانه کعبه را ویران خواهد کرد. و از شما خواهش به همین نقطه روشنی اندازید که در بعض جاها قریب بود که باعث سرزدن فتنه شود. خوب دادری از این کاری نیست که برای و اختلاف کنید و فتنه کنید. در نشانه های قیامت یکیش همین است. رسول اکرم در حدیث امام مسلم گفتند یخرب الکعبه ذو السویقتین، یک روایتی هم هست که خانه کعبه را یک حبشی پاهای کوتاه خراب دارد ویران میکند. حتی گفتن چشم من را دیدی استاد است که یک گشتاش میکند. خوب این نزدیک قیامت میشود. این سوال نیست که برای خاطر وای جنجال کنیم و اختلاف کنیم. این در وقت میشود که عالم اسلام مسلمان ها باقی نمیمونند و یک زمان میشود که کفر همه جا را غالب میشود. این البته پیش از فرامدن حضرت عیسی والله اعلم یا بعد حضرت عیسی قرب قیامت، نزدیک قیامت میشه، را که تا یک موحد، یک الله گو در روی زمین باشد قیامت قائم نمی شود. قیامت خداوند برای بنده های بدتر و شد کافرهاش باقی که موندن موحده از بین رفتن اون وقت قائم و برپا میکنند. شاید همون وقت باشه. از این سبب این مسئله اختلاف و جنجال نیست. ویران کردن خانه کعبه جای تشویشش هم نیست. هم یک خانه است حضرت ابراهیم ساخت، باز در زمان رسول اکرم پیشتر از پیغمبریشان ویران کردن، از سر سازش کردن. باز در زبان عبدالله ابن زبیر از سر کردن، شب و حجاج بدبخت ایسرش کرد. خوب همین میشه. این ویران کردن و یگان جای دنیا را هم کلید نمی کند، ویران کردن و یگان عقیده ما را هم ویران نمی کند، باقی ندارد. امروز مسلمان های ما به جای خانه کعبه را ویران شد تشویش نشوند، از خانه کعبه ویران کردن بدتر حادثه های شده است که وید خاموش میشن، چیزی نمیگوین و خانه کعبه که وقت قیامت میشه بری و اختلاف میکنن. در گزیته ها خدا را تنقید میکنن که آوازتان نمیبرد، پیغمبرتان تنقید میکنن آوازتان نمیبرد، پیشواهای دین تنقید میکنن که 10 برابر خانه کعبه اینها محترم تر، آوازتان نمیبرد. برای یک
خانه کعبه را کندنش تشویش اختلاف، چی جای اختلاف هستیم؟ میشود این لیکن این قیامت در نزدیک میشود بشن. اگر همین روز هم شود شما که مسلمانای به غیرت نیستی که پشتی گیرید دیدم پر همتون، لیکن در فتنه انداختن با بلا. السلام علیکم ایشان نورالدین جان، من یک مخلص دائمی شما از ناحیه غرب از قشلاق شهری نو هستم. بابا جان خداوند روح قبلگاهی شما را شاد گرداند که شما بر این فرزندان خدمتگار در اسلام به جامعه داد. مخصوص خدمت و سخنان شما بسیار تأثیر بخش است. بابا جان یک خواهش دارم، داملا محمود جان را گوید که با سوز و گداز بلند باشند، بلند و با شست گپ زند مثل شما. زیرا که سخنان شما چندین کس را از خواب بیدار کرد. پدر من در همه جمعه های شما می رود، اکنون به مسکو رفت سفر دارد. در حق او دعا کن بابا جان که کارش را برارت یاد. خواهر عزیز خداوند شما را و خاندانتان و پدر بزرگوارتان نگه دارد، دو سفرش مبارک کند، رزقاش فراخ کند. پدرم گفت که ایشان نورالدین جان به مثل پیشتره برآمد نمی کند، ایشان محمود جان برآمد دارد. داملا محمود جان می بخشید، خفه نشوید، مثل بابا جان هم گپ زنید. خداوند زبان شما ایشان محمود جان هم براتر گرداند. بابا جان من چند سوال دارم. سوال اولم، وقتی زن کاسمتیک کرده باشد می تواند که نماز خواند؟ وقتی که کاسمتیک بعد از طهارت کرده باشد، طهارت کرده بعد از آن رواش کاسمتیک کرد، قاش کشید این وای، می تواند نماز خواند. لیکن اگر رفت اول کاسمتیک کرد، رواش کریم رفت بسیار شکید و ثانی بعد طهارت کرد، این صورت طهارتش درست نمیشه، زیرا که او کریم غفص است، از بالاش آب هم که شوید اگر او پوست رود نمیرسد، بنابراین طهارتش درست نمیشود، نمازش هم درست نمیشود. یا زنهایی که ناخناشان لک میکنن، در حالت لک در ناخناشان بودن اگر طهارت کنن، طهارتشان به او درست نمیشود، زیرا ناخن در آب نمیرسد، آب که نرسید طهارتش درست نمیشود، نمازش هم جایز نیست. از این سبب اول طهارت کنن، بعد از آن رواشان چیزی که میکنن کنن و نماز خوانن باقی نداردین. بابا جان بریدن مو در اسلام درست است یا نه؟ آره درست است، به شرطی که از کیف پایان باشه، اما من از این بیخی گردن بریدنش حرام است. این فتواها دهن میشه، رد المختار بارها من در این باب، اما از بالای کیف کوتاه کردن برای شستنش آسان شود گفتن باقی ندارد، زیرا که ازواج مطهرات مادرمان بعد از وفات رسول اکرم که موهای زیبای دراز داشته مثل حضرت ام سلمه مادرمان عایشه، اونها کوتاه کردن موهاشون، بنابراین کوتاه کردنش برای آسان شدن در شستشو باقی ندارد، شرطی از بالای کیف باشد. اما مثل روس‌ها میکنن کرات کیچ خیلی میگن یعنی اوش این بسیار کوتاه بعد از بیخ گردن، این جایز نیست، برای زن مسلمان حرام است، اگر خداوند او را عذاب شمیت یاد بند. بابایشان آیا زنک میتواند که در بین مردان و زنان موعظه کند، آواز بلند کند؟ خوب اگر رفت خشتباراش باشد میتواند صحبت کند، عالمه باشد، داعیه باشد، لیکن بهترش در بین زنها صحبت کند، مردهای بیگانه صحبت نکند، در این سبب فتنه میشود. شاید شما هم پروانه کرده باشید، تماشابین ها هوس میکنند، چند آرزو میکنند دلاشان کتی. برای همین شما خواهرای عزیز همیشه صحبتاتان در بین محفل زنها کنید، بسیار ثواب میگیرید، اونها را حرام و حلال دین فهمونید. اگرچه قول صحیح آواز زن عورت نیست، علی قاری در شرح مشکات هم میگوید قول معتمد همین است، لیکن این زمان که از فتنه که خالی نیست، به هر حال احتیاطتان بهتر است، خوبتر است. خواهر عزیز بابایشان اگر پوچاق پیسته یا تخم در علاو پرتایی اوبال است؟ نه هیچ اوبال نیست، فقط همین که علاو میمره،
پوچاک پیسته و پیازه که در علاو پرتوفچوک باید ترس میمره علاو برای همین نپرتای خوب ترش یا جا جمع کنه بردی چه قرید پرتوی تان. لیکن با که نداره سوخته میشم نه اوبال است نه زیاد. اگر خاک شدگی باشد که علاو درگیرد با که ندارد. اینم در حق من دعا کنید بابایشان من حافظ قرآن شوم. با احترام مخلصی اشدی شما فیروزه 19 ساله. خداوند فیروزه خواهر ما را عمر دراز و بخت شیرین تیدو. باز آرزوی حافظ قرآن شدن بود از خداوند حافظ قرآنش کنم. بابایشان جان به سوال من جواب گویید کدام از بازی ها در اسلام جایز است؟ این سوال چندین بار تکرار شده است. هر بازی که سبب انکشاف عقل شود، سبب تربیه بدن شود، خب که باشه اینها جایز است. مثل فوتبال و والیبال و مثل شتنگ برداری و مثل تیراندازی و نیزه زنی و مثل آببازی و اسواری و اینها همه جایز است، زیرا همش برای انسان فایده دارد. هم جسم انسان آب و تاب می‌یابد، هم با قوت و با شجاعت میکند انسان. اینا جایز. اما بازی هایی که برای نه جسم شما فایده دارد نه عقل شما فایده، مثل قرط بازی فقط وقت گذرانی است و خلاص، مثل شهمت بازی یا نرد بازی، اینها حرام هستند. از اینا خداتان یا مثل من کامپیوترات میره میشه ساعت های طولانی زدن میگیری یک هفتمد، اینا احمقی است. این وقت شما رو ضایع کردن است. باید مسلمان یک بازی کند که در جسمش فایده داشته باشد، جسم او را آب و تاب تیاد. پیغمبر خداوند مسلمانی قوی و با قوت بهتر است از مسلمان ضعیف و ناتوان، به شرطی که این بازی ها هم باز به قمار نه انجامد. وقتی که قمار ده انجامید به حرام میشه بچم هر کدامش باشد. مثلا فوتبال دو گروه تشکیل میکنن، از هر دو جانب پول جمع میکنن، در بین میمونن، کسی که برد با پول میگیره. این حرام است. فوتبال هم درست است، والیبال هم درست است، همه شما گیمناستیکایی که میکنن این هم درست است، به شرطی که نماز باز میگن قضا نکنید. بابایشان شخص خدا به خبر بود، نماز نمیخواند، بعداً گاه نماز میخواند و گاه نمیخواند. او باید که قضاهایش را به جا بیارد، حساب خود را گم کرده است، باید چیکار کند؟ مصلحت دهید، التماس. خوب قضایی خواندن گیرد، البته معلوم است براش که چند سال نخوانده است، قضاییاش خواندن گیرد. یک سال و 2 سال قضاییش که خواند شد به گمانش بیاد که قضایی هم بود شدگی است، یا شاید بعضش مونده باشد. این صورت باقی مانده قضایی هایی که شبهه دار است که آیا بود شده است یا نه، اونها را هر 4 رکعت به سوره خواند. نمازهای 4 رکعتی فرضه هر 4 به سوره خواند. اما شام و ویتره چه خیلی کس هم که خواند. لیکن قضایی هر قدر که خواند و گمان، البته قضایی این حسابش گم شدن ندارد. شما 10 سال نماز نخوانده یا 15 سال نماز خودش معلوم استین، چین قوتتان خواند، چند قدرش که موند و فرصتتان نرسید، کسل شدید یا که وفات کردید، خداوند او را غفور و رحیم می بخشد. وقتی که شما در فکر قضایی خواندن بودید و فقط فرصت نیافتید تمامش کنه، خداوند او را می بخشد. لیکن خدا نماز خوان شده و قضایی ها را پروا نکردید، به یاد و تم نرسید، باری هم برای نمازهای قضایی فکر نکردی، غم نخوردی، آب دیده نکردی، این صورت بدان که خدا برای اون نماز قضایی پگم من شما را مؤاخذه سخت میکنه. از همین سبب بچهای عزیز از چند سالگیتان لااقل از 15 سالگی بالاتان حساب کنه، قضاییش اگر مونده باشد خواندن گیرتان فایده میکنه، ضرر نمیکنه. زیرا که رسول اکرم گفتن روشنایی چشم من نماز است. اگر قضایی هم نشده باشد، قضاییاتان تمام شده که باشه، او حساب نفل ده میگذرد، نفل برای شما فایده دارد. در وقتی که آب خنک باشد تیمم کنیم جایز است یا نه؟ آره درست است. وقتی که آب خنک است سبب پیدا شدن کسلی ها می شود، یا که دکتر اجازه نمیدهد شما را استفاده آب، مثل بعضی ها گیمرای دارند یا بعضی ها میگن پرستاتیت دارند، اینها را شریعت رخصت داده است که
آب استفاده نبرن، لطقتی خوش کنن، تیمم کنن، نمازشان خوانن. لیکن اگر رفت و آب باشد، آب شیرگرم، حتما با آب طهارت کنن میشن. تیمم در حالت خنکی، در حالت بیماری جای نشین طهارت شده میتواند. رسول اکرم گفتند التراب طهور المسلم ولو الى 10 حجج ما لم یجد الماء. خاک خود پاک کننده مسلمان است اگرچه سالهای طولانی هم باشد، مادامی که آب نیابد. نه چی معنا؟ مادامی که استفاده آب براش ممکن نباشه. مثلا من وقتا روسیه ها 40 گرادوس 50 گرادوس خنک می شود. بچه های ما در غریبی اونجا شرایط آب گرم کردن ندارن، آب خنک استفاده برن، البته کسل میشه معلوم استین، می شود تیمم کنن، نمازاشان خوانن، اما وقتی آب گرم یافتن طهارت کنن. بعد نمازی که به تیمم خواندن او را گشته اعاده نمیکنن دیگر، او جایز است. شخصی که کسلی روحی است به امر خداوندی کریم در آخرت جای او کجاست؟ کسانی که کسلی روحی هستند، این دیوانه میگیم ما خداوند همین ما و شما را و دوستان و خاندان ما و شما را از این کسلی روحی نگه دارد. اونها پیشگاه خدا ده هیچ خل مکلف نیستند. اونها بعد از آن که قیامت شد در جنت جاودانی هستند، زیرا اونها ده نه تکلیف طهارت است، نه تکلیف غسل است، نه تکلیف نماز است، نه تکلیف روزه است و نه دیگر هیچ تکلیفاتی بندگی به اونها نیست. اونها حکم کودک 3 ساله و 4 ساله را دارند. بنابر همین وقتی که وفات کردند اونها را ما جنازه‌شان میخوانیم، در نماز جنازه‌شان همون دعای کودک میخوانیم: اللهم اجعله لنا فرطا واجعله لنا اجرا و ذخرا واجعله لنا شافعا و مشفعا. روز قیامت اونها بهشتی هستند. و ما كنا معذبین حتی نبعث رسولا. خدا میگه ما هرگز بنده ها ما عذاب نمیکنیم تا براشان عقل کامل نتیم. اینا عقل ندارن. اخیر کلمه تکلیف از بالا اینها کشاد، برداشتگی است. رفع القلم عن 3. خدا میگه، پیغمبر خدا میگه کلمه تکلیف از 3 گروه انسان ها برداشته شدگی است. یکی از آدم خواب، من یه آدم در حالت خوابش دید که عرق خورده ایستاده، یا در خوابش دید که یه زنقت زنا دارد، یا در خوابش دید که زنش 100 طلاق کرده یا 3 طلاق کرده. اینها هیچ حساب نمیشوند، برای نه گناهگار میشن نه زنش طلاق میشوند. دویم رسول اکرم گفتند از کودک نابالغ کلمه تکلیف برداشته شدگی تا بالغ شدن شه، یعنی سن بلوغ. مذهب ما در آخرش 15 سالگی است و الا 12 هست، مذهب حضرت امام اعظم رحمت الله علیه. اگر رفت در 10 سالگیش احتلام شود یا موی زیر نافش براد، بالغ است او. تا همون وقت هر کاری هم که کند براش خدا عذابش نمی کند، براش خدا پگاهی نمی پرسد. اما بعد از بلوغ، وقتی که شب احتلامی شد بار اول، اعظم العذاب و بالغ حساب است. یا موی زیر نافش پیدا شد، از اون لحظه و بالغ حساب است. این جانب تا روز مرگش، هر روز عمرش ده جواب میتید، هر ساعت عمرش ده جواب میتید، هر منوت عمرش ده جواب میتید، از روز بلوغ تا روز مرگ. وعبد ربک حتی یأتیک الیقین. سوم حضرت گفتن و عن المجنون حتی یفیق. از دیوانه هم تا هوشیار نشود کلمه تکلیف از بالای او برداشته شدگی است. بعد در حالت دیوانگی هر چی هم گوید، هر حقارت هم کند، هر کلمه کفر هم گوید، حتی اگر زنش طلاق هم کند، زن داشته باشد طلاق نمی شود. نه حکم شرعی بالای او جاری نمی شود. باید نه نماز فرض است، نه روزه فرض است، نه دیگر احکامات شرعی. بابا جان بعد از نماز آیت الکرسی میخوانند، این را به ما فهمانید آیا درست است یا نه؟ آره برادر عزیز، خواندن آیت الکرسی بعد از نماز درست است. این فعل رسول اکرم است. پیغمبر خدا خوشم برای ما تعلیم دادند که من قرأ آیت الکرسی دبر کل صلاة مکتوبة لا یمنعه من دخول الجنة الا ان یموت. حضرت علی روایت میکنند هر کسی بعد از نمازهای فرض آیت الکرسی را خواند
خداوند از در آمدن بهشت او را چیز باز نمی دارد مگر مرگ. ببینه کسی این ورد کند آیت الکرسی خواندن شه بعد هر نماز تا آمدن مرگش، با این حدیث رسول اکرم او بهشتی است. این حدیث نسائی هم روایت کرده، ترمذی هم. خوب حدیث های دیگری هم هست. به هر حال بعد از نماز شما اختیار داره، فرض که خوانده میشینی تسبیحاتان میگویی 33 بار سبحان الله، 33 بار الحمدلله، 33 بار الله اکبر، 1 بار لا اله الا الله وحده لا شریک له. بعد آیت الکرسی رو میخوانه، بعد از آن دعا میکنه، میخیزه، بس سنتاتان میخوانه. یا اختیار داره که بعد از فرض سنتاتان میخوانه مثل که ما میخوانیم. علی قاری هم اجازت دادی هستن در سنت ها رو میخوانه، آخر نماز که شد میشینه تسبیح ها رو میگه، آیت الکرسی رو میخوانه. فرق نداره خب اول آیت الکرسی خوانه بعد تسبیح ها رو گویه، یا اول تسبیح ها رو گویه بعد آیت الکرسی رو خوانه. ثانی بعد دعا کرده خسته رفتن میگه بسیار ثواب میگیری. میچم آیت الکرسی بهترین آیه قرآن است. رسول اکرم باره حضرت ابی بن کعب پرسیدن که آیا میدانی که بهترین با فضیلت ترین آیه قرآن کدام است؟ حضرت ابی بن کعب گفتن الله لا اله الا هو الحی القیوم. حضرت دست مبارک در شانشان زدن، گفتن مبارک باد به تو علم، گفتن خوب دانستی، گفتن اینا خواندن این فایده های زیادی دارد. عزیزان من شما اگر بعد هر نماز آیت الکرسی رو خوانه انشاءالله جن ها به شما زیان نمیرسانند. اگر خانه‌تان در آمده وقتی خواب روی آیت الکرسی خوانه هیچگاه جن ها به شما زیان نمیرسانند. این بسیار فایده دارد. در این اگر بیادون باشد سالهای گذشته من 1 ساعت فقط در فضیلت آیت الکرسی و ترجمه و تفسیر او صحبت داشتم که نوار فرسا رو پرسه تفسیر و ترجمه آیت الکرسی رو به شما میتیم. فضیلتاش هم به شما من گفتگی هستم. بابا ایشان من از ناحیه خوالینگم، التماس سوال من ده جواب تید. نام من میکائیل گذاشتیان، میرکائیل یا میرکامیل که خوانده نمیتونم. بنابرای بچه های عزیز خواهش میکنم شما مکتب ده نقص خونده، این که از برادر خط خوانده نمیتونم. آخر لااقل خط نویسی رو خوب یادگیری مشق کنید، با سواد و با معرفت شوید. من خطاتون خوانده نمیتونیم با آزار میابید. همچنان اگر میکائیل باشد نام میکائیل درست است، زیرا که معناش بنده خدا گفته گپ است. حضرت جبرئیل و میکائیل از جمله ملائکه مقربند، بنابر او رو تغییر دادنش هیچ حاجت نیست، معناش بنده خدا، بنابر درست است، او رو تغییر نمیکنیم ما. اما بهترین این نامی که من میخوام برای شما گویم، پیغمبر خدا اونو برای ما تعلیم دادن و حتی تشویق کردن که فرزنداتان این نام گذاره چی است؟ عبدالله، عبدالرحمن، عبدالرحیم، عبدالقهار، عبداللطیف، عبدالودود، عبدالواجد، اسماء الله. بعد از اون نامهایی که هم مشتق از مصدر حمد باشد، محمد جان، احمد جان، محمود جان، این نامها رو باید گذاشت. خوب نیکی معناش درست است، با که ندارد که گذاشته ضرر نداره بچم. اگر میرکائیل باشد میرکائیلش نه، میرکائیلش درست نیست، زیرا که این معنا نداره. میرکائیل خیلی میرکامل باشه، میرکامل باشه این هم یه معنا دارد. اگه کامل میر گذاشتیم در خیلی همه میاوی میشه، هم میگی در خوانین میر میشی، بیشتر خوانین در میری خوانین بداخی. بچی خوب خدا نصیب کنه. بابایشان من یک مادری 6 فرزند هستم و 1 شوهر دارم. مردی می باشد که خدا به خبر، نه نماز میخواند و نه روزه، نه کودکاش نگاه میکند و بالای این 6 ماه میشود که باز زن گرفته برآمده رفته است. بابا جان چه کار کنم؟ گشته آمد با او زندگی کنم یا نه؟ در حق فرزندان من دعایی میکنه خداوند این خواهر همراه با فرزنداش سلامت دارد و رزقاشان فراخ کن و فرزنداش فرزندای بناموس و جوان مرد خوب بوای و کمال رسان، مثل پدرشان بارین فاسق و بدبخت و بی غیرت و بی ناموس نکند. خوب کن برای نماز نخواندنش و برای روزه نگرفتنش مادر امروز شما شکایت نکنه، زیرا که
اکثر مردم تاجیکستان ما نماز نمیخوانند، روزه نمیگیرند، اگرچه دعوای مسلمانی میکنند لیکن نماز و روزه براشان نیست. شما شوهرتان پرسی اگر به نماز باور داشته باشد، به احکام اسلام عقیده داشته باشد، زندگی کنید، زندگیتان درست است. اگر گشته بیاد با او زندگی کن. اما اگر به نماز باور نداشته باشد، گوید که برای من مسلمانی چی در کار است، اون صورت او کافر است، نکاح شما اصلا با او درست شدگی نیست، بنابر که آمد او رو شما قبول نکنه. خواهر اول مسلمان شود، بعد از آن نکاح از نو کنید، قدر زندگی کنید. لیکن گوید که نه الحمدلله من مسلمان و همیشه باور دارم، یا روز انشاءالله نماز میخوانم، اون صورت زندگی کردن گیرید. به خاطر 6 فرزند منم خواهشم از شما این است که زندگی کنید خواهر عزیز. لیکن فهم مانیدش ملایم شاید در روز خدا توفیقش میتید و نمازخوان میشود. خوب که نمازخوان نشد، او فردا در دوزخ میسوزد. شما خدا خیر بهشت با یک مرد خوب صالح میگیرید. خدا خیر عزیز در اونجا جدا میشه و خلاص میشیم. بابایشان اگر کسی گفت که من از اسلام بیزارم، من اسلام را نمیدانم، چی میشود؟ او کافر میشود. کسی که گفت من از اسلام بیزارم، من مسلمانی را نمیدانم، او کافر است. زیرا تمام فتواها دا میگوید و من لا یرضا بالایمان فهو کافر. عبدالمختار دم عالمگیری دم، کسی که راضی به اسلام نباشد او کافر است. رسول اکرم تن ذاق طعم الایمان من رضی بالله ربا و بالاسلام دینا و بمحمد رسولا. بعد این کلمه های شوخی نیست. حال بعضی منصبدارهای ما اندک منصب او چسکوای شده است، یا یک مفتش آنچنان که بعد از حد میگذراند که این کلمه ها رو میگه، حالا که او مسلمان، او به نکاح مسلمانی زن گرفته است، او مرد جنازش میکنند، خودش در یک لحظه کافر میکند. این در تمام فتواها کسی گوید که من مسلمانی رو نمیدانم یا من از مسلمانی شما بیزارم و کافر است. او تا از نو کلمه عرضه کرده تجدید ایمان نکند، نکاح نکند، زندگیش با همسرش حرام است. اگر با همون عقیده مراد او جنازش درست نیست. تمام فتواها این است. ادبگاه محبت ناز شوخی بر نمی دارد. او یک خدای بزرگوار است که نه ناز و شوخی مفتش می بردارد، نه حاکم می بردارد، نه پرزیدنت می بردارد، نه ملا و نه ایشانه. این گپار در پیشگاه با عظمت خدا قدرت تواناییش ببینه یه پا میاره چی تو کرد. در یک چشمک زدن بایترین دولت دنیا را به قشاقترین دولت دنیا مبدلش کرد. و این کلمه ها شوخی ندارد. هرچی شوخی دارد احکام دین و ایمان شوخی ندارد. السلام علیکم بابایشان، من طالب علم باشم، اهل عائله‌مان مرا به چلیاسین رفتن نمیمونند، خصوصا پدر و مادرم میگوید که یاسین زیانی بیمار به تو بر این جوان تاثیر میکند. بابا جان من چلیاسین روم یا نروم؟ نه نرو. وقتی که پدر و مادر راضی نیست نرو بشم. زیرا اطاعت پدر و مادر بر دوش فرزند بالاتر است از چلیاسین رفتن. چلیاسین نه سنت است نه واجب است نه چی. خوب اگر غیر شما دیگر کس باشه میره میخواند، لیکن اگر پدر و مادر اجازت ضرر نداره رو یا برادری مسلمان سوری الحمد بالاش خان کف کن ثواب میگیری انشالله. لیکن برای چلیاسین پول گرفتن، پول اول قرار کنی بخوانی سوره حرام است این پولش. بابا جان لباس را شویند پی آب منی در آن مانده باشد، آن لباس نمازی می شود یا نه؟ یعنی آب منی است یا خون است یا خوب نجاست است در لباس رسید، او رو شوشتیم 3 بار تازه، اما داغش مون، این کس اون بچی خردسال پی گفته، یعنی داغش مون، اثرش مون، نمازی می شود لباس یا نه؟ آره می شود، زیرا باقی موندن داغ یا اثر ضرر ندارد. و این بقی اثر یشق زواله بالماء، مختصر در اکثر بچه ها خواندگی هستند.
یا من لباس تان خون رسید، البته خونم تا به آینده تر نکنید نمی رود، شویتان داغش موند ضرر ندارد و این لباس نمازی می شود. درست است نماز خانم به او. بابا جان من نماز پیشین را خواندم و بعد از چند ساعت وقتی نماز عصر شد پیشاب میکنم و خلاص. در وقتی طهارت کردم پاهام هم شویم. وقتی که پیشاب کردی دادر عزیز مستحب کن. خوب نماز عصر که طهارت کردی با طهارت پره کن، پاهات هم میشویی، دستات هم میشویی، دهنت هم میشویی. حالا بعضی آدم ها طهارت دست و رو رو خیال میگیرن که همین رو رو میشویم و دستا خلاص پاشان نمیشتین. این تو نیست عزیزان من. طهارت دست و رو مثل همین طهارت کامل است، فقط مستحب نمیکنی، یعنی عقیب تا نمیشویی پیشت کتی اگر پیشاب نکرد باشی. مثلا یه آدم ساده بوده هم بادش هم که میبر آمده یه هفته آبا کنیش میشتن عقیب شد. او اسراف است. ولی در بعضی کتاب میگن که اما اسرافش انوی است. برای باد قفار شوشتن شرط نیست عقیبه، اما طهارت کامل میکنی، دستات تا بند دست میشویی، دهنت 3 بار آوگردان میکنی، بینی رو 3 بار آوگردان میکنی، رو میشویی 3 بار، خوب دستا رو تا آری 3 بار میشویی، مسح سر میکنی، پا رو هر دوش میشویی، انا بعد نماز میخونی. اگر پا رو نشسته نماز خوانی نماز درست نمیشه، زیر شنی پا فرض است دادر عزیز. ای بچهای خوش رو هم اصل این طهارت دست و رو فقط در این اصطلاح ما تاجیکاست، این در کتاب ها نیست. این بابا جان شخصانی را میبینم که پیشاب میکنند و اما خود را قاق نکرده غسل میکنند، غسل آنها درست میشود یا نه؟ البته درست میشود غسلشون، لیکن پیشاب کردن و پیشاب اگر در لباس چکد لباس به نماز میکند. بنابراین کسانی که پیشاب میکنند کوشش کنند خوشان خشک کنند. پیغمبر خدا گفتن اکثر عذاب قبر از پیشاب می شود. کسانی که در کوچه ها راستا پیشاب میکنید شما دانید که خیلی عذاب سختی در خانه قبر شما منتظر است. بنابراین همیشه من سلفیتگاه خوشروی کاغذی برآمده است ملایم کیسهاتان ده همیشه گیرید، وقتی که در راه هست در یگانجا ناراحت میشه پیشاب میگه حتما به او قاق کنه خودتان خوشرو، بعد از آن خیزید راستا هم که باشه ضرر نداره حالتی در کوچه راستا پیشاب کردن، اما خودتان خوش کنید. چکیده اگر رفت و 1000 تانده چکد یا بدن تانده چکد دانید که پگه عذاب سختی قبر در رو میشه. قبر عذاب دارد. این قبر کمری مفتشای اینا نیست، و کمری دهشتناکی مفتشای خداست. رسول خدا گفتن استنزهوا عن البول فان عامه عذاب القبر منه. خودتان از پیشاب همیشه احتیاط کنه، کوشش کنه پیشاب در لباساتان نرسد، در بدنتان نرسد که اکثر عذاب قبر از پیشاب است. بچه‌های خوش رو احتیاط کنید در این باب. بابا جان من نمازم را خواندم، به خانه آمدم دیدم که پیشابم برآمده است، نماز از سر خوانم؟ آره از سر خوانم، چه وای نماز درست میشه. مادرم نمازهاش ششته میخواند، اگر راستا خواند در وقت رکوع سرش درد میکند، دولینش بلند میشود. چی تو خواند؟ ششتگی خانه ضرر نداره، اشاره کنه، اشاره سجده شه رکوعش اشاره کنه. زنی که حامله دار است نماز راستا خوانده نمیتواند، ششته خواند یا نه؟ خوب وقتی که راستا امکانیت نداشته باشد راستا نیت کنه دو با ششتگی خواند، اما نیت راستا کنه، زیرا که نیت قیام فرض است در نمازهای فرض. بابا جان نماز پیشین را عصر گفته نیت کنم میشود یا نه؟ خوب وقتی نماز پیشین مسجد آمده شما میدانی که نماز پیشین، اما وقتی نیت کردن زبان تانده نیت کردن 4 رکعت فرض عصر آمد نماز درست میشه. وقتی که میدانی که فرض این وقت میگی خواه عصر میگی خواه دیگر این باکی نداره دین. بنابر در نماز تعیین نام نماز گفتن شرط نیست. نیت از زن من اصل نیت به دل است. شما راستا بالای جای نماز ایستاده به قلبتان به دلتان متوجه به سوی پروردگار شوی که خدای عبادتی که الان برای من فرض کردی اداش میکنم، همین خودش نیت است. اما به زبان گویی نیت کردم فرض نماز این وقت خواه پیشینه خواه عصر رو آوردم به قبله، قبله به جهت کعبه خالصا لایتان الله اکبر گویی.
بابا جان در وقتی اقتدا کردن با امام نام امام هم گیریم، یا پسر باشد گوید که به پدرم اقتدا کردم، نداده رسید. شر نیست این گپ رو گفتن. همین رو آردم به قبله به جهت کعبه، اقتدا کردم به همین امام گو خواه پدر تا خواه تقایی تا خواه همسایی تا شدم میگرد و این شر نه نام امام گرفتم چم. بچه خوب بودن، طالب علم بدای نه طالب علم ها تامالله میشن که خونیجگر میشن، تشویش میشن. بابا جان بعض جاها دا شخصان گوش و دوم سگ را میبرند، آیا این گناه نیست؟ نه، اگر عرف باشد اول فایده داشته باشد بریدنش باکی نداره، زیرا که گوشی دراز بعضی وقتها سببی آزار همون سگ میشه، دیگه سگا میخواین میکننش، از میشد شاید به خاطر این کوتاه میکنن که یگان سگ دیگر گوش نکند و نخواید. وقتی که عرف باشد باکی ندارد. بابا جان در وقت علف درو کردن مار از پیشم براید، آن را چیکار کنم؟ گیر در بغلتان دوست. چی خوب. او این مار از کجا که براد کوشش میشن ویا. پیغمبر خدا گفتن اقتل الاسودین ولو کنتم فی الصلاه. مار و کژدم گفتن درون نماز دم که باشه کشه. وقتی که در درون نماز پیغمبر کشتن مار اجازت داد، در اون علف درو به طریق علوم میکشیدن. بعد تماشا کرده میسیش یا یه سنگی دست رو زن، وقتی که کشتی خاطر جمع میشه به حضور درو کردن میگیری. اما نه کشتیش اگر تشویشی که با نگزم گفتم نه بچه های خوش رو از دشمن حذر گفتیم. و این مار دشمن از مار و کژدمه. رسول اکرم حتی در این نماز گفتن کشه. من نماز خواندی سبده که یک مار یا کژدم پیدا شد، در حالا یکم سنگه یگان جای در تا رسید 2 تا زنباره با نماز خواندن گیر کلید نکن نمازتن. خب این بچی خوب بوده، یگان چند این 16 سوال نوشته. این همین وقتی ما رو تا شب هم میگیره غیرین. بابا جان در وقتی تکبیر گفتن از لبم یا از دندانم خون آمد، نماز خوانم یا رفته طهارت کنم؟ البته رو طهارت کنم، چون خون که بانواد طهارت میشه کنه، با اون دیگه نماز رو طهارت کن، اما تکبیر گفتگی میشه بعد بیا نماز تخون. بابا جان بالای گوسفند سوار شویم مثل خر و اسب درست ای؟ چی خوب بوده این نه؟ بچی نه درست نیست نمیشم. هر چیز برای سواری هست. خداوند برای سواری اسب و اشتر و خوب خر برآورده است، من کوتاس برآورده است، اما این بوز و گوسفند برای سواری نیست. گاو و برزگاو برای سواری نیست. حالا یک زمانهای قدیم یک آدم برزگاو سوار شده بوده است، میگه خداوند برزگاو به زبان حال، این حدیث صحیح است، به زبان در آور روش گردم به سوی صحابی گفت که ای انی لم اخلق من خدا برای سواری نآفریدم، من برای جفت کردن هستم نه برای سوار شدن. از همین سبب اینها رو سوار شدنشان خوب نیست. نمیچن هر مخلوق خداوند برای یک چیزی آفریده است، یک خدمتی میکنه. دو ریشه درخت به زیر حاجت خانه رفته باشد میوهش حلال است یا نه؟ آره حلال است. ریشه درخت به حاجت خانه رفته است، یا که از حاجت خانه پیشاب نجاستش آبش میبرد میره درونی پاپالیز ده پمیدار بادرینگ ده، همون حاصلش درست است یا نه؟ درست است، اوش کراهت نداره. بچی خوبه. پدر یا مادر گوید که بچم همین هفته به نماز جمعه نرو، ما سخنی آنها را رد کنیم یا نه؟ نه جمعه درو، گپی اونها را نگیر. پدر و مادر اگر فرزند فتوا ده میگوید گوید که مسجد نرو، نماز ده نرو، یا شام خفتن است شب نرو، من گپ اطاعت نکنه رو میگه. اما برای مکتب بچه ها من خواهش میکنم که در روزهای جمعه اگر درسای ضروری داشته باشند درساشان خوانند، بعد از دست پیشیناشان به خانهاشان دفن میشن. اما اگر وقتهای تعطیل باشد مسجد روان نمازاشان جمعه رو گوش کنند، صحبت شنوند. اینجا اطاعت پدر و مادر واجب نیست، زیرا رفتن مسجد نماز جماعت و جمعه فرض است. اطاعت پدر و مادر در این صورت واجب نیست. اطاعت هیچ کس واجب نیست، نه اینکه پدر و مادر. بابا جان کمپیرها میگویند که موسور
موسور را با خاکستر در یک جایگی نپرتاب که او بالای شادی و غم یک جایی میشه و خیلی ضرر نداره. شادی و غم هم از جانب خدا هست. این گپای کمپیرکای ما بچه خوشرود وقتی تو ملا بچه گپ کمپیرکا رو نگیرخین. موسورا رو در یک لینچه جمع کن بر در جامون ماشین که آمد در ماشین بار که برود. اما موسور در آب پرتافتن این گناه های روی کمپیرا سیاه این کمپیرای خدا زاده به بجای وقت بیان که بچینه موسورا رو در آب نپرتا او بالای این درسته. امروز اکثر مسلمان ها موسوراشون در آب میپرتین، در کانال میپرتین. این در لعنت خدا گرفتار میشن. هم در سلامتی انسان ضرر دارد که همون آب و مردم میخورد. کسی که همون موسور روی آب آمدن شده حتما لعنت میکنه. خدا لعنت کنه کسی که اینو پرتافته گفته. آخر تازگی از ایمان از خداوند پاکیزه است، از بندگانش پاکیزگی رو دوست می‌دارد. بنابر هر کدام خانه داره بچهای عزیز، عاشقان مدرسه محمدی، همسایه ها، کسانی که در لب کانال زندگی میکنه، اگر موسورهاتان پس مونده هاتان در آب پرتاید، لعنت خدا بر شما، لعنت پیغمبر بر شما، لعنت ملائکه ها بر شما، لعنت همه نمازخانه بر شماست. آخر این انصاف هم نیست. این کمپیرای مادرای عزیز اینه گویند، پدرای مهربان اینه گویند، بچه ها و کلیناش میگن که بچه من موسور در آب نپرتا، اوبال است. این اوبال است. بنابر بچه های عزیز خاندان تان تاکید کنه اینا رو دوام چقدری کنه حولیاتان در چقدری پرته یعنی روز میپوسد ثانی زمیناتان برآورده با پند میکنه یا لینچه ها دانتان گیرید یک جایی که چقدری نادرکار است همه دو اما در آبی که می نوشم. من همه کانال پیشخانی ما ده حتی بعضی ها میگوین که ما رودوش کمبی گوسفند دیدیم که وای کانال همه از پایان آب میخوره. آخر امروز اکثر کسلی های زرپرمین و دامن عظمی افلاسی میشود. آخو سبب پیدایش میکروب های زهرآلود در آب میشود. اگرچه شریعت او آب حرام حکم نمیکند لیکن کننده این کار لعنت میکنه شریعت. پیشتر هم یک سنگ اسپیدیسی خدازاده بود دورای شوروی ده میگشت همونا رو یک جریمه پریمه میانداخت. آخه محترم قانون برارای ما تا بچه ها رو از 18 ساله من کرده نه اینها ده قانون برارای اما اونها رو طرفداری کنیم تعریفشان کنیم. بنابر رئیسای محله بچم اینا رو سخت گیرتان. بابا جان در سر زمین باشیم به جای نماز خانیم رخصت است یا نه؟ آره رخصت است. در سر زمین خودش پاکیزه است. نماز خانه بچم بالاش ده جایز است نماز خواندن. شد وجودش رحمت للعالمین مسجد او شد همه روی زمین. پیغمبر بزرگواری ما بالای جای نماز ده نماز نخوانده رفتن. اصحاب پیغمبر فقط در بالای ریگ سجده میکردن. بابا جان در کتاب تاریخ عمومی گفته است که پیغمبرمان در سال 570 تولد شده است و در سال 62 وفات کرده 632. آیا راست است؟ خوب اختلاف است. 570 بعضیا میگویند، بعضیا 571 میگویند. به هر حال ما همین قشه میدانیم که رسول اکرم روز دوشنبه در 12 ربیع الاول یا اینکه 9 ربیع الاول در سال عام الفیل در مکه مکرمه تولد شدند. خوب اکنون بعضی مورخا این بسانه حساب کردن به میلادی گرداندیان 20 اپریل یا 21 اپریل سال 570. بعضی مورخا 570 میگن آخرش، بعضیا 571 میگن. من ایمان ابوالحسن ندوی سال 571 70 میگوید. من این صاحب رحل المختوم و دیگرها 571 میگن. به هر حال این چیزی مهم نیست. از این خدا پیغمبر شما رو نمیپرسه دادر عزیز که پیغمبر من کدام سال تولد شد. این ضرورت ندارد. خوب است مورخا شاید سالش ده ماهش اختلاف کنن، این ضرور نیست. اینه اثبات ما خودمان بارها من صحبت کردم چگونه که رحیق المختوم صاحبش میگوید 571. خوب بار دیگر
کدا وقتی 70 هم من گفتگی هستم ماه اپریل سال 70. یعنی این قول صاحب فقه سیری، این نام شیخ خاطبی فراموش خاطرش دارم، حسن ابوالحسن ندوی است. به هر حال رسول اکرم در فصل بهار در 12 ربیع الاول یا 9 ربیع الاول در روز دوشنبه به دنیا آمدن. فصل بهار بود. برای آن عزیزان میگم پیغمبر خدا در بهار تولد شد که چگونه بهار زنده کنندی زمین های مرده است، با برآمدن سبزه ها و گل های تر و تازه محمد هم تولدش زنده کننده دل های مرده به نور ایمان و قرآن شد. بنابر رابطه هست بین این. پیغمبر بزرگوار ما 63 سال عمر دیدن. در قرآن کلمه آب 63 بار ذکر شده است. مثل که آب سبب حیات در روی زمین است، بعثت پیغمبر بزرگوار ما هم سبب حیاتی جاودانی برای پیرواش است در روی زمین. خلاصه همین است. خب برادر ما بابا جان بچه دار شده است، نامش کشاورز مانی می شود. کمپیران میگویند این نام در کودک وزبینی میکنه. کمپیر نامقبول کرده. کشاورز میمونی، دهقان میمونی، کاری تو موندن میشم. لیکن نه، گفتم که بهترین رسول اکرم نام عبدالله گفتن، عبدالوهاب گفتن، عبداللطیف گفتن. خوب وقتی که اگر رفت و همون نام برای شما معقول باشد، با که نداره کشاورز معنی دهقان. خداوند آدم خوب و دهقان و ثروتمند شود. بابا جان به این سوال من جواب گویید. بعد نماز عصر و پیش از نماز شام قرآن خوانیم درست است یا نه؟ آره درست است. کی که میخوانی خواندن میشم قرآن تکرار کن. شخصی بیگانه را آتخان و عکخان گفتن درست است یا نه؟ نه درست نیست میشم. در شریعت عکخان و آتخان و آچخان نیست. این که گپو اگر شیرخوره باشد عمکی گفتن درست است. خوب می شود. مثلا شما از یک مادر شیر خوردید، او بیگانه است، شوهر او برای شما حکم پدر دارد، برادری همون شوهر شما در حکم عمکی رو دارد، این ضرر ندارد. زیرا که شیرخوره هم مثل نسبی حساب است. یحرم من الرضاع ما یحرم من النسب. رسول اکرم تا. اما یک آدمی بیگانه را عکخان من گویی، حالا بعضی خواهرها هم هستند، یا یک آدم دیگر آتخان گویی، آچخان، اینا درست نیست. میشه ورو نکاحش درست است. مثلا یک خواهر یا بچه را عکخان بگیرد، اگر هفته نکاح کنی یا دیگر چون گیرن نکاحشان درست است. یا یک کس آتخان میگیرد، اگر هفته همون نکاح کرده به نکاح مسلمان نکاحش درست است. این در اسلام نیست. آتخان و بچه خان و مادر خان این گپا نیست در اسلام. خوب همچون کلانسال احترامش کن، ضرورت نداره آتخان گفتن و عکخان گفتن. بابا نیتی غسل را نخوانده به همراهی زن آبازی کنی درست است یا نه؟ آره درست است. همین جایی که قطعی زنت آبازی کنی حمام درام بدی، هوا خودش نیت حسابه. نیتی غسلی که من در کتاب ها است و فرض عین چارگوی خواندن شرط نیست بچم. نوایت ان اغتسل غسلا من الجنابه رفعا والحدث است. این اولش که این هیچ که نمیدانه، هم الله هم درست خواندهش نمیتونه. اینا آخه همین دوری حمام به نیت آبازی میخیزی سحری که همیشه من جنوب شدم، همسرم که علاقه جنسی کنم خیزم آبازی کنم از جنابت با همین خودش نیته میشم. کمپیر قید درا پشتکات وای مال تو پشتای وای ما در سرت آبریز آمدن گیر. ها بچی خوشرون. در حالتی تنها بودن جنابت شد، نیتی غسل را خوانیم یا نخوانیم؟ ای کاری تو میخوانیم مثل خواندن گیر. بچی ساده بود این. همین سوال اولنگی فهمیدی که کوشی هایچم. بابا جان ما یک گروه مخلصان دائمی شما هستیم از شهر دوشنبه. ما شنیدیم که این جمعه آخرین جمعه شماست، گویا شما بیمار شدید و دیگر برآمد نمی کنید. آیا این حقیقت دارد؟ البته این وقتا باز فشاری از کجا خداوند برای ما اینم نصیب کرده بود. شکر پروردگار. گاه فشارم بلند میشد، عصبی میشم. از این خاطر در زبان کلماتی در کاری نمی بیاد.
برای مولا محمود جان اکثر وقت میبراین. دیگه حوصله‌ام هم گرفته است و به همین حکومت دارا جنگ و جنجال هم حوصله‌ام گرفته. دیگر بابایشان ما هم صنفان داریم که در یک صنف میخوانیم اما بعضش نماز نمیخوانند. آیا ما با اونها دوستی کنیم؟ البته ضرر ندارد. نماز هم که نخوانند شما با اونها رفیقیتان کنید، دوستیتان کنید، لیکن به شرطی که اونها رو ملایم نصیحت کنید. ایرا دوست همون دوست است که دوست از راهی بد میگرداند. دوست همون دوست است که چیزی که برای خودش دوست می‌دارد برای دوستش هم رو دوست می‌دارد. مثلا شما می‌خواهید که از عذاب دوزخ خلاص شوید، کوشش کنید رفیقاتان هم از این خلاص کنید با نصیحت کردن. خوب یک بار دو بار گفتی نگرفت، قرین شو، ادامه دادن گیره دوستیتانه، جورگیتانه، ملایم. لیکن اگر رفت و دوستی باشد که شما را به راه بد دعوت میکردگی باشد، به پیراز کشی، به نشه کشی، به ناس کشی دعوت میکردگی باشد یا بزنه که بازی، از اینها دوستی رو بریتان، با اونها دوستی نکنیم. بابا جان نام من دلشاد است و نام رفیقم ابوبکر و نصرت الله و من میگویم که نام دلشاد کتابی هست یا نه؟ اگر نباشد خواهش میکنم به من نام دیگر پیشنهاد کنید. بابا جان در دست من کلمه الله برآمده است و بعد این نماز به شما نشان دهم یا نه؟ نداده از حاجان اسکلر من بسیار دیدم. هر یک سال پیشتر قریب هر هفته این چیزا می آمد نزد من. الله نوشتگی در پاش و در دستش و در پیشانیش. این با که نداره آشتهش اون نابود میشه میره. اما برای شما میگن که نامهاتون همش نام خوب است. ابوبکر هم، نصرت الله هم، دلشاد هم نام خوب است. خداوند همیشه شما را شاد و خرسند دارد. این نام عوض کردنش حاجت نیست. خوبه که وقتی ما هم تمام شده بود است از یک گذشت اینجا باز مکتوبای دیگری آمده است. خدا خیر من دستی مولا محمود میتیم با شما ده خدا خیر جمعه دیگه خوانده میتید در اینجا صحبت خود به پایان میرسانم. اولا از خداوند مهربان دعا میکنم که جوانایی که مکتوب ها را برای ما ارسال کردند فرستادند، خداوند ثواب طالب علمی را برایشان نصیب کند و برای شما شنوندگان عزیز ثواب سامعی و شنوندگی را نصیب گرداند و برای ما باشد ثواب کتاب بینی و داعیگی را نصیب گرداند. پروردگارا به حرمت اسماء حسنات بیمارای اینها را شفای کامل عاجل نصیب گردان. به فرزنداشان و فرزند صالح نصیب گردان. مسافراشان و جوانایی که الان در بیرون از ما التماس دعا کردن برای سفر کاریشان، خدایا اینها را در مسافرت ها سلامت دار و سفرشان به خطر گردان، رزقاشان فراخ گردان و بعد از انجام سفر سالم و غانم به خاندانشان بازگردان. اللهم انت الصاحب فی السفر و انت الخلیفة فی الاهل والمال استودعهم الله الذي لا تضيع ودائع. یک دادر عزیز مخلص هم هست برای ما، هم مرید است و هم خدمتگار اسلام است. رجب علی مولا فیض الله را پسرشان در مسکو یگان ناراحتی بالاشان دامدن التماس کردن که براشان دعا کنیم خداوند رجب علی دادر ما را همراه با برادراش و پدر و مادرش خاندانش از آفتا نگه دار. خدای این تشویشی که بالاش دامده است من نمیدانم چی است، تو میدانی، براشان آسان گردان و اگر ناراحتی باشد خداوند از بالاشان دفع گردان. پروردگارا دیگر جوانایی که در دور از وطن است اونها را همشان سلامت بدار و زندانیاشان از زندانها خلاص گردان و قرضدارهاشان از قرض رها گردان. و این چنین دیروز جوانی آمده بود از نام اکرام همسایه ما که این قشلاقی پایان زندگی میکنه، براش التماس خداوند اکرام جانم همراه فرزنداش در مسافرت ها سلامت دار و رزقاشان خوب کن. این قضای الهی است. وقتی که ماه مارس اپریل شد جوانای ما مثل پرنده هایی که تیر ماه به جای گرم میروند و زمستان به جای گرم، باز تابستان به جای سلخین، باز وطن دویمشان که روسیه شده است روان هستند. خداوند حکومتدارای روسیه را هم انصاف اتیاد که این جوانای ما را، این مردم عزیز ما را، هم وطنان ما را آزار نتیند. با شنیدم که حکومت روسیه هم بعضی دفعاتش پیشنهاد کرده بودند که باید ویزه شود بین
حکومت روسیه و تاجیکستان. خداوند این نشود و الا برای شما جوانان خیلی مشکل میشد، زیرا امروز قریب اکثر مردم تاجیکستان ما زندگیشان از حساب روسیه است. اکثر شمار خاندانشان تأمیناتشان از حساب روسیه است. بنابراین خداوند انصافشان تیدو این قرار قبول نکنن و با شما معامله خوب کنن. خداوند حکومت داراشم انصاف و توفیق کرد. الحمد لله الذي نور قلوب العارفين بآثار الأنوار وزين أرواح المشتاقين بزينة الأفكار وشرح صدور المحبين بالمعارف والأسرار ووعد المؤمنين جنات تجري من تحتها الأنهار وأوعد على الظالمين بعذاب النار وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الواحد القهار وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله المختار صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وخلفائه الراشدين الأخيار وعلى الإمامين الهمامين بالبلاء صابرين وبالقضاء راضيين هما سيدا شبان أهل الجنة في الجنة أبو محمد الحسن وأبو عبد الله الحسين. أيها الناس الدنيا دار ليس لها مدار ومحل ليس لها قرار فبادروا بالتوبة والاستغفار واشتغلوا بالطاعات والأذكار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر
توفنا مع الأبرار. صدق الله العظيم. بارك الله لنا ولكم ما في القرآن، ونفعنا وإياكم بما فيه البيان. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم يا جبار يا ذا البطش الشديد، دمر على أعداء دينك وشتت شملهم وفارق جماعاتهم. اللهم من أراد أن يخذل الإسلام والمسلمين فاخذلهم. اللهم من أراد أن يكيد للإسلام والمسلمين فسلط عليه سيف انتقامه. اللهم إنا نعوذ بك من شرورهم وندرأ بك في نحورهم. خدایا این بندگانت خصوصا این جوانای زیبا که به خاطر ادای نماز جمعه و به خاطر شنیدن سخن حق از راههای دور و نزدیک در این روز هوای سرد و خنک بالای زمین سرد و خنک نشستیان و رو به سوی تو دارند و چشم امید به درگاه با عظمتی تو دارند. خدایا هر مراد و مقصود که داشته باشند و مقصودشان رسان. خدایا خواننده هاشان در خوانشاشان موفقیت نصیب گردان. کارگران و تاجرانشان در کسب و کارشان خداوندا برکت عطا فرما. خدایا جمهوری ما را از آفتایی که امروز دنیا مبتلای آن شده است از سبب کثافتی گناهی زیادشان، خدایا جمهوری ما را از این آفتا نگه دار. آمین یا رب العالمین. قوموا الى صلاتكم يرحمكم الله و اقیموا الصلاة. همیشه با یاد خدا باشید. شما را خداوند به رحمتش یاد میکنه و از گناههای کردگی که مبادا صادر شود زود پشیمانی کنید. خداوند گناه هر قدر بزرگ باشد میبخشد. تا جمعه آینده همه شما را به خدا میسپارم و انشاءالله جمعه های آینده عزیزی من تو بالت کشا به سوی خدا پرواز کن. سحر خیلی نماز بامداد تخوان، از کفای کار چو تا وقتی پیشین با کار کن، کسب حلال کن. نماز پیشین شد با بیا طهارت کن، مسجد نماز تخوان، با تا نماز عصر کار کن. وظیفه تو این است.
وظیفه تو رنگ حیوان باری از صبح تا شام کار کردن نیست، خسته شده خواه رفتن. اگر مقصد این می بود خدا انسان نمی آفرید. خداوند انسان به خاطر خداشناسی آفریده است. و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. خدا میگه من شما را برای خاطری که من شناسه، من عبادت کنه آفریدم. این دنیا رو ببین عزیزان من، جوانش درست از پیری داره، شادیش از قفاش غم داره، خرسندیش ماتم داره، بایگریش کم بغلی داره، تن صحتیش بیماری داره، حیاتش مرگ. دیدیش داده هر روزی نه؟ اما خدا برای شما بستانسرای جنت آماده کرده است. وقتی که ایمانی به خدا داره، وقتی که ایمانی به پیغمبرای الهی داره، وقتی که ایمانی به کتابهای آسمانی داره، وقتی که ایمانی به تقدیر داره، وقتی که ایمانی به زنده شدن روز قیامت داره، موافق به ایمان تا 5 وقت نماز تا نخانه، هر سال رمضان مبارک روزش گیره، از حرامهای خدا خودتان نگه داره، مثل عرق دوشی و زناگاری، دزدی، خائنی. خدا شما رو بعد از این عالم که رفتیم در بستان سرای جنتش جا میکنه. جنتی که دیگر جوانیش پیری نداره، دیگه شادیش غم نداره، دیگه خرسندیش ماتم نداره، دیگر بایگریش کم بغلی نداره. کمترین اهل بیش 1000 سالی نرا مسافت پادشاهی داره. رسول اکرم گفتن این ادنا اهل الجنة منزلتا لمن ينظر في ملكه مسیرة 1000 سنة یرا اقصاها کما یرا ادناها. ببینه به همین زندگی که الان شما داره میگم زندگی است. از صبح تا شام خسته میشه، کار میکنه، میره بالای کردان و بالای کراواتی سخت خواه. این زندگی است؟ نه، این زندگی نیست. این مشقت است، این رنج است. در این دنیای پر رنج و مشقت حیات ابدی تان آباد کنه، جنت آباد کنه. جنتی که دیگه جوانیش پیری نداره، دیگه شادیش غم نداره، دیگه خرسندیش ماتم نداره، دیگه حیاتش مرگ نداره. عزیزان من خوب دانینم، حضرت مولوی ما و شما رو نصیحت میکنم، اگر تو قدر عمر خود بدانی، ببینی انسان عمرش خیلی قیمت است، او بهترین ثروت و بایگری است. ما باید این عمر در غفلت، در دوری از خدا صرفش نکنیم، کاری کنیم که به این عمر هم دنیا ما آباد کنیم، هم آخرت ما آباد کنیم، هم کار دنیا کنه، هم عبادت خدا کنه، هم خانه های خوشرو کنه، هم آخرت برای خود در جنت قصر کنه. اگر تو قدر عمر خود بدانی، نمی سازی بدین سان زندگانی. تو غفلت قطع عمرت نمی گذرانی، به خواب نمی گذرانی، به اوباشی و به خودگی نمی گذرانی. تو عمر خیش چون همیان زردان، دمی که می رود هر یک گوهردان. عمر انسان مثل یک پشکی دلار است. هر روز یک چکی برآوردن گرفتی، روز میبینی تمام میشد. هر روز عمر من شما که میگذرد یک غشتی از خانه عمر من کم میشود، روز میبینی تمام شد و خبر جنازه آمد. هر روز خبر جنازه شنیدی استاده زنی من، جوانان هم مردش بردی استادیان، میان سالار هم جنازش بردی استادیان، پیرارم. و وقتی تمام شد دیگر مهلتی نیست. تو عمری خیلی چون همیان زردان، دمی که می رود هر یک گوهردان. نمی آید محل گشته دوباره، زنی 100 بار سر بر سنگی خاره. جوانی دیگه گشته نمی بیان. من مفتی حضرت کنی اثر جوان شوند، شنیدم 70 مبارک در قدم مودیان، خداوند سلامتشان دارد و از این فرصت استفاده برده ایشان مفتی انوره به خاطر 70 سالگیشان تبریک میگویم. خداوند با چند سال خوبی دیگر برایشان نصیب کنه که خدمت مسلمانان و نصیحت شما را کنند. گشته جوان نمیشوند، از 9 با 20 ساله شوند کنی. نه، شما هم عزیزان من هر روز عمرتان که رفت دیگه گشته نمی بیاد. 50 ساله از 9 20 ساله نمیشوند. لما این عمر غنیمت دانست، توشه راه کرد. تو عمر خیشون همیان زردان، دمی که می رود هر یک گوهردان. نمی آید محل گشته دوباره،
نمی آید محل گشته دوباره زنی 100 بار سر بر سنگ خاره. بزاید مادری ایام یک بار، بزاید مادری ایام یک بار، بمردی مردکش ها میکنن غار. زندگی غنیمت است. همون لحظه که جان از بدن برآمد، چی جوان و چی پیر، دیگه برای هیچ کس در کار نمیشیم. بنا بچه های خوشرو رسول اکرم گفتن انا حبیب الله و شاب و طیب و حبیب الله. من دوست خدا هم، جوان پاکیزه هم دوست خدا های. جوانی که هم کاری دنیا میکنه هم 5 وقت نمازش میخوانه. جوانی که از نعمتهای حلال دنیا استفاده میبره، از حرامهاش خوش نگه میداره. این جوانم دوست خدا های. خوشا به حالتان عزیزان من، خداوند همت سلامت داره. با این مسجد، با این زیبایی، کسانی که ساختیان، ایشان مفتیان مولانا خانم، ایشان داملا عبدالملک هم خداوند سلامتشان داره. و هر کسی که در ساختمان این مسجد و در بنای این مسجد حصه گذاشته است، خواه پول داده است و خواه زحمت کشیده کار کرده است و خواه مشورت داده است و خواه حجتاش تیار کرده است، انشاءالله این پاداشش در پیشگاه خدا هست. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم می فرمایند من بنا لله مسجدا ولو کمفحص قطاد بنا الله له بیتا فی الجنه. کسی برای خدا مسجد کنه، اگرچه مسجد خوردم باشه، اگرچه مسجد ناکرایی هم باشه، حالا مسجد شما خیلی هم زیباست، ببین قندیلای خوشرو، ببین رنگ و باری زیبایی که می داخلش گلمای زیبای ملایمی که داخلش میدرای، خیال میکن در جنت هستی. برای خدا مسجد کنه، خداوند برای او در جنت قصر زیبای بنا میکنه. شما این دنیا رو برای خدا خانه کرده، به قدر همتان، از غشت و از سمنت و از ریگ و از قوم، خدا هم به قدر همتش برای شما جنت خانه میکنه. البته همت خداوند معلوم است. شما در اینجا از غشت پخته خانه خدا را تعمیر کرده، خدا در جنت قصرها میسازه برای شما که دیواراش غشتش از طلاست و از نقره است. همون سلیکت های طلایی که امروز حکومت دارا با آن افتخار دارند در بنک هاشان نشان میدهند، اونا در پیشگاه پروردگار آنچنان بی‌قدر است که مثل غشت پخته در جای ماست. قصرهای بهشت خدا از همون سلیکت ها ساختگی است. داخل او چی آرایش دادگی است، با چی نوع میتل ها زینت دادگی است، اونجا پروردگار با کی رفتیم بم ببینیم. بنا حدیث قدسی ده پروردگار میفرماید اعددت لعبادی الصالحین ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. برای بندگان مؤمن و صالحم چیزهای از اسبابهای راحت، از نوشابه ها و خوراکی ها، از لباس ها، از اسباب های زیور، از خانه ها و از خانم های خوشرو آماده کردیم که نه چشم کسی در دنیا مثل اونها را دیده است و نه در خیال کسی گذشته است. بنابر مسجد کردن معناش خدا را دوست داشتن است. مسجد کردن معناش ایمانی به خدا داشتن است. زیرا خداوند در قرآن عظیم شان می‌فرماید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم انما یعمر مساجد الله من آمن بالله والیوم الاخر و اقام الصلاة و آتى الزکاة ولم یخش الا الله فعسى اولئک ان یکونوا من المهتدین. صدق الله العظیم. مسجد در روی زمین کسانی می‌سازند، خانه خدا را در روی زمین کسانی آباد میکنند که اونها ایمانی به خدا دارند، باوری به جنت و دوزخ دارند، 5 وقت نمازشان میخوانند. بنابر خدا ببینه بعد از مسجد ساختن ما و شما را امری به نماز کرد. بنابر بچه های خوشرو وقتی که در بازار کار میکنه، وقتی نماز شد زود طارت کنه به مسجد، از قفای داملان نمازتان خانه، زیرا یک نماز با جماعت 25 برابر 27 برابر زائد ثواب داره از نماز تنها میخواندگیتان. کوشش کنه این از دست نده. معنای ثواب پول است که فقط در بهشت استفاده میبریم. هر دولت به خود پول دارد، خداوندم در جنت پول دارد. این دنیا رو مثلا روسیه رو پولش روبل است و امریکا رو دلار است و اروپا رو یوروست، فقط جنت پولش ثواب نام داره، ثواب من عند الله. شما هر نمازی که با جماعت خانه به حساب بانکیتان
به نام هر کدام مسلمان ها خداوند سجاد کشد دیگه در بهشت بنکی خودش ده. هر نماز ده 27 ثواب رفته میسته. شما در یک روز 5 نماز با جماعت خانه 135 ثواب، یعنی 135 دلار به حساب پول گمگر به نام شما رفته میسته. وقتی که پگه از این عالم که رفتیم خواهی نخواهی میریم، هیچ کس در این دنیا جاوید نمیموند عزیزان من. پادشاه ها هم میمورند، گداها هم میمورند، پهلوان ها هم میمورند، ناتوان ها هم شربت مرگ میچشند، ملا و ایشان ها هم، جوان و پیرا هم، مرد و زن هم، هیچ کس از مرگ رهایی ندارد. وقتی که رفتیم پیشگاه خدا، وقت به ایمان که باشی از این پول فرستادگی پگه براحت میکنی. اما اگر رفت و مسجد نآمدی نماز دخانت خواندی 1 ثواب میگیری. حالا رسول اکرم لا یدع عنها الا منافق معلوم النفاق. از مسجد کسی عقیب میموند که اون منافق است گفتند. این خیلی وعید سخته بچه های خوشرو. معنای منافق کافر. نه از مسجد کسی میگریزد، از مسجد کسی دور میشود که وای به ایمان به خدا ندارد، وای باوری به جنت و دوزخ ندارد، بنابراین مسجد نمیبیاد. کسی که مسلمان است و ایمانی به خدا داره وای مسجد دوست میداره، وای مسجد میبیاید لحظه با خدا مناجات میکنه، با خدا راز میگوید، با خدا صحبت میکنه، دعا میکنه خدایا رزق منو فراخ کن، خدایا عمر منو دراز کن، خدایا فرزندای من عادل توفیق کن، خدایا من از آفتان نگه دار. شما دعا کنه خدا رزقاتونو فراخ میکنه، شما دعا کنه خداوند حاجتاتون میبره. از بنابر کار کنه که مسجد از نمازخوان پر باشد، کار کنه وقتی نماز شد کاراتون نمونه دویده بیاید نمازتان خود باره بکار. والله شما نمازاتان کاراتان هم پر برکت میشود، رزقاتان هم فراخ میشود. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت. بسم الله الرحمن الرحیم. اذا الشمس كورت، آنگاه که آفتاب در هم پیچیده شود، آنگاه که ستارگان پراکنده شوند، آنگاه که کوهها از جا کنده شوند، آنگاه که شتران با ارزش بیکار شوند، آنگاه که حیوانات وحشی گرد هم آیند، آنگاه که دریاها برافروخته گردند. خدا بگه بندگانی من، ای انسان ها، ای متکبران، ای کسانی که مسجد ها رو منع میکنید، از خدای خود ترسید. اتقوا ربکم، زیرا که در پیش روی شما در روز شما زمین جنبی سخت انتظار است. آن زمین جنبی روز زمین شما را پاره میکند، روز دلهای شما را میکفاند، جگرهای شما را پاره میکند.
ان زلزلة الساعة شیء عظیم. زمین جنبی روز قیامت زمین جنبی سخت است. اینما هم كذلك اذا تناثرت النجوم و تساقطت. در همین حالت دهشت و واهمگی تاریکی بود که یک بار از فضا ستاره ها کنده شده افتیدن میگیرند. ستاره هایی که شاید میلیون ها برابر زمین ما کلان است پاره پاره شده بالای زمین ده افتیدن میگیرد. شما تصور کنه بالای سر شما در سنگپاره های کلان آمدن گیرد، چی واهمه بالای شما میبیاد، چی دهشت شما رو فرا میگیرد. پیغمبر از تو میپرسند که در روز قیامت این کوهها کجا میروند؟ به اینها بگو، به این منکران قدرت بگو خدای من این کوهها را مانند خاک میده کردگی میبیزاند و در روی زمین اونها را چنان پهن میکند، چنان هموار بشود زمین که حتی یگان پستی یگان چقری دیگر باقی نمیموند. وقتی که به سوی بحرها و آکیانها می روند میبینند آکیان آتلانتیک و هند و آرام یخبسته شمالی و همه دریاها و بحرها علنگه زده آتش شده ایستاده است. همان خدایی که از زیر بحر ولکن میبرارد چگونه بالای بحر ولکن لخچه علاب سرخ می رود. تمام بحر و آکیانها روز قیامت پیش از برپا شدن قیامت مبدل به آتش می شود. و اذا البحار سجرت و یاد آر هنگامی را که این آبها و بحرها و آکیانها آتش داده می شود می توانند گریزند. نه، کلا لا وزر الى ربک یومئذ المستقر. آن روز دیگر جای گریز نیست. يقول الإنسان أين المفر كلا لا وزر. نه جای گریز نیست. نه ثروتمندها، نه پادشاهها، نه ملا و ایشانها، نه متکبران نمیتوانند از قبضه قدرت خدا گریزند. نمیتوانند. لا وزر. يقول الإنسان أين المفر. يقول الانسان الكافر. انسان کافر آن روز دهشت میگفت است جای گریز کجاست، در کجا پنهان شویم. که گوید خدای عالم الغیب توی واقف باش یا بشکرای بروی من چه ها کرد آدمی زاد دست ابن آدم داد فریاد. خدایا تو میدانی که در بالی من اینها خونریزی کردن، اینها زنا کردن، فاحشه خانه کشادن، طرب خانه کشادن، فساد و فتنه و فسق و عصیان، فساد و فتنه و فسق و عصیان گناه کردن تا دادن جان. گرم بارم من از عصیان ایشان. خدایا دیگر من باری وزنین اینها را برداشت نمیتونم. آن روز زمین عزیزان من از باری جسدی ما وزنینی میکند. گرم بارم من از عصیان ایشان شد از مدفونشان خاکم پریشان. ندارم طاقت عصیان آن با این بار زمن این عاصیان را زود بردار. خداوند من طاقت این باری وزبینی این گناهگاران را برداشتن ندارم. اکنون زودتر اینها را از درون من بیرون کن.
لمن الملك اليوم لله الواحد القهار. امروز پادشاه حقیقی کیست؟ امروز فرمانروا کیست؟ امروز حکومت در دست کیست؟ لله الواحد القهار. لله الواحد القهار. امروز حاکم، امروز حکومت دار، امروز فرمان بردار، امروز حاکم سعودیه فقط الله است، خدای یکتای غالب و توانا که همه موجودات نابود کرد فقط اوست. لله الواحد القهار. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت. صدق الله العظيم. پیش از آن که ترجمه و تفسیر آیه مبارکه را با شما بیان کنم، میخواهم به شما واقعه را از حیات یکی از پیشوایان اسلام، عطا ابن سلمی، بیان کنم که چگونه پیشوایان اسلام و دوستان خدا از روز مرگ و از روز قیامت می ترسیدند. وقال بعض الصالحين دخلنا على عطاء السلمي رضي الله تعالى عنه نعوده في المرض الذي مات فيه. یکی از دوستان خدا میگویند ما به خانه عطا ابن سلمی رفتیم، او بیمار بود، به خاطر خبر گرفتن و به خاطر احوال او را پرسیدن و به خاطر که از آن کس یک نصیحت بشنویم. حضرت بالای بستری فقیرانه خود در خواب بود، بستری فقیرانه، شاید یک بوریا بود، شاید کرپیچه از لیف خرما بود.
فقلنا له کیف تجد حالك یا عطاء، گفتیم دوست خدا عطا حال تو چیست، چه حال داری؟ حضرت در جوابش گفتند الموت مسرعی، الموت في عنقي والقبر مسرعي والقيامة موقفي وجسر جهنم طريقي. گفت از حال من چی میپرسی؟ مرگ برای من نوشته شده است، امروز یا فردا یا امشب مرگ به سراغ من می آید. قرارگاه من خانه قبر است، همان خانه تاریک، همان خانه خنک، همان خانه که کرپی او خاک است، همان خانه که بالشت او کلوخ است، خشت است. جای خواب من همان است و از همه دهشتناکتر من گناهگار در پیشگاه پروردگار خود رو فرو می شوم. روز قیامت، روز دهشتناک، جای ایستادنی من است در پیشگاه پروردگار قهار. ثم بكى بكاء شديدا حتى غشي عليه. بعد از گفتن این سخن حضرت گریان شدند، آب دیده هاشان میریخت، آخر از بسیاری گریه بیهوش شدند و افتیدند. فلما افاق نادى ربه، وقتی که به هوش آمد که ما در اطراف او نشسته بودیم، ما هم از دیدن این منظره آب دیده میکردیم. حضرت به هوش آمد، دستاش برداشت، زیرا که در حالتی آب دیده، در حالتی ملایمی دل دعا اجابت می شود. حضرت گفتن الهی الهی ارحم ضعفی و مسرعی عند الموت و وحشتی فی القبر و وقوفی بین یدیک یا رب العالمین. خدایا به حال من ناتوان رحم کن. خدایا در وقتی که ملک الموت برای قبض روح من می آید، به این جسد ناتوان من سکرات مرگ آسان کن. خدایا در آن روزی که من در پیشگاه با عظمتت حاضر میگردانی، آن روز به حال ناتوان من مهربان باش، ای بهترین مهربان ها. این دعا رو میکرد و آب دیدش میریخت. این بود حال عزیزان خدا، دوستان خدا، با وجودی که همیشه با یاد خدا بودند، با وجودی که از دنیا بیزار بودند، با وجودی که همیشه در طاعت خدا و در شب بیداری بودند، اینقدر خوف داشتند، اینقدر ترس داشتند. مانند که حضرت مولوی میگویند الهی الهی رحم کن، الهی رحم کن بر حال من، در سختی مردم. گناهگارم ز حد افزون، به عیبی خویش اقرارم. گناهگارم ز حد افزون، به عیبی خویش اقرارم.
الهی رحم کن، از کرده های خود پشیمانم. همه ترسم لحد هرگز نمی سازد قبول من، که از عرض و سما البته افزون است عصیانم. این است عزیزان من حال دوستای خدا و ترس آن از روز قیامت. باز می آییم و ترجمه و تفسیر آیه های مبارکه تلاوت شده. اذا الشمس کورت، پیغمبر ای رسول بزرگوار بیاد آر روز را که این آفتاب تابان و این آفتاب روشن سوزان تیره می گردد، تاریک می شود. فاذا النجوم انکدرت، و بیاد آر هنگام را که این ستارگان نور خود از دست می دهند و در این فضای کنان، در این فضای بیکنار عالم پاره پاره شده به زمین می افتند. حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میگویند یکور الله الشمس والقمر والنجوم، نزدیک قیامت پروردگار این آفتاب روشن، این آفتاب سوزان با همه حرارت و روشناییش خاموش میگرداند، مانند لطه‌ای که میپیچانند باید به قدرت خود میپیچاند در آتش جهنم میپرتاید. در بعض روایات در بحر میپرتاید، در آکیان. و این ستاره ها هم و این ماهتاب هم به نور گردانیده شده به بحر انداخته می شود. شاید او بحر آتش دوزخ باشد، نه این بحر دنیا. و اذا الجبال سیرت، و یاد آر هنگام را که این کوه‌ها روانه گردانیده می شوند و این کوه‌ها به جنبش می درآیند، به حرکت می درآیند و از جنبش زیاد پاره پاره می شوند و آخر آرد می شوند. عزیزان من، این آفتاب که می بینیم روز ما را روشن می کند و هوای ما را گرم می سازد و سبب تأمین حیات در روی زمین است. نزدیک قیامت این آفتاب با همه حرارتش از بین می رود. این شما به چشم می بینید. وعن ابي بن كعب رضي الله تعالى عنه قال 6 آیات قبل یوم القیامه. حضرت ابی بن کعب میگویند پیش از آن که قیامت برپا شود، پیش از آن که حضرت اسرافیل سور با فرمان پروردگار خود دماند، 6 واقعه رخ میدهد. یکم، بينما الناس في أسواقهم ومعاشهم وزروعهم إذ ذهب ضوء الشمس واسودت وبدت النجوم. کدام سحری از سحریای جمعه عزیزان من، قیامت در روز جمعه می شود. در رسول اکرم گفتند و فیه تقوم الساعه، و در روز جمعه قیامت برپا می شود. و ما من ملک مقرب
ولا سماء ولا أرض ولا رياح ولا جبال إلا هن يشفقن من يوم الجمعة. حضرت گفتن در سحریای جمعه حتی ملائکه های مقرب درگاه خدا، حتی اینکه آسمان ها و بحرها و کوهها و زمین در لرزه می باشند، ترسیده می ایستند. از چی؟ از چی می ترسند؟ برای چی این کائنات بزرگ با این صلابت و سختیش می لرزد، می ترسد؟ از چی؟ از برپا شدن قیامت. الله. بعضی ها در بازار بودن، در بازار کاروان تجارت اوج می گرفت. بعضی ها در صحرا پخته می چیندن، بعضی ها در مکتب درس می دادن، بعضی ها وزیرها باشند به کارخانه ها و به اداره های خود سواری مرسدس و ماشینه های سبکرو می رفتند. این حقیقت است، روز می آید. بعضی ها به یکدیگر صحبت داشتند، بعضی ها در وقتی غذاخوریشان بود که حیات هرگونه است در روی زمین. ناگهان آفتاب خیره می شود، آفتاب تیره می شود، تاریک می شود. ستارگان در روز نمایان می شوند. و تحیر الناس و دهشوا. آدم ها را دهشت فرا می گیرد. آدم ها حیران می شوند که خدایا چی گپ باشد. آن روز منکران قیام هم، منکران قیامت و خدا هم رو به خدا می آرند. شب گذشته بود یا شب پیشینش از ایرانیوس وقتی که تماشا میکردن زلزله یپان یاره حالتی جنبیدن زمین نشان داد که 6 بله ریخته رفته بود است. وقتی که زمین لرزیده ایستاده بود، خانه ها چپش ریزان، بیچاره آدم ها را نشان داد. مادر و دخترها با یکدیگر در یک جا جمع شده یکدیگر را آغوش کرده گریه میکردند. دیگر جای گریختن نبود. کجا میگریزد؟ این زمین جنبی 6 بله ریختر بود، اما زمین جنبی که در آن روز می شود شاید 600 بل باشد، شاید 6000 بل باشد. اگر شما منظره رو دیده باشید دل آدم چاک بشد. آدم ها رو واهمه زیر میکند، دهشت فرا میگیرد. خدایا چی گفت باشد؟ فبینما هم كذلك اذا تناثرت النجوم و تساقطت. در همین حالت دهشت و واهمگی تاریکی بود که یک بار از فضا ستاره ها کنده شده افتیدن میگیرند. ستاره هایی که شاید میلیون ها برابر زمین ما کلان است پاره پاره شده بالای زمین ده افتیدن میگیرد. شما تصور کنه بالای سر شما ده سنگ پاره های کلان آمدن گیرد، چی واهمه بالای شما میبیاد، چی دهشت شما را فرا میگیرد. ماننده که من در تلویزیون دیدم وقتی که سمالیات در نیویورک او بیرج را زد، سمالیات دویم زد، بوش از نیویورک دور بود در یک مکتب در بالای کرسی با همراه طلبه ها نشسته بود، خبر آوردن رنگ کرد. اگر شما تصور کنید که بالای خودش نمی آمد، اگر الان بالای ما ده سنگ ریزد چی؟ الان بالای ما ده این حادثه بیاد چی؟ چگونه واهمه زید میکنه؟ دیگر کسی رو نگاه نمیکنه. قرآن میگوید اذا السماء فطرت و اذا الكواكب انتثرت. یا الله، آسمان شکافته می شود، ستاره ها پاره پاره می شوند، می افتند. شاید در فضای کلان عالم
پاره های او بالای زمین ما که مانند تخم است، شاید مانند 4 مغز است، نسبت به اونها افتیدن میگیرند. فبینهم كذلك اذ وقعت الجبال على الارض. یا الله، حالت این دهشت، حالتی که ستاره ها پاره شده ایستاده بودند، انسان ها زیر پاره های آتش ستاره بودند، این کفایه نبود که ناگهان کوه را میبینیم به لرزه میدرد، از سر به تکانی سخت پاره میشود، میکفد، جر شده آمدن میگیرند. و اذا الجبال سیرت، خدا میگه این کوه را من مانند خاک روان میکنم، مانند که شما سنگ میبینه در جای آرد کنی آورده ضربه میزند، مایده شده بالای ترانسپورتر رفتن میگیرد، اون طرف آر شده میبرد. پروردگار میگه از جنبش سخت این کوه های سنگین من آرد میکنم. و اذا الجبال سیرت. ببینه خدا چی میگه؟ سوره طه در تفصیلی زیادتر دارد. قرآن چی میگه؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. و یسألونک عن الجبال فقل ينصفها ربي نصفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا امتا. یا الله، پیغمبر از تو میپرسند که در روز قیامت این کوهها کجا میروند؟ به اینها بگو، به این منکران قدرت بگو خدای من این کوهها را مانند خاک میده کردگی میبیزاند و در روی زمین اونها را چنان پهن میکند، چنان هموار میشود زمین که حتی یگان پستی یگان چقری دیگر باقی نمیموند. الله، القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. خدا میگه آن روز که شما از دهشت قیامت مانند ملخ‌های به یکدیگر برخورنده میدوید، این سو آن طرف خود میزنید، آن روز من کوه‌ها را مانندی پشم غازیده شده در هوا پراکنده میکنم، نابود میکنم. این سخن خدا هست، این سخن الله هست، این سخن پروردگار است که این کوه‌ها را آفرید و این کائنات با این بزرگش آفرید. سخن اوست. الله. و اذا الجبال سیرت، هنگامی که این کوه‌ها مانند خاک روان، مانند ریگ روان، مانند پشم غازیده روانه می شوند، رفته رفته در هوا نابود می شوند. چه دهشت است. کسانی که آن روز در این واقعه اگر باشند، عزیزان من، شما تصور کنید چه دهشت بالای اونها است. اما میدانند کجا گریزند، میتوانند گریزند. نه، کلا لا وزر الى ربک یومئذ المستقر. آن روز دیگر جای گریز نیست. یقول الانسان این المفر کلا لا وزر. نه، جای گریز نیست. نه ثروتمندها، نه پادشاهها، نه ملا و ایشانها، نه متکبران نمیتوانند از قبضه قدرت خدا گریزند. نمیتوانند. لا وزر. یقول الانسان این المفر. یقول الانسان الکافر. انسان کافر آن روز دهشت میگفت است جای گریز کجاست، در کجا پنهان شویم. از بمب‌های
امریکا صدام نتوانست در تحتانهاش بجا شود، خلاص شود، مگر از بمبه های پروردگار میتوانند اینها خلاص شوند. یا الله، کوها بالای زمین دفتیدن میگیرند، سنگهای مانند کوه جر شده آمدن میگیرد. خدایا چه روزی دهشتناک است. فاذا الجبال سيرت فاذا الوحوش حشرت واذا البحار سجرت ففزع الناس ففزع الإنس إلى الجن والجن إلى الإنس واختلت الدواب والوحوش والطيور فماج بعضهم إلى بعض. حضرت گفتند انسان ها خود در بین جن ها میزنند، آن روز جن ها در چشم نمایان میشوند. جن ها خود در بین انسان ها میزنند، حیوان ها با یکدیگر میدوند، پرنده ها و چرنده ها با یکدیگر بر میخورند که انهم جراد منتشر. یا الله چه روزی سخت است. در این وقت جن ها میگفتند به انسان ها نحن نعطیکم بالخبر، شما باشه، ما خبرش میبیاریم که چی گپ است، برای چی حادثه شده ایستاده است. وانطلقوا الى البحار فاذا هي نار تتعجج. وقتی که جنها به سوی بحرها میروند شاید یگان خبری از آسمان بفهمند، از گفتگوی ملائکه ها شاید یگان خبری نو تازه فهمند که چی گپ باشد. وقتی که به سوی بحرها و آکیانها میروند میبینن آکیان آتلانتیک و هند و آرام، یخبسته شمالی و همه دریاها و بحرها علنگه زده آتش شده ایستاده است. همان خدایی که از زیر بحر والتن میبرارد چگونه بالای بحر ولکن لخچه علابی سرخ میرود، تمام بحر و آکیانها روز قیامت پیش از برپا شدن قیامت مبدل به آتش میشوند. و اذا البحار سجرت، و یاد آر هنگامی را که این آبها و بحرها و آکیانها آتش داده می شود. این خدا گفتی ساده. بحرها، آکیانها، دریاها همه آتش می گردند. فبينما هم كذلك إذ صدعت الأرض صدعة واحدة. در این دهشت واهمه بود، همه بحرها آتش شده آمدن میگیرن به سوی خشکی ها. در این حالت دهشت ناگهان زمین جنبی سختی می شود که زمین پاره پاره می شود. و صدعت الارض صدعة واحده، زمین جنبی 6000 بله، نه 6 بل. زمین پاره می شود، پاره می شود تمام تا پایان، 2 بولک می شود، پاره پاره می شود، می ریزد در فضا. زمین ما معلق است. یا الله، قرآن چی میگوید؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. یا ایها الناس اتقوا ربکم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت
وتضع ذات كل حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شدید. الله. خدا میگه ای بندگان من، ای انسان ها، ای متکبران، ای کسانی که مسجد ها را منع میکنید، از خدای خود ترسید. اتقوا ربکم، زیرا که در پیش روی شما، در روز شما زمین جنبی سخت انتظار است. آن زمین جنبی روز زمین شما را پاره میکند، روز دلهای شما را میکفاند، جگرهای شما را پاره میکند. ان زلزله الساعة شیء عظیم. زمین جنبی روز قیامت زمین جنبی سخت است، نه زمین جنبی خیتای، نه زمین جنبی یپانیا. 6000 بلاست، شاید 600,000 بلاست که این زمین خاک بشود. یوم ترونها تذهل كل مرضعة عما ارضعت. وقتی که شما میبینید آن روزی سخته، آن زمین جنبی دهشتناکه که چنان سخت و دهشتناک است که حتی مادر از بحر طفل خود میگذرد، حتی مادرهای حامل دار بچه های خود میپرتاید. مادر زار طفلکی که پیستان در دهان او داشت، به جانش جان او برابر بود، او را میپرتاد، او را به یادش نمیآرد. یوم ترونها تذهل كل مرضعة عما ارضعت وتضع كل ذات حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شدید. آن روز تمام مردمان همه مستند، مدهوشند، نه مدهوش شراب، نه مستی خمر و شراب، بلکه دهشت آن روز، بلکه عذاب سخت آن روز همه را مدهوش ساخت، همه را بی خود ساخت. و ما هم بسکارى ولكن عذاب الله شدید. الله الله. زمین پاره پاره می شود. در این حالت دهشتناک، در این حالت شمال میوزد. فبینما هم كذلك اذا اتتهم ریح فاماتهم عن آخرهم. در این تلاطم که مرد، در زیر سنگ ها که نابود شد، در کفیدگی های زمین که فرو رفت، چند قدره که زنده مانده باشد، ناگهان یک شمال، یک باد میوزد که این باد مرگ است. دیگر کسی که زنده مانده باشد او هم میمیرد. حضرت ابی بن کعب سخن بیان کردن تا اینجا و گفتن و ذلك قول الله تبارک و تعالی و اذا الوحوش حشرت و اذا البحار سجرت. الله. و اذا الجبال سيرت و اذا العشار عطلت
آن روز اشترهای 10 ماه حامله که برای عربها محبوب ترین مال بود، ثروت بود، قرآن که به لغت عرب آمده است، بنابر همون اشترهای دوست می داشتگی اونها را گفت. و آن اشترهایی که 10 ماه حامله هستند نزدیکی زایدنشان هست، چگونه صاحبانشان اونها را دوست می داشتند، از دهشت آن روز حتی اشترهاشان دیگر یاد نمی کنند. اگر امروز آن حادثه شود، این ثروتمندهای ما دیگر دلاراشان یاد نمی کنند، این بانکیرهای ما دیگر بانکهاشان یاد نمی کنند، این کارخانه دارها دیگر کارخانه هاشان یاد نمی کنند. همه فراموش، همه به حال خود سرگردان. و اذا العشار عطلت و اذا الوحوش حشرت اذا البحار سجرت و اذا النفوس زوجت. روز پروردگار میگوید هر انسان من با همراه دوستش، با همراه مخلصش یک جایی میگرداند. رسول اکرم تفسیر این آیه مبارکه میگویند یقرن كل رجل مع القوم الذي كانوا يعملون كعمله. آن روز هر یک شخص با همراهی کسانی که در دنیا با او رفت آمد داشت و کاری اونها را انجام میداد یک جای حشر میکنیم. آن روز مؤمن ها همراه مؤمن هاست، نمازگزاران همراه نمازگزاران است، روزخورها همراه روزخورهاست، بے نمازها همراه بے نمازهاست، عرقخورها همراه عرق نوشاست. وامتاز اليوم ایها المجرمون. حضرتی عمر رضی الله تعالی عنه همه آیت میخواندند، حضرت میگفتند یقرن الرجل الفاجر مع الفاجر و یقرن الرجل الصالح مع الصالح. بندگان نیک خدا همراه بندگان خاص خدا هم و بندگان فاجر و فاسق و گناهگار همراه فاسقان و فاجران هم. آن روز یک جایگی نیست. و اذا النفوس زوجت. کودکانی که زنده به زنده در گور کرده شده بودند و دخترکانی که از دست پدر و مادرانی جاهل خود زنده به زنده زیر خاک شده بودند، آن روز پروردگار از اونها میپرسد این واقعا در روز قیامت به وقوع می آید. وقتی که زمین پاره شد، وقتی که همه انسان ها نابود شدند و در روی زمین یگان جانداری زنده باقی نموند، پروردگار به حضرت عزرائیل که ملک الموت است ندا کرده میگوید یا ملک الموت من بقی من خلقی. ای ملائکه قابض ارواح بگو از بندگان من، از مخلوقات من کی زنده موند؟ خدا خودش میداند کی زنده موند. حضرت عزرائیل میگوید ملک الموت خدایا از بندگان تو جبرائیل زنده موند، میکائیل زنده موند، اسرافیل زنده موند و من بنده ضعیف و ناتوان عزرائیل. پروردگار میگوید ملک الموت اقبض روح جبريل، رو روح جبرائیل بنده ملک مقرب من روحش قبض کن. حضرت عزرائیل می رود که جبرائیل امین
در مقام عبادت سر در سجده مونده به پروردگار خود مناجات دارد، میگوید جبرئیل امین حالا خبرداری همه موجودات از بین رفت، اکنون قرب قیامت شد، امر پروردگار است برای قبض روح تو من آمدم. حضرت جبرئیل سر از سجده میبردارد، پروردگار خود مناجات میکنه، میگوید اللهم هون علی سکرات الموت، خدایا برای این بندی ناتوان تلخی جان کندن آسان گردان. جبرئیل امین که 600 قنات دارد و هر قناتی او قوت داشت که کره زمین چپه میکرد، با وجود این در پیشگاه قدرت پروردگار خوانند پشه یا الله نمیتواند چی کاری کنه. حضرت عزرائیل برادر خود جبرئیل در آغوش میگیرد و با یک جقیش بدن روح از بدن او میبرارد و نزد حضرت اسرافیل میرود و نزد میکائیل میرود، هر سه اونها را هم روحاشان قبض میکنند. پروردگار میگه یا ملک الموت من بقی من خلقی، باقی موند. حضرت عزرائیل میگه خدایا عبدک الذلیل الضعیف بین یدیک ملک الموت، خدایا فقط من بنده ناتوان عاجز من موندم، دیگر هیچ موجودی زنده نیست، فقط من. پروردگار میگه که یا ملک الموت مت، ای ملک الموت تو هم وفات کن، تو هم از بین رو، در که حکم ازلی من است که کل شیء هالک الا وجهه له الحکم و الیه ترجعون. ابن جوزی در کتاب بستان الواعظینش میگوید وقتی که حضرت عزرائیل برای قبض روح خود مشغول می شود، آره جان شیرین است، در وقت کشیدن روح از بدن خود یک فریادی جانگداز می کند که اگر یگان موجود زنده در آن عالم می بود از دهشت فریاد او تلخ کف می شد و می بود. یا الله هیچ موجود زنده نمی مونه، نه در روی زمین و این کره بخار یکسان شده، نه در کائنات هیچ موجود زنده نمیموند. زیرا که قرآن میگوید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم کل من علیها فان و یبقى وجه ربک ذو الجلال والاکرام. همه موجوداتی که در این عالم هستند نابود میشوند و فقط خدای بزرگوار زنده میموند، پایدار میموند، باقی میموند. خلاص پروردگار به ذات خود تجلی میکند به سوی تمام موجودات، میبیند زمین با کرگیش نیست، ستارگان با این بزرگیشان نیستند و این فضایی که میلیاردها ستاره و کهکشان داشت نیست، خالی است. زمین از جنبنده هاش خالی است، سملات های فانتام و سوسو، کشتی های حربی امریکا و روسیه نیست. یا الله تمام. پروردگار بچه میگفته است به دنیا با خطاب میکنه یا دنیا این انهارکی، یا دنیا این جبالکی، یا دنیا این قصورکی، یا دنیا این الملوک و ابناء الملوک، این الجبابره و ابناء الجبابره، این الذين عاشوا في خيري واكلوا رزقي وعبدوا غيري. پروردگار میگه ای دنیا کوهات کجا شد؟ قله بلندترین دنیا همالای بود کجا شد؟ قله پامیر کجا شد؟
بحرها و آکیانها کجا شد؟ دریاها کجا شد؟ شهرهای آباد و زیباد کجا شد؟ خانه های 300 قبطه و 100 قبطه کجا شد؟ کشتی های کیهانی در فضا برآوردی، این بندگان من کجا شد؟ کجا شد؟ این الملوک، پادشاه ها کجا شدن؟ شداد کجا شد؟ فرعون کجا شد؟ ستالین و لنین کجا شد؟ بچه هاشان کجا شد؟ مرسدس سوارها کجا شدن؟ پادشاه های متکبر و مغرور کجا شد؟ این الجبابره کجا شدن؟ کجا شدن آن به سعادتایی که در این دنیا رزقی من خوردن، با تأمین شرایط زندگی من مهیا کردگی عمر گذرانیدن، اما غیر من پرستش کردن، شیطان از قفاش رفتن. کجا شدن؟ کجا شدن؟ رزقی من خوردن، در بالای زمینی من دادگی گشت گذار کردن، هوای مساعد من دادگی رو نفس کشیدن، اما پرستش غیری من کردن، به حکم من نرفتن، به قرآن من عمل نکردن، از قفای دشمنای من رفتن. کجا شدن؟ کی جواب میتیاد؟ آن روز کی جواب میتیاد؟ فلا یجیبه احد، هیچ کسی نیست که آن روز جواب گرداند. نه پریس کانفرنسی است که پرزیدنت ها برایم پریس کانفرنسی را جواب گردانند، نه تلفن های گوشی است که به دست سوال و جواب پروردگار سوالش جواب گردانند، زیرا که همه به خاک یکسان شد. سرکشانه که همه کردند و دعوای منی، سرکشانه که همه کردند و دعوای منی، دیدمش در ملک خاموشان که مشتی خاک شد. در این وقت ذات اقدس خودش، ذاتی به عیب و پاک خودش پروردگار با خودش جواب میتید. به این سوال خودش باز خودش جواب میگرداند. سوال چی بود؟ سوال چی بود عزیزان من؟ لمن الملک اليوم؟ لله الواحد القهار. امروز پادشاه حقیقی کیست؟ امروز فرمانروا کیست؟ امروز حکومت در دست کیست؟ لله الواحد القهار. امروز حاکم، امروز حکومت دار، امروز فرمان بردار، امروز حاکم سودیه فقط الله است، خدای یکتای غالب و توانا که همه موجودات نابود کرد فقط اوست. لله الواحد القهار. الله الله. حضرت مولوی خدا رحمت کنه پیر ما، این واقعاتی که من با شما در تفسیر این آیه مبارکه بیان کردم حضرت به نظم آوردن، از سبب آنکه وقتی ما تنگ مونده است و من دوام آیه های مبارکه را نمیتوانم پر را گنجانم،
انشاءالله جمعه دیگه در حواله میکنم. میخواهم این نظم حضرت بزرگوار را با شما عزیزان قرائت کنم. که گوید ای خدای عالم الغیب، که گوید ای خدای عالم الغیب، توی واقف به اشیا به شک و ریب. بروی من چی ها کرد آدمی زاد، ز دستی ابن آدم داد بداد. زمین به پروردگار مناجات میکرد. همون زمینی که هموار شد، همون زمینی که در بالاش دیگر نه بحر است و نه قصر و نه خانه، به پروردگار با مناجات میکرد. بعضی روایات 40 روز زمین با همون همواری، با همون خاموشی می ایستاد. زمین با پروردگار خود مناجات میکند که گوید ای خدای عالم الغیب، توی واقف به اشیا به شک و ریب. بروی من چی ها کرد آدمی زاد، ز دستی ابن آدم داد فریاد. خدایا تو میدانی که در بالی من اینها خونریزی کردن، اینها زنا کردن، فاحشه خانه کشادن، طرب خانه کشادن. فساد و فتنه ها و فسق و عصیان، فساد و فتنه ها و فسق و عصیان. گناه ها کردن تا دادنی جان. گرم بارم من از عصیان ایشان. خدایا دیگر من باری وزنین اینها رو برداشته نمیتونم. آن روز زمین عزیزان من از باری جسد ما وزنینی میکند. گرانبارم من از عصیان ایشان، شد از مدفونشان خاکم پریشان. ندارم طاقتی عصیان آن با این بار، ز من این عاصیان را زود بردار. خداوند من طاقت این باری وزبینی این گناهگارا را برداشتن ندارم. اکنون زودتر اینها را از درون من بیرون کن. یا الله اذا زلزلت الارض زلزالها و اخرجت الارض اثقالها. یا الله زمین این باری وزنینی در داخلش این میلیاردها سال نگاه داشته رو بعد برآورده میپرتاد که انشاءالله روز جمعه آینده صحبت میکنه. ندارم طاقتی عصیان این بار، من این عاصیان را زود بردار. بفرماید خدا ریح العقیم را، شمال سخت پرزوری عظیم را. و پروردگار میگفت که اکنون زمین تو خاموش باش، ما ناله و فریاد تو را شنیدیم، ما بی‌طاقتی تو را شنیدیم، وقت نزدیک است. پروردگار با شمال را امر میکنه. بفرماید خدا ریح العقیم را، شمال سخت و پرزوری عظیم را. بغرت در زمین اندر وزیدن، کجا انگشت عصرت در گزیدن. زر بش ارض در زلزال دکا، ولا فی شدتی هذا اليوم شکا. آنقدر شمال سختی میوزد که دیگر همه غاز شده رفتن میگیرد. جبالها را کند کالعهن منفوش، بغرت در سما ابر سیه پوش. ز هیبت پاره گردد سقف مرفوع، ز روی شمس تابان ابر ممنوع. آخر به حضرت ما چی میگه؟ چون این روز سیاحت هست و در پیش، چون این روز سیاحت هست و در پیش، نمیگیری چرا بر حالتی خیش. ات روزی سخت در پیش داری، اما بار هم آن روز به یاد نمی بیاری.
بار هم فکر آن روز نداریم. صحبت خود در اینجا و پایان میرسانم و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. انشاءالله ادامه سوره مبارکه را از آیه های فاذا الموعودة سئلت بأی ذنب قتلت در جمعه آینده صحبت میکنم. عزیزان من، در این لحظه های رقت، در این لحظه های آب دیده، یک جای دعا کنیم پروردگار این روزه های داشتی ما را به درگاهش قبول نماید و این نماز تراویحی که ما شبها به امید میخوانیم پروردگار را به درگاهت پذیرفته گردان. خداوندا در این شبهای مبارک رمضان پیغمبر بزرگوارت خبر داده است هزاران بندگان گناهگار از آتش دوزخ خود خلاص میگردانی. خدایا ما را هم از آزاد شدگان آتش دوزخ خود گردان. خداوندا دین مقدس اسلام را در روی زمین غالب گردان و قانون قرآن را خدایا در تمام عالم حاکم گردان. خداوندا در این جمهوری ما صلح و تنجی و آرامی را همیشه برقرار گردان و فیض و برکات پروردگار را نازل گردان. خدایا این خون ریزی‌هایی که امروز در عراق دوام دارد و سبب کشته شدن بندگان بیگناه و مظلوم تو گشتیند، خدایا این جنگ خانمانسوز در آنجا ساکن گردان. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم حضرت الله. اعلان حج را به مردم عرضه دارید. خوب، این خبر خرسندی است عزیزان من. امسال الحمدلله مانند سال گذشته باز از مسجد ما این حاج دملا اسماعیل این برادر ما هم شاگرد ما هستند، گروه را برای حج بردن آمادگی دارند و هر کسی که از عاشقان مدرسه محمدی خواهانی به زیارت خانه خدا باشند میتوانند از امروز سر کرده مراجعت به ملا اسماعیل کنند، حجتهای لازمی در کارشان پرسند و چی که مصلحتی که ایشان میدهد به آن عمل کنند، زیرا که وقتی تیار کردن حجتها فرا رسیده است و انشاءالله امید دارم که پروردگار برادران عزیز ما را، کسانی که زیارت خدا خانه خدا رفتنی هستند، برای اونها این سفر مناسب میسر میگرداند و این سختی ها را برای اونها آسان میگرداند و به زیارت خانهش پروردگار اینها را مشرف میگرداند. و انشاءالله ما در این باب باز قریب حج صحبت میکنیم پیش از رفتن شما درباره احکام حج. اما حاضر آن چیزی که میخواستم به شما اعلان دارم همین است. امشبها از بیت الله را در تلویزیون آینی نیلگون نشان میتید، انتنهای ماهپاروی که صحن بیت الله و اطراف بیت الله جای سوزن پرتافتن نیست. عاشقان خانه خدا و کسانی که برای عمره رفتند در نماز تراویح و در نماز تهجد چنان پر است که شاید میلیون باشد، شاید از میلیون زاید باشد، مانند پروانه در گرد شم، در گرد خانه خدا. ولیطوفوا بالبیت العتیق. به خاطر اینکه این توی عروسی است و عروس به خانه شوهر گسیل می شود و توی دختر است، من می خواهم برای مادر عزیز خواهر اسلامی که دختری خوب تربیت کرده است و به وای رسانیده است، همراه با شوهرش و همراه با فرزند عزیزش یک تحفه از زبان رسول بزرگوار تقدیم کنم. و این تحفه هم یک حدیث است که رسول بزرگوار می فرمایند: من عاد جاریتین حتی تبلغ جاء انا و هو هکذا یوم القیامه. هر پدر و مادری که دختر تربیت کند، خواهی خادو خاصه اونها را کلام کند، به وای رساند، اونها را صاحب کسب و هنر کند، اونها را صاحب علم و دانش کند، اونها را صاحب حیا و عفت کند، آداب خانداری و آداب کیوانگی و آداب شوهرداری و آداب خسر و خوشتامنداری را به او تعلیم دهد. بعد از آن که به سن کمال رسید
به سن بلاغت رسید، با رضاگی خود دختر، با خواهش خود دختر، با انتخاب خود عروس برای شوهر مناسب یابد و با نکاح اسلامی به خانه شوهر گسل کند. این پدر و مادر رسول اکرم گفتند همراه من پیش خفا جنت می دراییم. من عال جاریتین حتی تبلغا جاء انا و هو هکذا یوم القیامه. این خیلی مکافات است برای پدر و مادرایی که دختر تربیت میکنند. این خیلی هم هدیه عالی است برای پدر و مادرایی که دختر دارند. بنابر جوانایی که بعضی میشنم از دختر داشتن نارضا میشوند در زندگی، از دختر داشتن با همسراشان قهری میشوند، و اونها گفتنی هستند که دختر روشنایی چشم پدر و مادر است، دختر زیب خانه است، دختر یاردمچی در زندگی برای پدر و مادر است، دختر دلسوز پدر و مادر است، دختر نامبردار پدر و مادر است، دختر انشاءالله ادامه نسل برای بابا و ماما و پدر و مادر است. زیرا نسل پیغمبر بزرگوار تا قیامت از دخترشان فاطمه باقی مونده است. نبا از دختر داشتن جوانای ما باید ناراحت نشوند. گفت شاعر مشو غمگین اگر دختر بزادی، که از دختر بود پیوسته شادی. وابسته به تربیت است. اگر ما تربیت درست کردن نتانیم، از بچه دیده خطرناکتر برای پدر و مادر نیست. فرزندی که خواه پسر و خواه دختر اگر بدره شود، بدگوهر شود، و نشأمند و گرایینکش شود، فاحشه و بی آداب شود، چی فرق داره دختر چی بچه؟ هر دوشان برای پدر و مادر آر است، برای پدر و مادر ننگ است، برای پدر و مادر بدنامی است، برای جامعه خطرناک است. اگر فرزند با آداب باشه، خواه دختر و خواه بچه، احترام پدر و مادر داشته باشه، زبان شیرین خوش اخلاق باشه، نمازخوان باشه، در جامعه حسی خودش کار گذاره، این دختر یا این بچه برای پدر و مادر افتخار است. از این سبب این بچه هایی که گاه ها میشنوان با عروساشان قهری میکنن، حتی چند نفر پیش من رفت مادرها که 3 دختر چه قطیش شوهر سرش داده است برای که تو برای من بچه نکردی. عزیزان من، این بچه کردن در اختیاری عروس نیست، در اختیاری تو هم نیست، این در اختیار الله هست. صاحب این نطفه خدا هست، میخواه بچهش میکنه، میخواه دخترش میکنه. هو الذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء. خدا در قرآن صراحتا میگه یهب لمن یشاء اناثا و یهب لمن یشاء الذکور او یزوجهم ذکرانا و اناثا و یجعل من یشاء عقیما انه علی قدیر. خدا میگه من هستم خدایی که برای بندگانم بعضش دختر میتیم پسر نه، برای بعضش پسر میتیم دختر نه، برای بعضش هم پسر میتیم هم دختر میتیم. اما با بعضی هاش معلصف خدا میگه من هیچی نمیتیم، نه دختر میتیم نه بچه میتیم. اونها را به نسل میگذارم که تمام دنیاشان صرف کنن، نمیتونن صاحب فرزند شوند. این فرزندهایی که با راهی صنعی زناشان باردار میکنه از نطفه های دیگر و فرزند حساب نمیشوند برای پدر و مادر. بنابر همین از این آیه معلوم میشود که خدا هست عطا کننده و بخشنده فرزند، نه خانم در اینجا حصه دارد نه پدر. اگرچه علم ژنتیک امروز اثبات کرده است که دختر بچه شدن و بچه شدن وابسته به نطفه مرد است. نطفه مرد کدام چیزاش زیاد باشه میشه دختر، بچه کم باشه میشه دختر. این به مرد، به نطفه مرد وابسته است، به زن وابستگی نداره. زن بیچاره یک کارخانه فرزند براری داره، هر چی شوهر در او گذاره هوایی میتیه. خوب وقتی که تو خودت کمبودی داری، خودت خداوند تو را از این فرزندی نر شده محروم کرده باشه، او بیچاره عیال چی گناه داره که وی از خانم براری پیش میکنی؟ تو برای من دختر کردی.
باید مسلمان چیزی که خدا میته به هوای راضی باشه، خواه بچه است، خادم به محفل نورانی. این لحظه های شادی که امروز و فردا در این خانه میشه به خاطری دختر است، به خاطری گسیلی دختر است. انشاءالله داماد میشه فرزند برای پدر و مادری که بچه نداره. داماد خوب از فرزند خوب خوبتر است. بنابر همین از دختر داشتن باید بچه ها، شما جوانای خوب کتاب میکنن خفه نشد. پیغمبر ما رو بینه 4 دختر همسرشان پای در پای کردن، زینب و گلسوم و رقیه و فاطمه. هر کدام دختر میشد پس پیغمبر خدا خدیجه رو بوسه میکردن، از پیشانیش از رخسارش تبریکش میکردن، نه قهری میشدن، نه خفه میشدن، نه ناراحت میشدن. در جامعه‌ای که دختر داشتن در بین مشرکای عرب ننگ بود، عیب بود. با وجود این پیغمبر ما ابوالبنات بودن، پدر دخترها بودن. خوب در این باب صحبت‌های مفصل سالهای پیش زیاد شدگی است که همین قدرش کفایه میکنم. من این خواهر عزیزی که انشاءالله فردا به خانه شوهر میره گفتنی هستم، خواهر عزیز بار دیگر تویت مبارک کنم، با شوهرت بختی شیرین و زندگی خوش نصیب کنه. نصیحت من برای شما اولا است که خدای خود شناس، خدایی که ما را آفرید از دو قطره آب به این زیباگی، به این قد و قامت، به این چهره زیبا، به این چشمان شعلا. او خدا را به چند دوست دار و ایمان بیار، با همه نامهاش و صفتهاش، با همه فرمودهاش، با همه ملائکه هاش و کتابهای آسمانیش، با همه پیغمبرانش، با همه فرموده های رسول اکرم که یکی از اونها ایمانی به زنده شدنی بعد از مرگ است، یکی از اونها ایمانی به تقدیر است. شما بگید من به همش چیزی که پیغمبر از نزد خدا آورده است باور دارم و تصدیق دارم. دویم خواهر عزیز وظیفه شما شوهرتان احترام کنید. البته بندگی خدا خانه شما در شما همه بنده فرزندای خوب هستین، نمازاتان رو میخوانید. نصیحت دویم من برای زندگیتان شوهرت احترام کنید، شوهرت دوست دار، شوهرت از در که در آمد پیش راستاخه، شوهر که صدا کرد در جوابش لبیک گو، شوهر که یگان خواهش کرد همه کارمون خواهش شوهرت اجرا کن. به اجازه شوهر از خانه به جای نرو، به اجازه خوشنامانت از پدر و خسرت از خانه به جای نرو. خلاصه اونها را رنگی پدر و مادر دوست دار و حرمت کن. زیباگی زن در آدابش است، خوشرویی زن در هنرش است. بنابر همین میخواهی که شوهرت شما را دوست داره، خوش اخلاق باش، با آداب باش، مهربان باش. این است زیباگی. زیباگی قاشچینی و کرسککنی و کاسمتیک نیست. زیباگی سلام کرسات رفتن نیست خواهر عزیز. زیباگی آداب است. گفت شاعر که حیا باید که دارد آدمی زاد، که لعنت بر وجودی به حیا باد. این از زیباگی. نه به وقتی که شوهر از در درآمد پیش راستاخه، شوهر که یگان خواهش کرد خواهش اجرا کن، گپ گردان نشو، ناپسند نشو، قیس انگلات احترام کن، پدر و خسر خوشنامانت احترام کن. شوهر سحر که کار دمیره تا دری در گسیلش کن، براش دوست داشته ترین غذاش آماده کن. خلاصه شما این خدمت هایی که شریعت بالاتان ده تعیین کرده است برای شوهر اجرا کرده، شوهرت هم شما را دوست می‌دارد، شوهرت هم شما را احترام می‌کنه. بنابر داماد عزیز شما را هم تاکید می‌کنم در نوبت خود عروسان رو دوست دارید، نسبت او با آداب باشه، خوش اخلاق باشه، در زندگی همیشه چهره کشاده و پرتبسم باشه، نه بد قواق و نه بد لفظ و نه بد هیبت. رسول اکرم تا خیاروکم لنسائی، بهترین شما مردها همون مرد است که با همسر زندگی خوب دارد، اخلاق خوب دارد، چهره کشاده دارد، زبان شیرین دارد، آل همتی و جوان مردی دارد، بچهای خوب. بهترین صدقه شما همون هدیه است که برای خانومتان میبیارید. شما وقتی که ماهانتان گرفته، شهریانتان گرفته، از جای کاری، از دکانتان، از راه داره یک خوشبویی است یا یک دسته گل است یا یک لباسی خوب است برای عروستان بیاری، این بهترین صدقه است. رسول اکرم تن بهترین صدقه همون پولی است که شوهر برای خانمش صرف میکنه. انشاءالله شما هم که شوهرتان عروستان حرمت کرده و هم شما را حرمت. آدمای قدیم میگندی صدا از دو دست میبرد،
یعنی شما خوش اخلاق و مهربان باشه، خانومتان به شما شیرین زبان و مهربان میشه. شما جوان مرد و فرمان بردار باشه و یا نسبتی شما فرمان بردار باشه. خلاصه این نصیحت کوتاه بود برای هم داماد و هم برای عروس. دعا کنیم خداوند بین این جفت زیبا الفت و محبت پیدا گردان، در لبهاشان تبسم و در آغوششان فرزندان دوست و یک شیرین و اهل قرآن خداوند به دنیا بیاره. ربنا هب لنا من ازواجنا و ذریاتنا قرة اعین واجعلنا للمتقین اماما. السلام علیکم. داملای بزرگ، من یکی از مخلصان دیرینی شما هستم. از راه دور برای امر معروف شما به این خانه خدا می آیم تا که برای خود علم فایده‌ناک حاصل نمایم و سوالهای من خواهش میکنم جواب گویید. با قدر دانش خود درس میدهم، اما در حالت حیض من دخترکای جواب میدهم. به من فهمانید که آیا درس دادن من در آن حالت درست است یا اینکه بعضی ها میگویند که ضرر ندارد، فقط قرآن درس دادن درست نیست. تمام. خواهر عزیز، اگر وقتی که شما معلمه باشید، دخترکان یا پسرکای خردسال درس میدادگی باشید، در حالت عذر زنانه هم، این حالت قاعدگیتان، حالت حیضتان، شما می توانید درس خود ادامه دهید. هر درسی که باشد، خواه درس قرآن باشد، خواه درس غیر قرآن باشد، شما می توانید درس دهید. بنابر برای دخترکایی که قرآن میخوانند یا برای خانمهایی که معلمی علم قرآن هستند، در حالت حیض همه فقها اجازت دادیند قرآن درس دهند تا اینکه ترکی عالم نشود. در شهر قایم هست علمای خودمان، امام کرخی و دیگرها، اگر معلمه حایضه شود میتوانند نیم آیت یعنی الحمدلله رب العالمین میگی میستید با ثانی آیت دیگر را میخوانید، با که ندارد. اما امروز عالم اسلام و علماهاش، این مجتهدای امروزی عالم اسلام، چی عثیمین، چی بن باز و دیگرها، شیخ شلتوت، این عزیزا بالکلیه برای زنهای معلمه در حالت حیض قرآن درس دادن اجازت دادیند. بنابر من هم فتوای همونها مایل هستم. اجازت است برای شما خواهر عزیز درس دید تا اینکه دخترکا به درس نمونند. دعای فاتحه در حالت حیض با روح ارواح گذشتگان از روی ازیاد درست می باشد یا نه؟ در حالت حیض همه کار درست است. چی دعا میکنی، چی فاتحه میکنی، چی ذکر میگویی، چی مختصر میخوانی، همش درست است. آن چیزی که فقهای عزیز من کردیان، این گرفتن قرآن است در دست و خواندن قرآن است. اما برای معلمه ها این ضرورت است، از ضرورات تبیح المحظورات، بنابراین باکی ندارد. امر معروف گوش کردن واجب است، اما نماز تحیی مسجد نفل است. لیکن من بسیاری از خواهرها را میبینم که در حالت امر معروف شما نماز تحیی مسجد میخوانند. خواهر عزیز، تحیی مسجد خواندنشان ضرور است، زیرا که نزد اکثر فقها تحیی مسجد واجب است، یک بار مسجد در آمدن. بنابراین این دعوت امر معروفی که ما داریم این حکم خطبه جمعه را ندارد. از این سبب کسانی که میبیایند حالا وقتی قیام نشده باشد میتوانند شتابان این تیز تعجیلا 2 رکعت تحیی مسجد خوانند، بعد از آن 6 صحبت گوش کنند. رسول اکرم صحبت داشتند در مسجد، حضرت ابو قتاده در آمدند، این حدیث امام مسلم است. در آمدن و زود نشستند تا اینکه صحبت پیغمبر خدا را گوش اندازند. حضرت دیدند که ابو قتاده نشست، تحیی مسجد نخواند. صحبت قطع کردند، گفتند ابو قتاده هل صلیت رکعتین، تو همون 2 رکعت تحیی مسجد خواندی؟ گفت که نه یا رسول الله، شما صحبت داشته، صحبت شما رو گفتم گوش کنم. حضرت گفتند خیز همون 2 رکعت تحیی مسجد خواند و بیاشید. بنابر همین تحیی مسجد خوانند، در آمدن برابر، بعد از آن شینن بهتر میشه خواهر عزیز. و در آخر خدا شما را نگه دارد. و خواهش میکنم که به من و 3 فرزند من دعا بکنید. پروردگار خواهر عزیز شما را همراه فرزنداتان عمر دراز و پیرو قرآن و داعی به سوی خدا گرداند.
سوال داملای عزیز، من 2 فرزند دارم، یک پسر و یک دختر. کلانیشان 5 ساله است، کردیش 3 ساله است. هر وقتی که من نماز میخوانم آنها در بر من آمده ایستاده به سجده میروند. مرا میگویند که اگر کودک خردسال نماز خواند خاصیت بد دارد. چند بار زدم هم این کارشان را باز تکرار میکنند. آیا نمازخوانی همینها خاصیت بد دارد؟ خواهر عزیز، این خاصیت نیک دارد. انشاءالله خانه شما در برکت نازل میشه. وقتی که او پسرچه‌های خردسال شما تقلید به شما کرده نماز میخوانند، انشاءالله خانه شما در رحمت خدا میبارد. وقت و سعادت در او خاندان شما نازل میشود. چی میشد که دیگر مادرای عزیز ما هم خواهرای ما مانند شما نمازخوان میشدند و طفلکان خردسال ها از خردسالی آداب نمازخوانی را یاد میگرفتند. خدایا امروز برای زنهای مسلمان نصیب گردان. بارک الله خواهر عزیز، اونها رو با قنت وقتی که پهلو نماز میخوانند. السلام علیکم برادر گرامی قدر و پیشوای اهل اسلام ایشان نورالدین جان، اولا در حق شما و قبلگاه شما و اهل بیت شما نیکی های دنیا آخرت آرزو دارم. بعدا ما یک گروه جوانان با سوال خود جواب شما را انتظاریم. ما یک گروه جوانان مدت زیاد است که اکثر حیات خود را در مسافرت می‌گذرانیم. در شهر مسکو و در روزهای کوتاه زمستان ما سحر پیش از داخل شدن وقت نماز بامداد از جهت نداشتن شرایط در جای کار نماز بامداد را پیش از وقت می‌خوانیم، بعد به کار می‌رویم. یک برادر به ما گفت که نمازهای شما پیش از وقت نماز درست نمی‌شود و ما حیران ماندیم و تقدیر نمازهای خواندی ما چی می‌شود و من بعد ما چی باید کنیم؟ مصلحت شما را انتظاریم. برادرای عزیز، دادرای اسلامی، پروردگار شما را همتان باز زایدتر کند و پیرویتان به قانون اسلام و به احکام اسلام مستحکمتر گرداند. آره جوان خوب، نمازی که پیش از وقت خوانده می شود او نماز فرضی حساب نمی شود، زیرا که پروردگار نماز برای بندگانش فرض گردانید در وقتش فرض گردانیده است. بنابر نمازی که پیش از وقت خوانده می شود او نماز حساب نیست. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ان الصلاة كانت علی المؤمنین کتابا موقوتا. خدا میگن نماز من برای بندگانم فرض گردانیدم در وقت معینه که جبرائیل امین با امر پروردگار خود پیغمبر بزرگوار ما را 2 روز وقتهای نماز تعلیم دادند. روز اول اولی وقت، روز دوم آخری وقت. بنابر همین نماز وقت دارد. اگر شما پیش از دمیدن صبح صادق نماز بامداد خوانده باشید و اون نماز شما نماز حساب نمی شود، آره تهجد حساب می شود، ثواب دارد، اما نماز فرضیه که خدا فرض کرده است او حساب نمی شود. بنابر خواهش من از شما این است که حد الامکان شما نماز بعد از دمیدن صبح صادق اولی وقتم باشد خوانید، بعد از آن به کار روید و الا اون نماز حساب نمی شود. نماز بامداد جمع کرده نمی شود. در نماز پیشین عصر شما می توانید جمع کنید، در نماز شام و خفتن شما می توانید جمع کنید اگر شرایط وزبین باشد، اما نماز بامداد در وقت خودش کنید. جوانای خوب، پروردگار شما را نگه دارد. از مثل بر چند وقتی که این نماز اگر پیش از وقت خوانده باشید شمار کنید، خواه 1 سال است خواه 6 ماه است، قضایی او نماز خوانیتان. جوانای خوب، السلام علیکم بابای ایشان، من مخلص همیشگی شما هستم، دائم گوش به سخنهای پاک شما دارم. التماس به این سوال من جواب ده. شوهر من برای خانه اپی خودش قسم خورد که اگر تو هم در خانه اپا می روی تو با من 1 طلاق. من خانه او نمی روم، پشت دروازه او می روم، فریاد می کنم، با او گپ می کنم، باز گشته می آیم. اگر درست بوده نبودنش شما به من بگویید. التماس داملا جان، ایشان نورالدین جان. خواهر عزیز، اولش که همون برادر، همون شوهر شما شوهر جاهل بود
و باید این قسم نمیخورد، در که باید عفو میشود برای او. سیلی رحم این واجب است. وقتی که از برادرش، از خواهرش، از اپش اگر او قهری باشد، خداوند نمازاش قبول نمیکند، خداوند در عمر و در رزقش برکت نمیدهد. بنابر وقتی که اکنون این سوگند خورد، این اگر تو خانه اپم روی به من یک طلاق، بنابر شما خواهر عزیز گپی من گیرید، خانه اما قیسینگلتان روید، شما یک طلاقی رجعی میشوید. یعنی بعد از آن بیایید همه شوهرتان خطی زندگیتان ادامه دادن گیرید. اینجا احتیاجی به نکاح نو، احتیاجی مثلا به تن و نفس بخشیدن نیست. اما شما روید خانه افتان اگر یک طلاق گفته باشد، لیکن اگر 3 طلاق گفته باشد، این صورت باز بیایید، باز با ما روبرو شد این سوال که خواهر عزیز. السلام علیکم. در بعض جایها روزهای پنجشنبه به گاه جمعه تا مدت 1 سال در حق میت با سنجه ها ختم خواجگان میکنند. آیا درست است یا نه؟ نه، این درست نیست. در اسلام نه ختم خواجگان است و نه ختم خوجه ها است و نه ختم قاری ها. در اسلام آن چیزی که هست همین است که ثواب قرائت قرآن و امر معروف و ذکر و صدقات به روح میت میرسند. بنابراین سنچه جمع کردن و آدم ها رو بخش گرفتن یک کاری که در اسلام نیست. این بدعت است. بدعت است که نه خدا از او راضی است، نه پیغمبرش راضی است، نه حضرت امام اعظم از این کار راضی است. نه پیغمبر خدا کرد، نه صحابه هاش کرد، نه امام اعظم کرد دیگر. بنابراین شب پنجشنبه خوب یک طبق طعام بکند، 4 موسبت بیاد خورد. اولش که هر پنجشنبگی کردن حاجت نیست. امروز اکثر خاندان کمبغل هستند، اما خاندانی که فقیر و نادار هستند. باز من تکرار میکنم، شما شب جمعه یک طبق اوقات کنه همراه بچه های خودتان خورید، همونا سیر کنند، سوره قل هو الله را خوانه به روح گذشته هاتان بخشه، چنین همین 50 کس کردگی ثواب به همون میرسد. خوب اگر ثروتمند باشه، به دولت باشه، میلش یک گوسفندک توشه موسیقیدای محله رو خیرات کنه، شب جمعه ضیافت کنه، برای خدا شده یک قرآن خوانه، هم ثواب قرآن هم ثواب همون ضیافتی کردگی تا انشاءالله در طبقهای نور نزد ارواحهای گذشته شما. اما سنگچه شمار کردن این بدعت است. دعای بعد از نماز و تسبیحات و خواندن آیت الکرسی بعد فرض افضل است یا بعد تمام کردن نماز؟ در جاهای ما عادت است که ما نماز رو تمام میکنیم، این سنتاش هم میخوانیم، بعد از آن تسبیحات میگوییم. صاحب فقه المذاهب الاربعه در صفحه 284 میگوید که مکروه تنزیهی است جدا کردن بین فرض و سنت، مگر مقداری کلمه استغفر الله العظیم، این ذکرهایی که از رسول اکرم وارد شده است، به این مقدار فاصله ضرر ندارد. اما میگوید آن احادیثی که درباره ذکرهای رسول اکرم وارد شده است، 33 بار سبحان الله گفتن، 33 بار الحمدلله گفتن، 33 بار الله اکبر گفتن، ثانی آیت الکرسی گفتن، خواندن، همینها را بعد از سنت گویند یا پیش از سنت؟ بنابر میگوید اینها را بعد از سنت گفتنش افضل است، زیرا که سنت از مکملات فرض است، بیگانه از نماز فرض نیست. بنابر نماز تمام کنن و بعد از آن همین تسبیح ها رو آیت ها. حتی اون کس مستحب هم گفت که همین صاحب فقه المذاهب الاربعه است، در صفحه 284 است. اینه میخواهند طالب علمایی که این کتاب داشته باشن خودشان به او مراجعت کنند. بنابر ما هم بعد از تمام کردن نماز بگیم. خوب کسانی که سنت در خانه هاشان رفته میخوانند، زمانندی که دنیای عرب نمتر در خانه هاشان میخوانند، رسول اکرم برای آن بعد از فرض این تسبیح ها رو میگفتن که سنت حجره در آمده میخوندن، اون کس در مسجد نمیخوندن. بنابر کسانی که در خانه ها سنت میخوانند بعد از فرض این تسبیح ها رو گویند، آیت الکرسی رو خوانند، بعد از آن که در خانه شان روانه سنت خوانند. اما من گمان دارم که امروز کسی که میخواند نماز در این مسجد میخواند و خانهش که برآمد دیگر نماز نمیخواند در او. بنابر سنتاش هم خواند، چین تسبیح ها رو به حضور گوید، بعد از آن دعا کند و بعد از آن خسته رود. نابالغ در بین صفهای بالغان نماز خوانند درست است یا نه؟ در نماز عیدین جمعه درست است، اما در نماز جماعت 5 وقته مکروه است. باید آداب صفگیری همین است که
اول مردهای بالغ، بعد از آن کودکان، بعد از آن زنها صف گیرند. خوب اکنون جمعه عیدی بعض بچه های یاش از اونها بر وقت میبین جای خود میگیرن، بنابر دیگر کسات اون جاشون رو نمیکن، اون نمیخواهن هم دادن، از همین سبب با کنه دارگیم. من همتان در عربستان هم در سعودی هم رفته این دیده مسجد رسول اکرم ما جمعه خواندیم، پیشین خواندیم، کودکان خرسان همراه پدراشان در خدمت پدراشان میایستند. این با کنه دارگیم. با زنهای بیگانه در عوض کارشان رحمت گفتن درست است یا نه؟ البته درست است، این یک آداب انسانی است. یک خانم در شما خدمت میکند و عوض خدمتش خدا رحمت کند به باطی نداردی؟ یا اینکه سلام دادن و جواب گردانیدن درست است یا نه؟ درست است سلام کردن، این آداب اسلامی است. باید با خواهر مسلمان رو بیاد السلام علیکم گوید، شما در جواب علیکم السلام گوید. زیرا که در صحیح بخاری یک بابی هست، باب تسلیم الرجال علی النساء و تسلیم النساء علی الرجال. این حدیث هایی که در باب سلام دادن مرد بازند و زن با مرد است، یک باب علاحده است در صحیح بخاری و میتونید به اون نگاه کنید. بنابر عزیزان من، آواز زن عورت نیست. این رو شما چشم کجای دنیا رو ببینید، دنیای اسلام رو ببینید. زن آواز بنابر یا السلام علیکم گفتنی و عورت نیست که شما به سبب بشنیدین و گناهگار شوید. علی قاری هم در شرح مشکات در همون ضمن حدیثی که الاذنان زناهما الاستماع، همین حدیث شرحش میگوید که والصحیح ان صوت المرأة لیست بعورت، آواز زن عورت نیست. بنابر شنیدن سلام و چی گناه دارد که وی جوابش نمیگردانی؟ خوردن اتراچکه و سسیسکه و کنسروا درست است یا نه؟ خوب دیدید مکشه خوردن که بچه موقع از من چی میپرسید؟ من خودم نمیخورم، لیکن اگر رفت از دولت‌های اسلامی، از ایران باشد، از جاها باشد، خوردنش حلال است. اما اگر رفت از دولت‌های مسیحی باشد، دولت‌هایی که مسیحیت تابع هستند مثل من اروپای امروز بارین، و هم حلال است. اما از دولت‌هایی که مثل خطای اونها بیاد درست نیست خوردن، و بودیستند، حرام است. و طعام الذین اوتوا الکتاب حل لکم. نباید شما نگاه کنید، خصوصا با همون مرغا یا چیزهایی که پیچند مهر دارد که ذبحت به طریقت الاسلامیه باشد، اونا حلال است، هیچ شبهه ندارد خوردن. خب خواهر داملای عزیز، یک خواهری مسلمان شما هست، این سوال به شما روان میکنم. من جمعه خان مسجد شما هستم، لیکن شوهرم نمیماند، میگوید که در همین جا نماز خواند و به کار میرود و من گریخته جمعه خانه میآیم. آیا کاری من درست است یا نه؟ لیکن امر معروف هایتون بسیار برای من معقول است، التماس جواب من را گویید. خواهر عزیز، وقتی که شما نماز میخوانید مبارک شود، پروردگار دیگر خواهرای اسلامی را مانند شما نماز خوان کند و با حیا کند. اگر شوهر شما آمدن شما را به مسجد اجازت ندهد، منم خواهشم همین است که شما در خانه اطاعت شوهرتان کنید، در همون خانه نماز پیشین تان خواندید، انشاءالله ثواب جمعه را میگیرید. اگر رفت یگان سوال شرعی برای شما ضرورت باشد در مسئله عائلویتان یا در مسئله خودتان، برای پرسیدن این سوال باشد، به اجازه شوهر بیاید، رخصت است. اما فقط برای مجرد خواندن نماز جمعه اگر شوهرتان راضی نباشد، خواهش من همین است که اطاعت از شوهرتان کنید. خواهر عزیز، یا اینکه شوهرتان راضی کنید خودشان شما را در ماشینشان گرفته بیارن. السلام علیکم داملای شیرین سخن. سطر زن در بین زنها چی مقدار است؟ سطر زن یعنی سطر زن برای زن چی مقدار است؟ مقداری که مرد برای مرد است. یعنی زن از زن بیگانه میتواند از ناف بالا از زانو پایانش ببیند. زن مرد بیگانه برای زن بیگانه. در کتاب کراهت هم در مختصر هم هست که و تنظر المرأة الى المرأة و الى الرجل ما سوى بین السرة و الرکبه. یعنی غیر از بین زانو ناف دیگر جاش زنی بیگانه دیده میتوند با که ندارد. زمان عفو خواهد یا که مثلا همسایه در پیش همسایه سرش لوج باشد یا دستاش از کیف لوج باشد یا زانش پایان لوج باشد با که ندارد. در کتاب کراهت از ابا مولای میگن کتابشان گفتم که بیابتون طالب دخترانی که به بلاغت رسیدن سطر عورت را به جا نمی آورند، آیا تعلیم دادن اونها درست است یا نه؟
طالب دخترانی که به بلاغت رسیدند سطر عورت را به جا نمی آورند، آیا تعلیم دادن آنها درست است یا نه؟ اولش که خواهر عزیز، این دخترکایی که نزد شما برای قرآن خوانی می آیند، اونها را پیش از آموزاندن قرآن آداب اسلامی را تعلیم کنید. اونها را فهمانید، آداب اسلام، احکام سطر فهمانید. اونها را بگید که سطر فرض است، اگر رفت و قبول کنند بسیار خوب است، انشاءالله شما ثواب بگیرید. و الا قبول نکنند و گویند خدا خیر میکنیم اما میخوان که قرآن خوانند، شما یاد دادن گیرید، شاید از خواندن خودشان ثانی یک عبرت گیرند و از این بی حیایی باز ایستند. به هر حال شما تعلیم دید. همون کتابایی که درباره سطر است همون انشاءالله تعلیم دادن گیرید، خدا خیر بیداری در اونها پیدا می شود. در صلات مسعودی آمده است که زن حضرت انس با برکت دعای پیغمبر در یک تولد کردن 83 فرزند تولد کرد. آیا این راست است؟ این دروغ است. خدا رحمت دل صاحب مسعودی را، البته من خودم که اینو ندیدم، اون تو نگفته باشد، شاید وای گفته باشد که همه فرزنداش 83 تا است. این ممکن است. زیرا که رسول اکرم در حق انس دعا کردن وقتی که مادرش انس خردسال پیش پیغمبر آورد. حضرت انس مادرش میدهد بود، گفت یا رسول الله همین انس پسر من است، همین خانه شما در خدمت شما را کند، همین من به شما سپاریدم خدمت شما را کند، در حقش دعا کنید. رسول اکرم دعا کردن در حقش که اللهم اکثر، و فی روایت اللهم بارک فی عمره و ماله و ولده، خدایا عمر انس و فرزندای انس و مال و ثروت انس با برکت گردان. حضرت انس میگن از همین دعای رسول اکرم بود که من 121 بچه و نبیره داشتم میگن. اما این گفت صاحب مسعود خودش جوابش میگه خدا رحمتش کنه. این هیچ ممکن نیست که یازن در یوم 83 تزاید این اصال میکنن دشمنای خدا فهمان. خواهش میکنم اینا رو نخونید، اگر خواندم باور نکنید خط زدی کورش کنی باید تا اینکه دیگران نخوانند. آیا کعب الاخبار از دوره حضرت داوود تا دوره حضرت محمد صلی الله علیه و سلم حیات داشت؟ اولش اینکه کعب الاخبار یک عالم یهودی بود. محققای امروز میگن 121 سال یا 125 سال عمر داشت از اول تا آخر. این 4000 سال عمر داشت، این قدر پیغمبر دید، 4 کتاب میگن، این همه دروغ است. این یک. دیگه که کعب الاخبار در عالم اسلام در نزد محققا اون قدر آدمی به قدر نیست، وای صحابه نیست، وای رسول اکرم صحبت دیدگی نیست، و یک شخصی که در زمان حضرت عمر آمد اسلام آورد. خوب اکو اسلامی و اسلام حقیقی بود یا اسلامی رویپوش بود و برای از درون اسلام تو ضربه زدن بود، این خدا خودش میدونه حقیقت شد. به هر حال انسان است کعب الاخبار که در کشتن حضرت امیرالمومنین عمر این دست دارد، شریک است. بنابر امروز محققای عالم اسلام میگن اگر تحقیق امروزی تفتیشاتی میشد کعب الاخبار شریک قتل حضرت عمر است. خوب من این استم کارم نیست از این محققا رو چیز. اما من به شما سوال دادم، کعب الاخبار یک یهودی است، از وی مقربتر، از وی عزیزتر حضرت عبدالله ابن سلام صحابه رسول اکرم است. کسی از علماهای ما، از شیخای ما درباره وی چیزی نمیداند. اما کعب الاخبار کی وی خدمت به اسلام کردگی نیست. یهودی ها کتاب دروغ از نام وی پند کردن نوشته. این کتابی که درباره کعب الاخبار است، من از این منبر رسول اکرم با اطمینان کامل میگم که نوشته یهودی هاست که وی پند کردن، با همین دروغ های بافته او سری ما مسلمان ها را گیج کردن. و هیچی فضیلت ندارد، و چی فضیلت دارد؟ فضیلت در حضرت عبدالله ابن سلام است که یهودی است که رسول اکرم آمد ایمان آورد. هیچ کس وی نمیداند. اما کعب الاخبار که در اسلام چی زیان ها آورد دیگه همه وی میداند. حتی بعضی موسفیدای ما برای زیارت قبر او بخارا میرن، حالا که در بخارا نیست، این هم دروغ است. کعب الاخبار در شام مردگی است، در حمص قبر. این گفته که در صلات مسعودی است یا در بعض کتاب‌های فارسی است در شأن کعب الاخبار 100% دروغ است.
حضرت ایشان از شما خواهش دارم درباره شخصانی که به فرضهای الهی عمل نمیکنند میگویند که مسلمانی در دل است، دلمان صاف باشد شد کمتر صحبت میکردیم. خوب جوان عزیز در این باب من بارها صحبت کرده هستم. یعنی ما تاکید میکنم که مسلمانی در دل نیست، ایمان در دل است، مسلمانی در ظاهر است. ایمان محلش دل است، اما مسلمانی را نشانش در ظاهر است. مسلمان کسی را میگن که فرمانبردار امر خدا هست، نمازاش میخواند، روزه ماه مبارک رمضانش میگیرد، زکات مالش میدهد، عرق نمینوشد، زنا نمیکند، دزدی نمیکند، آدم این مسلمان میگویند. اگر مسلمانی در دل باشد، یهودی ها مسلمانند زیرا که اونها ایمانی به خدا دارند، زیرا که اونها در دلشان میدانند که محمد پیغمبر خدا هست، اما به زبان اقرار نمیکنند او را. اما این ما مسلمان نمیگوییم. حضرت حسن بصری رحمت الله علیه میگویند که ایمان چیست؟ ایمان ليس الإسلام بالتمني ولا بالتحلي، إنما الإسلام ما وقر في الصدور وصدقته الأعمال. اسلام فقط یک به زبان گفتن و به آرزو کردن نمی شود. اسلام همون است که از صدق دل با آن چیزهایی که خدا امر کرده است ایمان آوردنش باور داری و آن چیزی که خدا در شریعتش امر کرده است کردنش در ظاهر او را میکنی. این مسلمان میگویند. و الا فقط دل کفایه نمیکند. بنابراین من با باوری قطعی از این منبر صاحب رساله است میگم کسانی میگن که دل ما صاف است و نماز نمیخونند دروغ میگویند، زیرا که رسول اکرم میگوید انسان در بدن خود یک پارچه گوشت دارد که وی قلب میگویند اذا صلحت صلح الجسد كله و اذا فسدت فسد الجسد كله. اگر همون پاره عضو دل پاک باشد، در وی خوف خدا باشد، همه اعضای بدن او خدا ترس می شود. همان دل فاسد باشد و خدا ناترس باشد، همه اعضاش خدا ناترس. بنابر این سخن پیغمبر خدا صاحب شریعت دلالت میکنه اینا دروغگو هستند، اینا منافق هستند. آدم یک دفعه میدونن. خب السلام علیکم ایشان نورالدین جان. من یک قاری بچه هستم و 20 پاره قرآن را ختم کردم و من با دختر همسایه خود دل بستم که او از ونج است، من باشم از غرب. خانواده من میگویند که در ملت ما با ونجی ها دل بستن ممکن نیست و من نمیدانم چیکار کنم. التماس به من جواب درستش را گویید. خوب جوان خوب، خدا حفظ کامل که دو قرآن مکمل از خود کنید. اولش که در اسلام عشق ورزی نیست. اسلام عشق ورزی را قبول ندارد، زیرا که عشق ورزی آخرش فساد است، آخرش فاحشگی است، آخرش زناگاری است. اسلام عشق را قبول میکند که او عشق برای همسر خود باشد. شما همسر خودتان دوست دارید، به او اظهار محبت کنید، این درست است. اما زن بیگانه را عشق ورزی کردن درست نیست، حرام است. خوب در مسئله شما که دختر همسایتان دوست داشتی، اگر دختر مانند خود شما صالحه باشد، با حیا باشد، با عفت باشد، باید پدر و مادر شما کار کنند، همون خواهش شما را اجرا کنند. خوب میشد که پدر و مادر شما اگر همون دختر آدابش و اخلاقش اسلامی می بود، برای خرسندی شما، برای رازگی شما همین کار میکردند، شما را به مقصود تا میرساندن، خوب میشد. زیرا که در اسلام نسب اعتبار ندارد، در عجم نسب اعتبار ندارد. مادامی که او دخترک اگر مسلمان باشد، نمازخوان باشد، با حیا باشد، و شما در کفر است، مناسب است. و فی العجم اسلاما، فقها میگن در عجم کفر از جهت اسلام اعتبار دارد، نه از جهت نسب. بنابر این غرمی و این منجی، این حصاری و این کولابی یا این رامیتی و این فیضاباتی در اسلام نیست. ما همه مسلمان هستیم، ما همه برادر یکدیگر هستیم، ما همه بندگان خدا هستیم، ما یک هستیم. بنابر عزیزان من این روحی ملتچگی را از خودتان دور که این مصیبت است. حضرت بلال عجم سیاپوست بود. حضرت بلال یک آدمی بود سیاپوستی، لبهای غفصی که داشت که از سیاهیش شاید امروز کسی بیند به او سلام نمیکرد، لیکن رسول خدا همچنان او را دوست می داشت. حضرت عبدالرحمن ابن عوف که قریشی بودند، سید بودند، فرمودند خواهرت به بلال ته.
خواهرش حضرت عبدالرحمن بن عوف بلال دادن. همسر بلال خواهر حضرت عبدالرحمن بن عوف است، یکی از 10 یار بهشتی. در اسلام نسب نیست، ملت نیست. عزیزان من، بنابر من خواهش میکنم اگر دختر با حیا باشد، اگر دختر با عفت باشد، مناسب شما باشد، پدر و مادرتان باید با شما راضی شوند. و الا اگر دختری به حیا باشد، شما طالب علم و قاری باشه و به حیا باشد، خواهش من این است که از بحر او گذرید، شما پدر و مادرتان اطاعت کنید. رسول اکرم گفتن فاظفر بذات الدین، از همسر شما دیندارش انتخاب کنید، خوش اخلاقش با حیا و با عفت اختیار کنید. جوان خوب، این صحبت منو به پدرتان رسانید. داماد و عروسی که نکاح کرده باشند، در روز توی در یک ماشین آمدنشان درست است یا نه؟ بعد از نکاح درست است در یک ماشین شیشتنشان پهلوی یک دیگر؟ السلام علیکم ایشان نورالدین جان. من در وقتش گناه بسیار کردم تا حاضر هم، لیکن نمازم را میخوانم، روزه میگیرم. اکنون سنم به 45 رسیده است. از کارهای کردگیم 100 بار پشیمان هستم. کاری کردگی من بسیارتر زناگاری بود. چی کار کنم که گناه ما را خدا ببخشد؟ یک خیلی وقت گریه میکنم که خدای تعالی گناه ما را میبخشیده باشد یا نه، یا دوزخ جای من باشد. و خودم نفرت میخوانم و مرگ میخواهم از اون عمر گذشته خود. پشیمان هستم و من فهمانید که چیکار کنم. دامنای عزیز، مرا خدای تعالی میبخشد یا نه؟ دادری عزیز، پروردگار توفیق شما را زایدتر کند و مانند شما بارین گرفتار شهوت، گرفتار نفس، گرفتار دنیای غرب شدگی ها را از خواب غفلت بیدارشان کند و بازگشتی به خدا کند. آره، پروردگار غفور و رحیم است. وقتی که شما این قسم پشیمان داشته باشید، این قسم از گناههای خود نفرت داشته باشید، آب دیده داشته باشید، انشاءالله خدا گناه شما را میگذرد. زیرا که قرآن میگوید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت الله ان الله یغفر الذنوب جمیعا. پروردگار به بندگانش خطاب میکند که ای کسانی که از روی نادانی بر جان خود جبر کردید، معصیت و آلوده شدید، گناه را غوطیدید، امروز پیش از مرگ پشیمان شدید، بازگشت به سوی من کردید، بیایید من شما را قبول میکنم، توبه خالصانه کنید، من همه گناه شما را میگذرم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظیم. این آیه مبارکه آیه اول سوره اسراء است.
در این آیه پروردگار در نیمی از شب، در یک حصه از شب، در یک جزء از شب بردن پیغمبر بزرگوار خود را از مسجد الحرام، از شهر مکه به سوی مسجد الاقصی به سرزمین شام و ما و شما عزیزان بیان می سازد. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم 2 سفر انجام دادند. یکی سفر زمینی بود از مکه مکرمه تا سرزمین شام، از مسجد الحرام تا مسجد الاقصی. این سفر زمینی بود. و یکی سفر آسمانی است که از مسجد الاقصی به آسمان، به عالم بالا، به سدرة المنتهی، به آن جایی که خواسته بود خدا. مفسرین کرام میگن کلمه سبحانه در جایی که تعجب آور باشد، در کاری که آدم به تعجب اندازد، یا در دیدن منظره که شخص مفتون خود سازد، کلمه سبحانه استفاده می شود. که پیغمبر بزرگوار می فرمایند بكل اعجوبة سبحان الله. وقتی که شما هر یک کاری تعجب آور ببینید، زود کلمه سبحان الله را به زبان جاری کنید. مثلا شما میبینید یک جوان، یک طفل که 4 ساله با یک صوت زیبا، با یک فصاحت قرآن میخواند، زود سبحان الله گویید. این مفتون این منظره شده، همان خدایی که این طفل که 3 ساله را با این فصاحت و بلاغت قرآن خوان گردانید، او را به پاکی یاد کنید. معنای سبحانه یعنی به پاکی یاد میکنم تو را ای خدای بزرگوار. معناش همین است. اسبحک سبحان الله یا ربی. برای چی پروردگار این آیه مبارکه را به سبحانه آغاز کرد؟ سبحان الذی اسری. زیرا که واقعی اسرا، واقعی معراج، این یک خارق عادت بود، این یک کار بود که از قوه بشری بیرون بود و شنیدن آن هر شخصی با ایمان به تعجب می انداخت. از این سبب پروردگار این کلمه را در آغاز سوره اسراء که درباره معراج بحث میکند آورد. پاک استی تو ای خدای بزرگوار و توانا که در یک حصه از شب، در یک جزئی خردی از شب، اسرا کسانی که شناخته به لغت عرب باشند در شب حرکت کردن را میگویند. مفسرین کرام میگن بعد از کلمه اسرا آوردن کلمه لیلا چه معنا دارد؟ وقتی که خود اسرا شب رفتن باشد، لیلا چه معنا دارد؟ مفسرین کرام میگن لیلا تنوینش برای تقلیل است. یعنی پروردگار اشاره به این کرد که من حبیب خود محمد در یک حصه خیلی کمی از شب، نه اینکه 1 ساعت یا 2 ساعت، بلکه از این هم شاید کمتر، از مکه به شام بردم و از شام به آسمان برآوردم و از آسمان به عرش بردم و با او ملاقات کردم. معناش همین است. الذي باركنا حوله لنريه من آیاتنا. همان سرزمین مقدس، همان سرزمین شامی که خدا میگد ما او را صاحب برکت قرار دادیم. زمینش هم سر برکت است، مسجدش هم جای نزول وحی خدا بود، جای بعثت پیغمبران بنی اسرائیل بود که مبارک با نزول وحی بود.
مبارک با نزول کتابهای آسمانی بود، مبارک با بعثت پیغمبران بنی اسرائیلی بود. و همان سرزمین حبیب خدا بود. انه هو السمیع البصیر. پروردگار ذات است که شنوا هست به سخنان و به مناجات بندگان، خواه مؤمن باشد خواه کافر، خواه موحد باشد خواه ملحد، سخنان همه اونها را شنیده ایستاده است و هرچی با زبان میگویند میشنود و هر دعایی میکنند اجابت میکنند. البصیر بینا هست به حال بندگان خود. یک جایه با شما عزیزان به شهر مکه می رویم، پیغمبر بزرگوار می بینیم در یک حصی از شب بعد از خواندن نماز عبادتی که داشتند در نزد خانه کعبه ردای مبارک بر دوش خوابند. این چند لحظه است عزیزان من، شاید یک ساعت کوتاه است، یک ساعت کم است ما یک جایی همراه پیغمبر خدا هستیم. ما این منظری زیبا را با چشم دل تماشا داریم. رسول خدا خوابند. روایت بخاری است شب اول 3 نفر از ملائکه های مقرب الهی می آیند، جبرائیل و میکائیل و اسرافیل. پیغمبر خدا را به یکدیگر شناسا میکنند، میروند. شب دوم می آیند، رسول اکرم که در خواب بود حضرت میبردارند نزد آب چاه زمزم میبرند. این روایت بخاری است که کوتاه مختصر ذکر میکنم. سینه مبارک شق میکنند، پاره میکنند، شق صدر برای رسول اکرم، چگونه که در خرسالشان صادر شد در شب معراج هم صادر شده است. این روایت صحیح حضرت امام بخاری است. سینه مبارک شق میکنند، قلب حضرت میبرارند، با آب زمزم میشویند، او را پر از علم و حکمت میکنند، باز به جای خود میگذارند و سینه مبارک باز مثل پیشتره جا به جا میکنند، یعنی جمع میکنند، باز در جای خود آورده میگذارند. در این حالت رسول خدا شرفه را حس میکند، شرفه پا. چشم حضرت در خواب بود اما دلش در بیداری است، زیرا که تمام پیغمبران الهی اگر چشمانشان در شب خواب باشند دلهای اونها بیدار است، زیرا که اونها همیشه منتظر برای قبول کردن وحی الهی هستند. لحظه اونها خواب نمی روند، لحظه اونها در غفلت نمی شوند. حضرت می فرماید این عینی تنامان ولا ینام قلبی، چشمان من پوشیده می شود خواب می برد اما دل من همیشه بیدار است. مولانا معینی می گوید دو چشم در خواب و دل در استقامت، زبانش امتی گو تا قیامت. در بعض روایات آمده است که جبرئیل امین با دست مبارک پای رسول اکرم میمالید. حضرت چشم کشادند، دیدن رفیق وحی خود جبرئیل پایان پای محمد ایستاده است همراه میکائیل. این در بعض روایت است. السلام علیک یا رسول الله، جبرئیل امین سلام کرد. رسول خدا جواب سلام جبرئیل گرداندند و با یک آداب و با یک تعظیم خاص جبرئیل امین
این دعوت رسمی پروردگار خدا به حبیبش به خلیلش محمد رسانید. گفت یا محمد ربک یقرئک السلام، خدا به تو سلام میفرستد، بعد از سلام تو را دعوت دارد به عالم بالا به نزد خود. در اینجا پروردگار صاحب دعوت است، رسول خدا مدعو است، دعوت شده. جبرئیل امین آورنده پیغام، آورنده دعوت خدا به سوی حبیب خداست. رسول اکرم خیستند، براق آماده بود. پیغمبر خدا میگویم براق مرکب بود سواری که رنگ او سفید بود، جسته او کلانتر از خر، از حمار، از مرکب الاغ و خوبتر از اسب بود. آنچنان تیز رفتار بود که پای او در آخرین جایی که نگاه کنیم چشم میرسد به آنجا میرسید. یعنی از صدا هم تیز پرواز بود. رسول اکرم میگه من بالای براق سوار شدم، جبرئیل امین در دست لجام براق به سوی شام پرواز نمودیم. حضرت مولویم در نظمش می آید در معدن حال میگوید تشریف زمینش همه را والا نموده، تشریف زمینش همه را والا نموده، تشریف سما جمله به غوغای محمد، تشریف سما جمله به غوغای محمد. جبریل جلودار براق شب معراج، جبریل جلودار براق شب معراج، حوران صفی در صف به تماشای محمد، حوران صفی در صف به تماشای محمد. والمعراج حق وقد أسري به صلى الله عليه وسلم في اليقظة من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، ومن المسجد الأقصى إلى السماء، ومن السماء إلى حيث ما شاء الله إلى سدرة المنتهى، فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى. این عبارت خود حضرت امام اعظم رحمت الله علیه است. حضرت امام میگن معراج این حق است. پروردگار حبیب خودش با جسد با بیداری در یک حصه شب از حرم مکی به حرم قدس برد و از آنجا به آسمان بالا برد و از آسمان بالا به سدرة المنتهی برد و از آن بالا به آنجا که خواسته بود خدا بود. این سخن حضرت امام اعظم رحمت الله علیه است. رسول اکرم آمدن مسجد الاقصی، براق خدا در سنگ بزرگی که نزد دروازه مسجد الاقصی بود لنگر کردند، یعنی آنجا بستند حلقه‌ای که در آنجا بود و دروازه مسجد کشاده بود. رسول اکرم مسجد در آمدند، با امر پروردگار خود تمام پیغمبران الهی در مسجد به پیشواز حبیب خدا جمع آمده بودند. البته مراد از ارواح پیغمبران نه با جسد. و محمد اطرافش پیچانده گرفتند مانند که ستارگان در اطراف ماه جمع می شوند. شب ظلمانی بود، شب تاریک بود. آن وقت مسجد الاقصی مانند امروز باره این چراغ‌های الکتریکی نداشت.
برای نماز صف کشیدند. پیغمبر خدا هم در صف ایستاد، انتظار آن بود که امام بشود در این انبوه بزرگ پیغمبران الهی. حضرت ابراهیم خلیل دست دراز کرد، دست محمد را گرفت و گفت ای حبیب خدا محمد پیش آ و این 2 رکعت نماز امام شده بخوان. رسول اکرم 2 رکعت نماز همراه پیغمبران الهی خواندند. امام شدن جناب پیغمبر در مسجد الاقصی در حضور تمام پیغمبران الهی اشاره به این بود که این مسجد الاقصی که تا امروز مکان وحی پیغمبران بنی اسرائیل بود و مکان دعوت اونها بود و شرکت خصوصی اونها بود، اکنون تمام شد. از این شب این جانب این شرکت محمدی است و در این مسجد امت محمد نماز میخواند. پروردگار این مسجد از دست دشمنان خلاص گردان و به دست موحدان بندگان خالص سپار. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بعد از انجام نماز جبرئیل امین در دست 2 ظرف آب، 2 ظرف به یکی شیر بود به دیگر آب، پیغمبر خدا را پیشواز گرفتند. رسول اکرم شیر اختیار کردن و نوشیدند. جبرئیل گفتند اصبت الفطرت یا محمد، تو فطرت یافتی، فطرت خالص اسلامی و ایمانی را اختیار کردی برای امتت ای محمد. ثانی رسول اکرم با عالم بالا برآمدنشان آغاز شد. خوب در اینجا مفسرین کرام عزیزان من چند اشاره دارم میخواهم پیش از آن که به عالم بالا پرواز کند پیغمبر خدا به شما بیان کنم. اشاره اول این است که برای که پروردگار من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی گفت در این آیه مبارکه، حالا که او وقت خانه کعبه مسجد نبود، باید او بیت الحرام نبود. خدا باید میگفت که سبحان الذي اسرى بعبده من البيت الحرام الى البيت المقدس. هر دوشم مسجد نبود، هر دوشم جای عبادت نبود، بلکه بیت الحرام مکان بتهای مشرکان بود که 360 خدا در وی داشتند. بیت المقدس هم جای فساد و خونریزی رومی ها و یهودی ها بود که هر روز خونریزی ها بود در اونجا. خدا مسجد گفت. در اینجا عزیزان میگم بشارت است برای امت اسلام. قرآن این بشارت، این خوشخبر برای پیروان خود رسانید. گویا اینکه پروردگار اعلان کرد که ای امت اسلام، زود است که شما این 2 سرزمین، این 2 شهر، این 2 خانه را به دست خود، به تصرف خود می‌دارید و آن را برای عالمیان مسجد قرار می‌دهید. الله ببین، مسجد الحرام نبود، بیت الحرام بود. در اطراف 360 بت بود. مشرکای مکه اونها را تعظیم میکردند، بعضی اونها قربانی میکردند. سال 8 از هجرت بود، یعنی 9 سال بعد از واقعه معراج. عزیزان من، معراج پیش از هجرت رسول اکرم 1 سال پیش رخ داد. 9 سال بعد از این حادثه، بعد از حادثه معراج، رسول اکرم صلی الله علیه و سلم با لشکر خود، با صحابگان بزرگوار خود جانب مکه روان شدند. اینی چگونه بیت الحرام مسجد الحرام شد من به شما بیان دارم. این شهر مکه را به جنگ و به خونریزی فتح کردند. پیغمبر بزرگوار با آن قوه‌های مسلحی که داشت، نه با غرور و با تکبری، نه با اینترویو دادن به تلویزیون و با ژورنالیستا با یک غرور و منمنی چگونه که بوش
در وقت گرفتن عراق داد، بلکه باید تواضع و خاکساری که سر مبارک از تواضع بالای زین نرسید، با خواندن سوره انا فتحنا با زبان به ذکر پروردگار با آب دیده به داخل حرم شدند. سواری اشتری خود نزد خانه کعبه آمدند و فرمان دادند این 360 خدایی که مشرکای مکه پرستش میکردند برآورده شکستن و پرتافتند و این خانه را که ابراهیم و اسماعیل فقط و فقط برای یکتا پرستی و خدا پرستی ساخته بود، از نو جای عبادت عالمیان اعلام کردند. 9 سال بعد از واقعی معراج رسول اکرم بلال گفتم بلال برا بالای خانه کعبه با صدای جرنگاستی خود نام الله اکبر به شهر مکه پهن کن. بلال بالای خانه کعبه برآمد، صدای جرنگاستی بلال الله اکبر در شهر مکه پهن شد. مشرکهای متکبر و مغرور که به بلال نفرت داشتن حتی با اون نان خوردن تبشان نمیکشید، از شنیدن آواز جرنگاستی بلال حیران شدند. گفتن محمد آدم نیافتی بالای خانه کعبه خانه خدا برآرد که این زاغ سیاه را برآورد؟ پروردگار که صاحب بلال بود، خدای بلال بود، خدایی که در نزد او نسب قدر ندارد، ثروت قدر ندارد، منصب قدر ندارد. زو جبرئیل امین فرمان داد که به حبیب من، به بندگان من این آیه مبارکه بار تلاوت کن. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. الله پروردگار گفت به حبیب من این آیه را ببر و بخواند به مردم، به بشریت اعلان کند که بلال زاغ سیاه نیست، بلال دوست خداست. ای مردمان شما بدانید همه شما را من از یک مرد و از یک زن آفریدم. اصل همه شما آدم و حواست، چی سیاه پوست و چی سفید پوست، چی عرب و چی عجم، چی ترک و چی تاجیک. و من شما را به قبیله ها، به گروه ها، به ملت ها، به محل ها تقسیم کردم به خاطر آنکه لیتعارفوا، یکدیگر شناسید، به یکدیگر داد و گرفت کنید، به یکدیگر رفت آمد و تجارت کنید، سبب آبادی دنیا شود. و شما بدانید که نسب در پیشگاه من قدر ندارد، ثروت و بایگری در پیشگاه من قدر ندارد، منصب در پیشگاه من قدر ندارد. ان اکرمکم عند الله اتقاکم، همان شما در پیشگاه من قدر دارد که با تقوا باشد، با ایمان باشد، پرهیزگار باشد، اگرچه غلام سیاه باشد، اگرچه فقیر و نادار باشد. اعلان کن. نسب پرستان به نسبشان مغرور نشوند، ثروتمندان به ثروتشان مغرور نشوند، منصبدارها به منصبشان فریفته نشوند که در پیشگاه خدا قدر اینها ندارند. ان اکرمکم عند الله اتقاکم، کسی با تقواست، کسی با ایمان است، کسی پرهیزگار و پاکیزه است، کسی که آب دیده دارد، کسی که زبان پاکیزه دارد،
کسی که لقمه حلال دارد او به خدا نزدیک است. الله، از آن روز بیت الحرام مسجد الحرام گشت. از آن روز اینجا نیست انشاءالله تا روز قیامت مسجد است و امت اسلام از همه گوشه و کنار عالم در او نماز میخوانند و نماز خواهند خواند تا قیامت. بیت المقدس چی؟ کی او مسجد شد؟ عزیزان من، سال 15 از هجرت بود. لشکر اسلام در خلافت امیرالمؤمنین عمر با رهبری حضرت ابو عبیده عامر بن الجراح و دیگر سرفرماندهان لشکر اسلام عمرو بن عاص، یزید بن ابی سفیان زمین شام فتح کردند و از دست رومی ها آزاد کردند و هرقل با لشکرش عقب پرداختند و این بیت المقدس در تصرف لشکریان اسلام درآمد. سال 15 از هجرت. با تکرار میکنم عزیزان من، یعنی 16 سال بعد از معراج رسول خدا. وقتی که سرداران لشکر اسلام به مسجد الاقصی نزدیک شدند به بیت المقدس و از بطریک آنجا، یعنی از پاپ آنجا، ملای آن مسیحی که از جانب هرقل بود و خانی بیت المقدس پرتاخته جامعه را طلب کردند که کلیدی مسجد به دست اونها سپارد. اما آن بطریک، یعنی آن مسیحی دیندار عالم مسیحی، وقتی که این سرداران لشکر اسلام دید گفت من کلید این خانه را به شما نمیدهم، من کلید این خانه را به همون شخص میدهم که من صفتهای او را در تورات و انجیل خواندم، در کدام شما اون صفت من نمیبینم. هرچند سیاست هم کردن او راضی نشد به سپاردن کلیدهای بیت المقدس. حضرت ابو عبیده مکتوب تعجیلی به مدینه منوره فرستادند. از حضرت عمر رضی الله تعالی عنه مشورت پرسیدند که واقعا این از چی کار کنیم. حضرت عمر خودشان برای رفتن به سوی سرزمین شام آماده شدند و گفتند که تا رفتن من شما کاردار نشوید، من خود با آنجا می روم. سفر رسمی حضرت عمر امیر مومنها، امیری که عالم سیاست او به لرزه آورده بود، امیری که امپراتور کسرا را پاره پاره کرده بود، امیری که قامت هرقل و امپراتور روم شکسته بود، پنج شد. حضرت امیرالمؤمنین عمر از مدینه به بیت المقدس می رود، به شام. گزیته ها اعلان کردند، رادیوها اعلان کردند. اما این سفر چگونه بود؟ مانند سفر پرزیدنت های امروزه که پیش از رفتن خود 3 عملیات کارگران مخصوص اداره هاش می روند شهر احاطه میکنند. KGB یا FSB را روان کرد، یا سرور کارگراش رفتن و سرزمین شام احاطه کرده گرفتند، یا راه را همه را کنترازه گرفتند. عملیات مخصوصی عمر پرواز میکند. نه عزیزان من، عمر همراه خود در این سفر یک خچیر گرفتند، یک خچیر، و یکی از غلامهای خود که حافظ قرآن بودند، کلام قرآن خدا را از یاد میدانستند، همراه گرفتند و توشه راشان در پاچه خرجینشان بود.
عمر نه از کسی میترسید، نه از کسی خوف داشت، زیرا که عمر به کسی جبر نکرده بود، به کسی ظلم نکرده بود که از کسی وهم کند، از کسی ترسد. باور کنید عزیزان من، از مدینه منوره تا بیت المقدس 850 کیلومتر است. آن وقت با پای اشتر 1 ماه میرفت، 1 ماه می آمد. 1 ماه را حضرت عمر سواری مرکب از مدینه منوره بیرون شدند بعد از وداع با صحابگان پیغمبر. خودشان و غلامشان ماشینه های مخصوصی تیرناگذر نداشت، همراهشان گروهی مخصوصی ژورنالیستا و تلویزیون نبود. روان شدند. در راه گاه حضرت عمر سواری مرکب بودند، می رفتند. بعضی وقت می فرامدند، غلام خود سوار می کردند و خود پیاده می رفتند. غلام سوار می شد. گاه می رفتند هر دو پیاده مرکب خالی هی می کردند تا اینکه که می راحت کند، که می دم گیرد. عدالت ببین، رحم دلی رو ببین. عمر دست پروردی این انستیتوتی کجا بود؟ دست پروردی کدام مکتب دیپلماتی بود؟ عمر دست پروری مدرسه محمدی بود، مسجد بود که چوبش از چوب خرما بود، بالاش باشد برگ خرما بود. نه یونیورسیتی نیویورک، نه یونیورسیتی لوموناسوف، نه اکادمیای دیپلماتی، هیچ کدامش تمام نکرده بود. حتی به همون مرکبی که سوار میشد به هوای دلش میسوخت، گاه سوار میشدند، گاه او رو خالی حیات میکردند. زیرا که وای از زبان پیغمبرش این حدیث قدسی رو شنیده بود که پروردگار میگوید اذا اردتم رحمتی فارحموا بخلقی، اگر شما میخواهی که رحمتی من به سزاوار کنید، بندگان من ده، مخلوقات من ده رحم کنید. الله 1 ماه راه رفته، گاه سوارو گاه پیاده. به سرحد شام نزدیک شدند. سرداران لشکر حضرت ابو عبیده و عمرو بن عاص، شرحبیل ابن حسنه و یزید بن ابی سفیان پیشواز برآمدند. سواری اسبها دیدند که حضرت عمر سوار و غلام پیاده آمده ایستادند، پیشواز گرفتند. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به نبات فرمودند که عمر تو انسانی هستی که شیطان از سایه تو میترسد. از سایه عمر شیطان میگریزد، تو انسانی. سرداران لشکر پیشواز گرفتند. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه پیاده بودند، کفشی چوبین در پاشان بود، خاک توبک بر راه خاک بود. حضرت ابو عبیده گفتند امیر المؤمنین عمر جان من فدای تو، این راه خاک است، بالای اسب من سوار شو، پیاده نرو. حضرت عمر گفتند نه، من پیاده بالای خاک قدم میزنم. انا اخوض فی التراب لاننا اذلاء فاعزنا الله بالاسلام. ما خار بودیم، بیقدر بودیم، ما را خدا به این عزت رسانید، به اسلام رسانید. من از خاک هستم، من نمیخوام از خاک نفرت کنم. مورخان میگویند سبحان الله، مورخان میگویند وقتی که داخل مسجد الاقصی میشدند، داخل شهری بیت المقدس میشدند، نوبت سواری غلام آمد. فرصت سواری غلام آمد. حضرت عمر از خچر فرامدند، غلام سوار کردند. خوشان نقطه از خچر در دستشان غلام سواره داخل مسجد شدند. وقتی که بطریق یعنی این پاپ مسجد دید که آمدی ایستادن سواره لشکریان اسلام و کسی در مرکب سوار و کسی لجام مرکب در دست،
دیدم برابر به پیشوازش دوید و کلیدهای مسجد به دست حضرت عمر داد. گفت تو هستی همان کسی که من صفت تو رو در تورات و انجیل خواندم، تو هستی. یعنی من خوانده بودم که این کلید و شخصی به دست بگیرد که کرته او 17 یماق دارد و در وقتی در آمدن این شهر غلام و سوار خودش پیاده می درد. من اینو در تورات خوانده هستم، این تو هستی. گفت برابر کلیدی مسجد دست حضرت عمر داد. عمر کرته مبارکشون 17 یماق داشت که گاه صحن مسجد رسول اکرم پر از طلا میشد، از لباس میشد، اما لباس عمر 17 یماق داشت. الله رسول صلی الله علیه یا رسول الله، خدایا درود خود بر این پیغمبر بزرگوارت فرست به خاطر تربیت کردن این تو شخصیت ها مانند عمر، مانند ابوبکر و عثمان و علی که به عالم دادن. حضرت عمر مسجد کشادن در آمدن. این همان مسجد بود که رسول اکرم در آن نماز خواندند 16 سال پیش و از آنجا به عالم بالا پرواز کردند. در بعض کتاب‌های سیر یا کتاب‌های معراج نامه آمده است که گویا رسول اکرم بالای سنگ برآمدند. وقتی که با عالم بالا می برآمدند سنگ از کفای رسول اکرم بالا شدن می گرفت. حضرت به او گفتند کیف سنگ در جاش ایستاد و این سنگ معلقی افسانویه که تا این وقت در ذهن هر یک مسلمان از این کتاب‌های افسانوی می خواندند پیدا شده است. او سنگ دروغ است عزیزان من. رسول خدا بالای هیچ سنگی هم نبرآمدند. رسول اکرم از مسجد برسواری براق و معراج بالا برآمدند. معنای معراج نربان است. صیغه معراج بر وزن مفعال، این اسم آلت است. آلت بالا برآمدن نمیگن که ما تاجیکا او رو نردبان میگوییم، اما اون نردبان چگونه است و کیفیت چیست او ما برای بحث نمیکنیم، زیرا که از جمله علم غیب است. رسول خدا بالا برآمدند. آسمان اول جبرئیل امین آسمان اول دست زد، تخت کرد. دروازه‌بان آسمان اول پرسید که تو کی هستی؟ جبرئیل گفت من هستم. جبرئیل امین همراه تو کیست؟ همراه من محمد است. دروازه را کشادند. وقد بعث محمد قال نعم. روایت بخاری است. حضرت آسمان اول به قدم زدند، دیدند حضرت آدم علیه السلام نشسته. جبرئیل امین گفتن حبیب خدا بابا آدم اخرا سلام کن. رسول خدا نزدیک آدم رفتند، سلام کردند. حضرت آدم پیشواز گرفتند، حبیب خدا را خیر مقدم گفتند و از آنجا با آسمان دوم برآمدند. در آسمان دوم حضرت عیسی و حضرت یحیی که این دو پسر خاله هستند رسول اکرم پیشواز گرفتند و از آنجا با آسمان سوم برآمدند. در آسمان سوم حضرت یوسف علیه السلام پیغمبر بزرگوار پیشواز گرفت. عزیزان من این سفارش از جانب پروردگار بود. پیش از آن که رسول اکرم از مسجد الاقصی به عالم بالا پرواز کند، پروردگار قرار سال فرمان برآورد که پیغمبران مرسل من شما 7 نفر زود به هر آسمان برآیید و حبیبی من پیشواز گیرید. در آسمان سوم یوسف بود. حضرت یوسف زیبا، یوسفی که از تماشای او، از یاد دیدن او زنهای زیبای مصر دستان خود بریدند.
وقطعنا أيديهن وقلنا حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك کریم. رسول خدا میگه وقتی که یوسف من در آسمان سوم دیدم، به او سلام کردم و او من پیشواز گرفت و مرحبا گفت بالاخ الصالح و النبی الصالح. او چنان زیبا بود که لقد اعطی نصف الحسن، قسم به خدا که گویا نصف زیادی انسانیت خدا زیباییش با یوسف داده بود. یوسف حضرت جابر ابن سمره چی میگوید؟ شب در مسجد در مدینه منوره همراه پیغمبر خدا نشسته بودند و کان البدر فیها و کان القمر فیها بدرا. همون شب میگه شب 14 بود، ماه نصف شدگی بود، وقتی پردگی ماهتاب بود. چنان مدینه و مسجد رسول اکرم روشن بود، صحنش که مانند روز، آسمان بی غبار. شما جابر میگوید گاها به ماهتاب نگاه میکردم، گاها به جمال زیبای محمد نگاه میکردم. فوالله قسم به خدا که حسن و جمال محمد زیباتر در چشم من از روشنایی ماهتاب بود. یا الله. با آسمان چهارم برآمدند. در آسمان چهارم حضرت ادریس رسول خدا را پیشواز گرفتند و با آسمان پنجم برآمدند. در آسمان پنجم حضرت هارون پیغمبر بزرگوار پیشواز گرفتند و با آسمان ششم برآمدند. در آسمان ششم حضرت موسی علی نبینا و علیه السلام پیغمبر بزرگوار ما را پیشواز گرفتند. بعد از واخری و سلام رسول خدا گذشت و روان شده بودند به سوی آسمان هفتم که صدای گریه موسی بلند شد. این روایت صحیح است، در بخاری هم هست. حضرت موسی را آواز گریهش بلند شد. پرسیدند موسی گریه برای چیست؟ حضرت موسی در جواب گفتند برای خاطر آن گریه میکنم که ان غلاما بعث بعدی، یک جوان بعد از من به پیغمبری مشرف گشت که نامش محمد است، الان گذشته. و یدخل امته الجنة اکثر من امتی، امتی محمد بسیارتر جنت میبرد از امتی من دیده. ببین موسی در شب معراج برای پیغمبر بزرگوار ما گریه کرد به خاطر آنکه امتی او بسیارتر از امت موسی جنت می‌دارد. آره این وعده قرآنی، ثلة من الاولین و ثلة من الاخرین. رسول اکرم گفتند از سه دو حصه اهل جنت، از سه دو حصه بهشتی ها امت محمد است، امت من است. از شکر خدایا ما و شما از امت حبیبش قرار داد. با آسمان هفتم برآمدند. حضرت ابراهیم علیه السلام پیشواز گرفت. بعد از واخری با حضرت ابراهیم با عالم بالا پرواز کردند. از پرده های نور گذشتند، به سدرة المنتهی رسیدند. رسول اکرم میگه سدرة المنتهی نام درختی است که برگه های او مانند گوشه های فیل کلان کلان است و میوه او بسیار با لذت و شیرین مانند کدو کلان است که در حدیث آمده است که هر لحظه هزار رنگ میگرداند، هم برگاش و هم نودهاش و هم میوهاش. رسول اکرم گفتند کلمات یافت نمیشود که این درخت ما زیباییش بیان کنیم.
رسول خدا دو بالاتر برآمدند، پرده های از نور که همه را فرا گرفته بود گذشته رفتن می گرفتند. حضرت حس کردند که خود تنها هستند. او رفیق سفر که از مسجد الحرام از مکه سر کرده تا اینجا همراه بود صحبت میکرد، او را آوازش گم کردند، شرفی پاش گم کردند. گشتند به اطراف خود نگاه کردند که جبرئیل نیست. ندا کردند یا جبریل، یا اخی جبریل این انت؟ گفتن برادر جبریل کجا شدی تو؟ افی هذا المکان و فی هذه الحاله یترک الخلیل خلیله، در هم تو جا در هم تو حالت دوست می پرتاب، اور کجا رفتی؟ حضرت جبرئیل امین صداشم بلند شد، اما خوشان دیده نمیتانست، زیرا پرده های نور بود. گفت حبیبی محمد انک لو عبرت اخترقت، اگر تو پیش رفتن میگیری، اما انا این تقدمت احترقت، اما اگر من یک قدم پیش زنم من پار و بلون همش میسوزد. فوالذی بعثک یا محمد بالحق نبیا، قسم به همان خدایی که تو رو پیغمبر کرده فرستاد، تو پیش میروی، اما من اگر یک قدم پیش زنم همه بار و پناه من میسوزد. لو تقدمت خطوة واحدة لاحترقت بنور الجلال. الله. سعدی بزرگوارا در بستانش در مدح رسول اکرم یک نظم دارد. حضرت میگویند جناب پیغمبر وصفش داد، بلا قامتی لات بشکست و خورد، بلا قامتی لات بشکست و خورد، به اعزاز دین آب عزا ببورد. با صدای کلمه لا اله الا الله قامت لات که مشهورترین بت مکه بود شکست، پاره کرد. به اعزاز دین آب عزا ببورد، به عزت دادن اسلام و دینش همه آبروی که عزا نام بوتی از مشرکاست از بین برد، او را هم شکست. نه از لات و عزا برآورد و گرد که تورات و انجیل منسوخ کرد. محمد نه این که فقط لات و عزا را شکست و بخواب یکسان کرد، دین بت پرستی را از بین برد، بلکه تورات و انجیل هم، این دو کتاب خداوندی را هم حکمش بیکار کرد. شریعت موسی و عیسی را هم بیکار کرد که تورات و انجیل منسوخ کرد. شب برنشست از فلک درگذشت، شب برنشست از فلک درگذشت، به تمکین و جاه از ملک درگذشت. شب برنشست از فلک درگذشت، به تمکین و جاه از ملک درگذشت. چنان گرم و در تیه قربت براند که در صدر جبریل از او باز ماند. چنان گرم و در تیه قربت براند که در صدر جبریل از او باز ماند. بدو گفت سالار بیت الحرام که حاملی وحی برتر کرام، که در دوستی مخلصم یافتی، عنانم ز صحبت چرا تافتی. این سخنهای سعدی است که در دوستی مخلصم یافتی، عنانم ز صحبت چرا تافتی. بگفتا جبرئیل گفت، بگفتا فراتر مجالم نماند، بماندم که نیروی بالم نماند. اگر یک سری موی پیشتر پرم
فروغی تجلی بسوزد پرم. اگر یک سری موی برتر پرم، فروغی تجلی بسوزد پرم. و ما منا الا له مقام معلوم. قرآن میگوید هر کدام از ملائکه های الهی هم به خود مکان مخصوص دارند، نمیتوانند از اون مکان خود پیش روند. اگر یک سر موی برتر پرم، فروغ تجلی بسوزد پرم. نماند به زندان دوزخ اسیر، کسی را که دار باشد چنین دستگیر. چه نعتی پسندیده گویم تو را، چه نعتی پسندیده گویم تو را. علیک السلام ای نبی الورا. حضرت سعدی خدا رحمت کنه در مدح رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در بستانش اشاره به همون معراج رسول خدا میکنه. خب پیغمبر خدا پیش رفتن به عرش الهی رسیدن. ناگهان صدای محمد بلند شد. التحیات لله والصلوات والطیبات. خدایا همه عبادت های زبانی من، همه عبادت های بدنی من، همه عبادت های مالی من خاص و خاص برای توست یا الله. رسول اکرم گفتند در این وقت از جانب پروردگار سلام دوستانه، سلام عاشقانه به حبیبش صدا داد. السلام علیک ایها النبی و رحمت الله و برکاته. پروردگار گفت سلام من بر تو ای محمد، ای حبیب من، و رحمت خدا و برکات او بر تو. پیش بیا. بعد از شنیدن سلام پروردگار خود جناب پیغمبر جواب گردان. چی گفت؟ السلام علینا و علی عباد الله الصالحین. خدایا سلام تو نه فقط برای من بلکه به همه پیغمبران بزرگوارت و به همه بندگان موحد و صالح تا روز قیامت. اشهد ان لا اله الا الله. رسول خدا من شهادت میدهم که غیر از تو اله دیگر پروردگار نیست. تو هستی معبود و تو هستی حاجت برار و تو هستی شفا دهنده و تو هستی فریاد رس. پروردگار در جواب حبیبش گفت و اشهد ان محمدا عبده و رسوله. منم شاهدی میدهم که تو ای بندی من، ای محمد پیغمبری من هستی، بندی من هستی. در این واقعی دو به دو پیغمبر بزرگوار با پروردگار خود که اسرار او را خدا میداند و خودش، آیا رسول بزرگوار پروردگار خدا با چشم سر دیدن یا نه؟ که در این اختلاف روایات است. صحابه های پیغمبر بزرگوار به دو گروه تقسیم شدگی هستند. بعضیاش میگویند دیدن مثل حضرت عبدالله ابن عباس و دیگران. بعضیاش میگن نه، حدیث ابوذر حجت میکنند که رسول اکرم گفتند هل رأیت ربک؟ پیغمبر خدا گفتند انا اراه. چگونه من او را ببینم؟ گفتی که هو نور، همش نور بود، یعنی تجلیات الهی همه نور بود. بنابر وقتی که روشنایی بلند باشد شما میتوانید پس روشنایی را ببینید که چیست. خوب اینم علمش به خدا حواله میکنیم. دیدن پروردگار که در دنیا
ممکن است، اما این چشم عادی نمیتواند جمال پروردگار را ببیند و دیدن جمال پروردگار برای بندگان موحد و مؤمن این مشرف میگردد روز قیامت. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. وجوه یومئذ ناظره الی ربها ناظره، که در این باب من صحبتی یک ساعته جمعه های گذشته سالهای پیش داشته بودم در باب رویت، شما می توانید اثر با آن مراجعه کنید. در این صحبتی دو به دو آن هدیه‌ای که پیغمبر بزرگوار به خدا برد و آن هدیه‌ای که از پروردگار برای خود و امت قبول کرد، عزیزان من، چی بود؟ هدیه محمد به درگاه بی نیاز پروردگار این گناه امت بود. خدایا من برای تو گناه امت هدیه آوردم که امت من گذر، و هدیه پروردگار برای پیغمبر بزرگوارش و امت اسلام این 5 وقت نماز بود. پروردگار گفت که حبیبی من این 5 وقت نماز اگرچه در اول 50 بود، اما با مصلحت حضرت موسی رسول اکرم رفتن و آمدن به 5 قرار گرفت. پروردگار گفت که حبیبی من محمد، امتای تو اگر 5 وقت نماز خوانند، من ثواب 50 وقت نماز در نامه اعمال اونها می نویسم، زیرا که حکم من در ازل به خواندن 50 وقت نماز برای امتی تو رفته است. عزیزان من، هر کدام شما در یک روز 5 وقت نماز خوانید، پروردگار در نامه اعمال شما ثواب 50 وقت نماز می نویسد. چه سعادت بزرگی است برای شما امت اسلام. پیغمبر خدا گشته آمدن، او بقربه که ساعت از 1 گذشت، 10 دقیقه از همین شما می طلبم به خاطری بود کردنی صحبت. پیغمبر خدا گشته آمدن، سحر برای ادای نماز نزد خانه کعبه نشسته بودند. بعد از نماز خواندن با ذکر خدا مشغول بودند، در حیرت بودند، در تفکر بودند که این واقعی این شب رخ داده را من به این اهل مکه چگونه بیان کنم؟ آیا من گویم اونها قبول میکنند؟ آخر این واقعی بود که عقل هر آدم اگر ایمانی به خدا و ایمانی به غیب نداشته باشد اینو قبول نمیکند. عقل سالم، خصوصا عقل آدم های مادی پرست که فقط محسوسات میبینند قبول نمیکنند. شاید حالا این صحبت منم بعض مادی پرست ها فهمند، خیال میکنند که افسانه گفتی سرداملا. اول کسی که بعد از برآمدن آفتاب نزد خانه کعبه آمد ابو جهل بود، دشمن سرسخت اسلام و پیغمبر، عمرو بن حکام. دید که محمد با تفکر در نزد خانه کعبه نشسته است، نزدیک رفت، به خاطر تمسخر کردن، به خاطر تحقیر محمد گفت یا محمد آیا این شب به تو از آسمان چیز نازل شد؟ به خاطر کم شدن وقت عبارتهای عربی شد ترجمه میکنم از زنان. رسول اکرم بودن آره، گفتن ابو جهل این شب پروردگار منه با دعوت رسمی خود از نزد خانه کعبه از اینجا به مسجد الاقصی برد، به بیت المقدس برد. ابو جهل دهانش قطعی همین شب باز گشت آمدی، رفتی و باز گشت آمدی؟ آره گشت آمدم. رسول اکرم فقط اصرار را بیان کرد، شب رفتنشان گفت، او معراج عالم بالا را نگفت. در که رسول اکرم میدانست که وقتی که اینها این سفر زمینی را باور ندارند، قبول ندارند، چگونه سفر آسمانی را قبول میکنند؟ بنابر او را نگفت به ابو جهل. ابو جهل دستاش در دهانش موند از حیرت. آخر چگونه گفت؟ 1 ماه کاروان می رود، 1 ماه گشته می بیاد، 2 ماه را تو رفتی و با گشته آمدی؟ شتابان
نزد حضرت ابوبکر. ابوجهل به خاطر چی؟ به خاطر این خبر خرسندی رساندن؟ نه، به خاطر ابوبکر طعنه زدن، به خاطر ابوبکر در شک و شبهه انداختن، به خاطر آن که ابوبکر او رفیقه که تو او رو پیغمبر میدانی، او رو از جانب خدا فرستاده شده میدانی، دیوانه است. من گفتم تو دیوانه است، باور نکنی بیا شنو. به خاطر این را دروازه ابوبکر رو تق تق کرد. ابوبکر سرستانبه بود ابوجهل لعین. حضرت ابوبکر از داخل صدا دادن چی میگویی؟ گفتن برو تیز بیا. ابوبکر ستابان آمد. چی؟ اما نگفتم اون محمد رفیق تو دیوانه است، ساحر است، نگفتم، باور نکردی. اکنون بیا ببین چی میگوید. میگوید همین شب من از خانه کعبه به بیت المقدس رفتم و از آنجا بازگشت آمدم. حبیبی 2 ماه را در یک شب رفته آمده. حضرت ابوبکر شدیدن گفتن ابوجهل همین سخن محمد گفت، تو از زبان محمد به من نقل داری؟ گفت آره. گفت قسم به خدایی که محمد به پیغمبری فرستاده است، اگر محمد گوید که همین شب من به عالم بالا به عرش برآمدم، من باور نکنم چی جای کار سفری زمینی. ابوجهل گویا مشتی محکم در دهنش خورده باشد و خود غنار کرام نزد خانه کعبه آمد، با آواز بلند فریاد کرد ای اهل مکه جمع شوید. همه جمع شدند. گفت محمد میگوید که این شب من بیت المقدس رفتم، بعد از آن بازگشته آمدم. سردارای مکه، بایای مکه، منکرای قیامت و منکرای خدا و رسول، مثل این زمان منکرای بدبختش زود به سوال جواب گذاشتند. گفتم اگر محمد حقیقی بیت المقدس رفته باشد، ما از او میپرسیم که بیت المقدس چند ترازه دارد، چند ستون دارد، چند در دارد، محرابش در کجاست، رنگش چگونه است. رفته باشد اگر میداند، زیرا که در بین این بایهای مکه بودن کسانی که زیارت بیت المقدس رفته بودند. خوب گفتم ما از تو میپرسیم، بلندی برا. رسول اکرم بلندی برا آوردن. ما از تو سوال میکنیم، تو جواب گو. اگر حقیقی رفته باشی، بیت المقدس با همه صفاتهاش به ما بیان کرده که رسول اکرم شبانه رفته بود. بالای این جناب پیغمبر اهمیت به مسجد نداده بودند، زیرا که مقصد رسول اکرم مسجد نبود. مقصد پیغمبر بزرگوار ما تجسس مسجد و رنگ محراب وی نبود. حیران شدن که چی گویند. پروردگار صاحب محمد صلوات ربی و سلامه علیه زود مهندس ها و رپورتیرهایی به اصطلاح امروز بگوییم تلویزیونی الهی را سپارش داد، کامراهای مخصوص ملائکه ها را سپارش داد که کامراهای خدا در بیت المقدس بذاره و با آینه نیلگون در مسجد حرام پیش چشم حبیب من منظری بیت المقدس نشان دید. کامراهای الهی رو به مسجد الاقصی شدند و آینه نیلگون محمدی پیش روش نمایان شد. هر یک نقطه بیت المقدس را تصویر میکرد، رسول خدا در پیش چشمش میدید مانند تلویزیون بارین. اونها سوال میدادن، یک جواب میگفت. هر سوالی که میدادن رسول خدا جواب میداد. بعد از تمام شدن سوال و جواب ابوجهل گفت امرای کسانی که رفته بودند اما الوصف فصحیح اما الواصف فکذاب. نعوذ بالله. گفتن صفتی کردگی محمد بیان کردگیش درست است، هر چیزی که گفت طوری گفت، اما ما میدانیم این دروغگو است، این ساحر است. گفتن نعوذ بالله. خوب از زن در اینجا صحبت امساله معراج به پایان میرسانم. اگرچه صحبت به آخر نرسید که هم موند، اقربه که ساعت به 1:15 شد و در این لحظه های اجابت دعا
و در این لحظه های نزول رحمت و در این لحظه های حضور ملائکه ها یک جای دعا کنیم پروردگار مسجد الاقصی را از نو به اختیار بندگان موحد سپارد. پروردگار این یهودی ها را از مسجد الحرام از مسجد الاقصی دور سازد و دست تجاوز و ظالمانی اونها را خدای از این سرزمین مقدس دور گرداند و برادران مسلمان مستضعف ما را در فلسطین خدای آزاد گرداند و این مسجد خدای جای عبادت موحدها و بندگان خالص خودش گرداند. پروردگار اسلام عزیز ما را در تمام عالم غالب گردان و قانون قرآن را در روی زمین حاکم گردان. پروردگارا فیض و برکات در تمام سرزمین های عالم اسلامی و خصوصا در این سرزمین جمهوری ما نازل گردان و فقر و تنگدستی و محتاجر خدای از این جمهوری ما و از این ناحیه ما برداشته گردان. پروردگارا این صلح آرامی و این اتحاد و این محبت را در بین مسلمانان تاجیکستان همیشگی بردوام گردان. خدایا رئیس جمهور که کفیل آرامی و صلح است عمر دراز و تن صحت و تمام با توفیق بندگی و همت اسلامی نصیب گردان. خدایا به ایشان همت عطا فرما که همیشه مسجدها و مدرسه های ما را برای دانشجویان کشاده گردانند. آمین یا رب العالمین. و رحمت الله و برکاته. مهمانای خانه خدا و عاشقان مدرسه محمدی صلی الله علیه و سلم، پیش از آغاز صحبت اولا برای یکایک شما و خصوصا برای مادرای عزیز و خواهرای اسلامی، برای آنکه از راههای دور و نزدیک برای آمدن این مدرسه محمدی قدم رنج فرمودید، از پروردگار اجر جزیل و ثواب بزرگ خواهانم و عاجزانه دعا میکنم خدایا قدمهای زده شما را و خراجاتی که در آمدن این مسجد کرده پروردگار اجر جزیل و ثواب بزرگ در عوض آن به شما عطا فرماید و شما را از جمله طالب علمها و سامعها که رسول اکرم و ابو دردار رضی الله تعالی عنه بشارت دادیاند از همون طایفه گرداند و چگونه که در جمعه گذشته اعلان داشته بودم که جمعه آینده اگر خدا به من مهلت دهد صحبت خود پیرامون جواب گفتن سوالهای شما که خیلی هم زیاد جمع شدن صرف می نمایم و الحمدلله این ساعت برای ما دست داد و الان با شما از بالای این منبری پیغمبر بزرگوار معلم اولی مکتب قرآن با شما رو فرو هستم و انشاءالله درخواستهای شما را و خصوصا سوالاتی که از جانب خواهرای اسلامی به من وارد شده است با قدر دانش ناکرایی خود جواب میگویم. انشاءالله جمعه آینده صحبت در باب قیام لیل و نماز شب و راز نیاز بنده در دل شب با پروردگار صحبت میکنم، به خاطر آنکه امروزها و این ماههای کوتاهی شبهاست و لحظه های و روزهایی است که بنده های مومن اکثر وقت از سبب خستگی از نماز تهجد و از نماز بامداد عقب میمونند
بنابر همچون یک پند و همچون یک تذکر میخواهم فضیلت قیام لیل و فضیلت شبخیزی را با شما عزیزان از نگاه قرآن و سنت بیان کنم، به امید آن که شاید بعد از شنیدن این صحبت شما از بحر خواب شیرین خود گذرید و برای نماز بامداد لااقل در مسجد خواندن کوشش کنید. احمدك يا الله كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه اجمعین. اینجا مدرسه محمدی است، اینجا مکتب است که اساسگذار او، بنیادگذار او حبیب خدا و آفتاب تابان رسالت محمد ابن عبدالله است و برای یکایک ما و شما عاشقان این مدرسه لازم است و ضرور است پیش از آغاز درس اولا صلوات، اولا تحیات به روح پاک این پیغمبر بزرگوار همچون گلدسته تقدیم نماییم و آن صلات و تحیات این است که من بگویم و شما هم با من پیرو باشید. گویید اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. خدایا از بوی خوش و فارم صلوات و درودهای ما روضه مبارک پیغمبرت را خوشبو و معطر گردان. اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وارزقنا تلاوة كتابك الكريم آناء الليل وأطراف النهار. پروردگارا آن چیزهایی که ما آموخته بودیم و الان فراموش شده است از فضل خود خدایا آن را از نو به یاد ما انداز. خدایا آن چیزی که ما درباره و علم نداریم دانستن او را، آموختن او را خدایا برای ما میسر گردان. پروردگارا برای ما بندگانت و خصوصا اهل علم و طالب علمها محبت قرآن و محبت خواندن قرآن در دلها ما پیدا گردان. خدایا زبان ما را همیشه به خواندن آیاتی این کلامی بزرگ گویا گردان. پروردگارا جوانای ما را و فرزندهای ما را برای از خود کردن علم، چه علم دین و چه علم دنیا، همت نصیب گردان. خدایا فرزندان ما را همت و محبت علم در دلهای اونها پیدا گردان که مانند که گذشتگان اونها علم دین از خود کردند و شماری زیاد کتابهای در باب فقه و دیگر تفسیر تالیف کردند، امروز فرزندان مسلمان خدایا همتی بیدار عطا کن که علم دنیایی را از خود کنند و تا عالم اسلام از ذلت و خاری در نزد کافرها خلاص کنند. جوانای خوب، شرمندگی که امروز بالای عالم اسلام است که هر مؤمنی حقیقی از خجالت اشک میریزد. خوانید، علم زمانوی را از خود کنید، علم کامپیوتر را از خود کنید، کیمیک شوید، فیزیک شوید، مهندس شوید. نگذارد که اسلام در نزد دشمنای خدا خار و ذلیل باشد. پدرای عزیز، فرزندایی که شما دارید کدامش استعدادناک است، کدامش ذهن خوب دارد، برای باسواد کردن آن، برای خواندن آن چقدر خراجات لازم شود صرف کنید، اونها را خوانانید،
تا اینکه آینده برای ملت، برای خلق، برای دولت تاجیکستان و برای اسلام خدمت کنند. باور کنید جوانای خوب، هلاک امت اسلام در جهل است. خدا رحمت کند پادشاه‌های قدیمه، خدا رحمت کند علماها و مفسرهای قدیمه، مانند شماری زیاده که در علم فقه کتاب تالیف کردند. اگر اونها در علم شیمی و فیزیک و بیولوژی اینقدر تالیف میکردن درباره و مشغول میشدن، امروز عالم اسلام دستنگر یک مش یهودی ها نمیشود. بنابر علم دین دنیا نیست، علم دنیا هم علم خدا هست. والله فیزیک ها و خیمیک هایی که برای اسلام خدمت میکنن برابر مفسرها در پیشگاه خدا قدر و مرتبه دارند وقتی که نمازشان خوانند. جوانای خوب، خانه این علم میراث شماست، این علم میراث پیغمبر شما هست. پروردگار اولین بار پیغمبر ما را خواندن به امر کرد، نه یهودی ها را، نه اروپایی ها را. اما امروز ما دستگیری اونها هستیم. پروردگار شما را جوانای خوب همت احتیاطی برای خلاص کردن عالم اسلام و مسلمان ها از ذلت کوشش بخرجه. السلام علیکم. ایشان محترم، من یک خانمی می باشم از ریان فرغان تپه و از خداوند سلامتی شما را همیشه طلب دارم و می خواهم که شما چون چراغ تابان برای ما همیشه باشید و راه دین را برای ما بندگان روشن نمایید. و سوال دارم که از راه دور برای شنیدن آن آمدم. شوهرم 4 سال شده است که به روسیه رفته است، اما به من و فرزندانم یگان بار هم پول روان نمی کند. وقتی که پدر من از دنیا گذشت قصورم آمد، به جای همدردی بیان کردن با من گفت که تو را به جای بچه هم طلاق کردم، رو شوهر دیگر کن. آیا این از نظر اسلام درست است؟ ولی من شوهر خودم را انتظارم، شوهر کردن نمی خواهم و می خواهم فرزندانم پیرو اسلام باشند. اما دستی نارسا دارم، از شما دعا طلب دارم برای فرزندانم، یک خواهر اسلامی شما. خواهر عزیز، اولا پروردگار شوهر شما را ناموس عطا فرماید که یاد شما و فرزندانش کند. من از این منبر رسول اکرم برای تمام جوانهایی که در شهرهای روسیه خدمت میکنند، برای کار و بار رفتند خطاب میکنم. جوانای عزیز، در خانه شما را همسراتان انتظار است، در خانه شما را فرزنداتان انتظار است. شما نباید با مشغول شدنی به فاحشگی، با مشغول شدنی معیشت با زنهای افلاطی بیدین همسرای خود فراموش کنید. این جوان مردی نیست، این بیناموسی است، این دیوسی است. خدایا شما را انصاف احتیاط کی خدمتی که در آن عذاب میکشید برای خاطر نفقی اهل و عیالتان باشد، نه برای عیاشی، نه برای فاحشگیتان. و دیگر خواهر عزیز، با آن سخنی که قصور شما گفته است شما طلاق نمیشوید، زیرا که طلاق شما در اختیار شوهر شماست. اگر شوهر با پدرش اجازت دهد که از جانب من همسر من را طلاق کن، آن وقت میتواند پدر کلینش طلاق کند. و الا اگر شوهر شما از این خبر نداشته باشد، با این گفت سخنی قصورتان شما طلاق نمیشوید. انشاءالله در انتظار شوهرتان باشید. امید دارم که شاید این صدای من روز او شنود و باز ناموسی انسانیش و ناموسی جوان مردش به جوش بیاد و به یاد شما شود و به سراغ شما بیاد. خواهر عزیز، خدا شما را نگه دارد و فرزندهای شما را عمر دراز و تن صحت و اهل علم گرداند. السلام علیکم داملای عزیز، ما یک نفر خواهر اسلامی شما هستم و عاشق این مدرسه محمدی ام.
و هر روز جمعه را به صبرانه انتظارم و طالبه های زیاد هم دارم و در مولودهای خود زنها را به نماز و سطر دعوت میکنم، ولی استادانم در وقتی نام پیغمبر را گرفتن ترکم میکردند، یعنی تعظیم میکردند و من هم میکردم. بعد از شنیدن سخن شما توبه کردم. آیا خداوند مرا میبخشیده باشد؟ و میخواهم در حق خودم و طالبه های من دعا میکردید، شاید دعای شما اجابت میشد. و از خدا طلب دارم که شما و خاندان شما را در پناه خود نگه دارد. با احترام خواهر اسلامی شما. خواهر عزیز، پروردگار شما را و مانند شما بارین خواهرای اسلامی و مادرای اسلامی را شمارشان از صفشان زاید کند که همسایه های خدا، دوگانه های خدا، هم اشلاق های خدا برای راست هدایت نمایند و از فحشا و از بیعفتی و بیناموسی و از بیحیای اونها را نگه دارند. سوالی که شما درباره تعظیم نام پیغمبر شنیدن کردید، این سوال است که در بین اکثر ملاها و ایشانها بحث دارد، اما یگان که اونها برای تعظیم کردن دلیلی ندارند. من با باوری کامل از بالای منبر رسول اکرم میگویم، یعنی برای تعظیم کردن، سرخم کردن در وقت شنیدن نام پیغمبر یا نام الله دلیل ندارند، نه از قرآن و نه از حدیث نه از کتاب معتبر فقهی. بنابر خاطر آن که این مسئله آخر به عصبیت کشید، ما این در یک محفل با بزرگان یک صحبت شد، ما من کردیم اونها از روی عصبیت و نادانی جاهلی طرفدار بودند به دلیل که امروز هم باز ترغیب کرد ایستادن بر خط ما. او برای من زیانی نیست، به خودشان است زیان. میخواهم از کتاب با شما عزیزان بیان کنم. البته مانند این کتاب‌ها بسیار است، اما فقط من از کتابی که برای همه دسترس هست، مجموعة الفتاوا که مؤلف او مولانا عبدالحی است و در حواشی خلاصه نوشته شده است که اکثر شما دارید، از همون نوشتم. اگرچه در این باب موضوعات خدا رحمت کنه البانی هم هست، در دیگر کتاب ها هم هست. استفتاء این سوال که می‌فرمایند علمای دین در این مسئله که تقبیل ابهامین در زمان ما مروج است. تقبیل گفته مونه در وقتی از آن بعضی مصطفادار دستاشون پیدا کرده چشماشون میمالن. ببینید گاه شما هم میکنید. آیا در وقتی از آن این جایز است یا نه؟ این یک سوال. دوم، این تقبیل را در بعض کتاب‌های فقه مستحب نوشته است، مثل کتاب کنز العباد و جامع الرموز شرح مختصر، ولیکن در کتاب‌های معتبره و متداوله نشانه از آن نیست و آن کتاب که در آن این مسئله مذکور است غیر معتبر است، یعنی کتابی که در نزد محققا اعتبار ندارد، کتاب کنز العباد و جامع الرموز و فتاوای محیط. از این وجه که در آنها رطب و یابس بلا تنقیح جمع شدند، یعنی اونها کتابی هستند که تر و خشک، ضعیف و صحیح و دروغ و راست همش جمع کردگی هستند، زیرا که مؤلفاشان محقق نیستند. و احادیثی که فقها در این باب نقل میکنند هیچ کدام اونها صحیح نیست، بلکه موضوعند. و این چنین ملا علی قاری در موضوعات نوشته است. علی قاری این هم یکی از علماهای محقق حنفی مذهبند، مختصر شرح کردگی هستند، مشکات شرح کردگی هستند، فقه اکبر شرح کردگی هستند. نوشته است یعنی بوسه کردن دو انگشت و به چشم مالیدن آن اصلی ندارند، یعنی این در اسلام نیست، نه پیغمبر خدا کرده است، نه صحابگان کرده است، نه تابعین کرده است، نه حضرت امام اعظم کرده است. باور کنید. و به چشم مالیدن آن اصلی ندارند. و این چنین در وقتی شنیدن نام الله و یا نام رسول خدا
خود را جنبانیدن اینم اصل ندارن. صحابه رسول اکرم پیغمبر خدا رو نامش میگرفتن، هیچ کدامش اینطور نمیکردن. یا در وقت اذان در مسجد بودن یا در خانه نام پروردگار بلند میشد، هیچ کدامشون اینطور نمیکردن. باور کنید اینا از اسلام نیستن. زیرا که تعظیم الله، تعظیم خدا به ثنا گفتن است و به ذکر است. پروردگار تعظیمش و جل جلاله گفتن است. وقتی که نام خدا رو میشنوی جل جلاله گو، یعنی جل جلاله گفتن است. و احترام رسول اکرم به درود گفتن است، نه به جنبانیدن سر. مجموعه الفتاوا صحیفه 327. عزیزان من، بعضی طالب علم در اینجا هستند، بعضی شاید اهل علم هستند، هر مسئله من پرسم صحبت کنم، اینها از من صحیفش از کتاب میپرسن. جوانای خوب، حالا شما بر وقت است، شما وظیفتان خواندن است، کتاب بینی است. انشاءالله وقتی که عالم شدید، کتاب بسیار دیدن گرفتید، خود این مسئله ها پیشتان برآمدن بگیرند. کدام سؤال یک شخصی از من پرسید است که شما گفتگی پوشیدن لباس سیاه سنت است، رسول اکرم است، از رد المختار نقل کرده. رد المختار این در کدام کتابش است و در کدام صحیفش است؟ وقتی که شما در نمیدانید که همین مبحث لباس در کتاب می شود، ندانید، شما دعوای ملایی کردن تا نمی ارزد. جوان خوب، اگر جوان باشی لیکن ملا باشی، یعنی شما وقتی که من درباره لباس گفتم، شما از رد المختار باید کتاب کراهت خانه که در اونجا فصل لباس است، در اون فصل عقل است، در اون فصل خانه‌داری است، به اون مراجعت کنید، گفتگی من نمیابید. بالا این در همه کتاب ها کتاب لباس است. شما صحیح مسلم نگاه کنید، صحیح بخاری نگاه کنید، در وقت کتاب به نام لباس هست. هر مسئله را از کتاب خود شما صحبه. شاید کتاب لباس سیاه پوشیدن از کتاب طهارت مختصر ساز که نیافتی تطریع عورات دا. اون جوان خوبانی انشاءالله خدا تو را علم چیت آینده ملا میشوی، صبر کنانی. فقط پیشوها چیزی که میگویند قبول کردن گیر. باز تکرار میکنم که این در صحیفه 327 در مجموع الفتاوا. خوب من باز این البانی رو نآوردم، موضوعات او را، امام کاشانی رو قولش نآوردم، دیگر مؤلفایی که در این باب نوشته هستند سخن اونها رو نآوردم. بنابر خواهر عزیز، خوب دایی وقتی نمیدانستی تعظیم میکردی، انشاءالله از پروردگار که استغفار کردی خدا گناهی تو رو میگذرد. من گمان میکنم که تو به امید ثواب تعظیم میکردی، برای این خدا تو رو مؤاخذه نمیکند انشاءالله. خواهر عزیز اسلامی، در وقتی نماز خون بینی روان شد، چکیده نشد، نماز بریده میشود یا نه؟ وقتی که از بینی خون بیاد در درون نماز شما پای برده که خون آمده ساده است، انگشترین خودتان اندازه. اگر نوک انگشترین تا سرخ شد، این خون، این پایان من از سختی پایان بینی آمد، نم طهارت شما شکست. بنابراین بینی تا قطع بیرون برآورده، طهارت کنید، نماز تا آمده ثانی ایسر کنید، یا که دوامش میکنید و استعداد شما دو وابسته است. چکیده نیمو به زمین شر نیست. وقتی که در همین پایان بینی آمد، جای ملایمی بینی داد، طهارت نشکند.